morning at Fetiye, they were playing music, Persian music, for hours. We had the privilege and the chance to see a ceremony of Taziyeh. در جشن‌های هنر شیراز حضور نداشتم، به همون آزادی درونی خودم می‌اندیشیدم. مثل هر جوونه دیگه نام فستیوال که میاد شرکت در اون فستیوال هیجان آوره. خوش آمدید به من و توها به امروز. اینجا در میز خبر من آنایتا بابایی و فرشاد متقی با شما خواهیم بود. همونطوری که شما از ما انتظار دارین، ما تصور می‌کنیم که از همون انتظار دارین، خواهیم پرداخت به مسئله‌ای که امروز رخ داده در بندر عباس، در بندر رجایی و از ابعاد گوناگون این موضوع رو براتون بررسی خواهیم کرد. و ویدیوهای زیادی امروز از شما شهروندان دریافت کردیم از لحظه انفجار در بندر عباس و اتفاقات بعد از اون. همچنین شهروند تحلیلگران من و تو هم نظرات خودشون رو برامون ارسال کردن که به اونها هم خواهیم پرداخت. خانم ها آقایان، سلام بر شما. در روزی که حکومت امیدوار بود مذاکرات پرطمطراقش در مسقط در مرکز توجه ها باشه در داخل، بلکه چاره کاری باشه خبر درمانیش بر اقتصادش، فاجعه دیگه اتفاق افتاد تا یک بار دیگه به ما یادآوری بشه جمهوری اسلامی یعنی همین، هر روز صبح از خواب بیدار بشیم و یه اتفاق دیگه افتاده باشه. امروز قراره با هم در مورد آنچه که در بندر عباس اتفاق افتاده صحبت کنیم و البته درباره مذاکرات حکومت در عمان. با تینا هستیم دوباره. خیلی خوشحالم که تینا جان در این روز بسیار سخت با هم هستیم. امیدوارم هموطنانی که از بندر عباس این برنامه رو تماشا میکنن با ما تماس بگیرن و از چشم دیدشون از مشاهداتشون بگن. بله، همچنین به دلیل حوادثی که امروز اتفاق افتاده این برنامه برای همه همیهنان همچنین در کانال یوتیوبی من و تو باز هستش. ما منتظر شنیدن شما هستیم. همونطور که علی گفت، خصوصا اگر که در بندر عباس زندگی میکنید منتظر تماساتون هستیم. برنامه امروز ویژه است به دلیل آنچه که در ایران رخ داده. با ما همراه باشید. وقتی ایرانی باشی، جمهوری اسلامی هم هنوز روی کار باشه، هر روز تو باید با یه خبر بد شروع بکنی و این تمومی نداره.
همونطوری که عرض کردم و بدون تردید ما تصور می‌کنیم که شما از منوتو توقع دارین تمرکز اصلی امروز در میز خبر بر بررسی ابعاد گوناگون آنچه امروز در بندر عباس رخ داده است. وقوع انفجاری مهیب در بندر عباس تاکنون دست کم 5 کشته و 700 مصدوم بر جا گذاشته. این انفجار ساعت 12:06 امروز در اسکله بندر رجایی رخ داده. به گفته سخنگوی سازمان مدیریت بحران کشور، قدرت انفجار در محدوده بندر رجایی به حدی بوده که تا شعاع 50 کیلومتری صدا و لرزش اون احساس شده. از لحظه وقوع تا این لحظه خبرهای متفاوتی از کانون انفجار و عامل اون منتشر شده. شورای اطلاع رسانی دولت با انتشار اطلاعیه اعلام کرده انفجار در یکی از منابع قابل اشتعال در بندر رجایی رخ داده. در سوی دیگه استاندار هرمزگان گفته محل انفجار سایتی در حاشیه سایت‌های کانتینری بوده. پس از انفجار و در حالی که دودی غلیظ غرب آسمان بندر عباس رو پوشونده بوده، تصاویر منتشر شده نشون میده که تنها یک بالگرد در ابتدا برای تلاش در مهار حریق به محل انفجار اعزام شده بوده. در ادامه برنامه همونطور که عرض کردم ابعاد گوناگون و گمانه‌زنی‌های مطرح شده در این باره رو براتون بررسی خواهیم کرد. سومین دور از مذاکرات هسته‌ای میان آمریکا و جمهوری اسلامی در عمان هم به پایان رسید. صدا و سیما اعلام کرده گفتگوهای کارشناسان جمهوری اسلامی و آمریکا به جزئیات توقعات و مطالبات رسیده. وزیر خارجه عمان هم اعلام کرده دور بعدی گفتگوها برای 3 ماه می برنامه‌ریزی شده. وزارت امور خارجه آمریکا اعلام کرده مذاکرات فنی که به صورت موازی جریان داره توسط مایکل آنتون مدیر برنامه‌ریزی سیاسی وزارت خارجه آمریکا هدایت میشه. یک منبع آگاه هم به CNN گفته تیم مذاکره کننده آمریکا شامل حدوداً 12 کارشناس از نهادهای مختلف دولتیه که در گفتگوهای امروز عمان حضور دارند. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه که به همراه عراقچی به عمان رفته ساعتی پیش در اکس از ادامه مذاکرات غیر مستقیم در فضایی جدی خبر داد و نوشت طرفین مواضع و دیدگاه‌های خود راجع به هر دو حوزه خاتمه مؤثر تحریم‌ها و اعتمادسازی راجع به ماهیت صلح‌آمیز برنامه هسته‌ای و صیانت از حق ایران برای استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای رو از طریق طرف عمانی تبادل می‌کنند. مراسم خاکسپاری پاپ فرانسیس با حضور حدود 250,000 نفر و شماری از رهبران جهان در واتیکان برگزار شد، اما حضور عباس صالحی وزیر فرهنگ و ارشاد اسلامی و آخوندی که او را همراهی می‌کرد در این مراسم هم خبرساز شد. از فاصله نزدیک ایستادن این دو به جو بایدن و تا حرکات خارج از عرف و غیر دیپلماتیک آخوند همراه وزیر هنگام مراسم نیایش، اونا همینطور نزدیک ترامپ هم رسیده بودند. زمانی که همه مشغول دعا بودند، این آخوند همراه صالحی موبایلش رو در آورده بوده، مشغول فیلمبرداری از فضای اطراف شده. اما پیش از مراسم تشییع پاپ، دونالد ترامپ با ولودیمیر زلنسکی در واتیکان دیدار کرده. این نخستین دیدار رو در رو میان رؤسای جمهور آمریکا و اوکراین از زمان مشاجره علنی اونها در کاخ سفیده. تصاویر نشون میده که این دیدار در داخل کلیسای سنت پیتر برگزار شده و در این ملاقات نخست وزیر بریتانیا و امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه هم حضور داشتند. همچنین ترامپ و زلنسکی دقایقی رو به صورت خصوصی و بدون حضور دیگران گفتگو کردند. سخنگوی زلنسکی اعلام کرده که این دیدار حدود 15 دقیقه طول کشیده و دو طرف توافق کردند که بعد از مراسم گفتگوهای بیشتری داشته باشند. به گفته یکی از مقامات کاخ سفید، رؤسای جمهور آمریکا و اوکراین گفتگویی بسیار سازنده داشتند. کیم جونگ اون رهبر کره شمالی از یک ناوشکن جدید چند منظوره 5000 تنی رونمایی کرده که ادعا میشه قادر به شلیک موشک‌های بالستیک با قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای. رهبر کره شمالی گفته ساخت این ناوشکن که مجهز به قدرتمندترین سلاح‌هاست، گامی مهم در جهت تحقق هدف برای گسترش دامنه عملیاتی و افزایش توانمندی‌های حمله پیش‌دستانه ارتش این کشور محسوب میشه. کیم جونگ اون تاکید کرده که ادامه توسعه تسلیحاتی کره شمالی پاسخی به تهدیدات ادعایی از سوی ایالات متحده و متحدانش در منطقه است که مانورهای نظامی مشترک برگزار می‌کنند.
از 10 دقیقه پس از ظهر امروز ایرانیان با اضطراب و نگرانی چشمان و حواسشون رو به بندر عباس دوختن. انفجار در بندر رجایی که تاکنون جان باختن 5 تن و مجروح شدن 700 نفر توسط مراجع رسمی حکومت اعلام شده. بر پایه ویدیویی که لحظاتی پیش به گزارشگر مناطق رسیده، هنوز حریق ادامه داره و آتش‌نشان‌ها موفق به مهارش نشدن. ساعت 18:47 دقیقه هنوز آتیش مهار نشده کاملا. آتش نشانان در حال مهار آتیش هستند. همونطور که فرشاد هم ابتدای برنامه گفت، لحظه به لحظه از این حادثه، از این چی که رخ داده، ما ویدیو دریافت کردیم از گزارشگران مناطق که در طول برنامه همه اونها رو تلاش میکنیم با شما به اشتراک بذاریم. بر پایه گزارش رسانه‌های داخلی، از حدود ساعت 5 عصر به وقت محلی انتقال مصدومین به مراکز درمانی کاهش پیدا کرده. در ویدیویی لحظه انفجار از فاصله نزدیک به محل حادثه ثبت شده. بر اساس این ویدیو، انفجار پس از وقوع آتش سوزی رخ داده. در ادامه هم یک راننده ویدیو رو ثبت کردن که تصویر صدا نداره. بگو گازه بره، بگو بره، داره میتره که اوه یا علی نتره که اینجا همه خارج شن. صحنه‌هایی که به تصویر کشیده شده واقعا وحشتناکه و امیدواریم کسایی که این فیلم رو ضبط می‌کردن، خصوصا اون کسی که میگه بدوید و خودتون نجات بدید، ظاهرا خودشون تو اون انفجار فعلا گزارشی که منتشر شده بود نمیدونیم که در واقع چه سرنوشتی داشتنشون، ولی امیدوار هستیم که آسیب جدی ندیده باشند. رسانه‌های حکومتی هم ویدیوی دوربین مداربسته‌ای رو منتشر کردن با این ادعا که مربوط به لحظه اولیه انفجاره. حجم ویرانی بر پای تصاویر منتشر شده بسیار گسترده بوده. تصاویری صدمه دیدن خودروهای پارک شده در پی انفجار رو ثبت کرده. صدای ثبت شده از انفجار در ویدیو هم قابل توجه. به گزارشگر مناطق همچنین ویدیوهایی از خسارت وارد شده به اطراف و محوطه بندر در پی انفجار رسیده.
این در اثر موج انفجار از پشت این در اصلا خیلی وحشتناکه. چه خاکی. این در اثر موج انفجار از پشت این در اصلا خیلی وحشتناک. بله یه وضعیت انبار ما همه آین ماین همه نابودی کنه. بله دارو دامترا کمانی کنه بنابرد هلیکوپتر همه لایزاده دیگه. خدا 460 چه به روزش آوردم. وای چی دیگه براش نگذاشتم. ای داد بیداد. ای وای دل صاحبش. لحظه انفجار همچنین نزدیک کشتی هم ثبت شده. بر پایه تصاویر و گزارش‌های ابتدایی دود غلیظ و سیاهی در آسمان بندرعباس در حال گسترش به سمت شرق شهر بوده و آنگونه که خبرگزاری مهر عصر گزارش داده بود احتمالاً تا ساعتی دیگه کل شهر رو در بر می‌گرفت. نشانه از این که آتش سوزی همچنان ادامه داره. همچنین بعد از گذشتن 4 ساعت حدوداً از مخابره خبر حادثه، یعنی حدود ساعت 16 به وقت محلی، تصاویری ثبت شده بود توسط رسانه‌های داخلی که نشون میداد که منطقه در دود غلیظی غرق شده بود. ویدیوهایی هم به گزارشگر رسیده از شرایط امروز بندرعباس. از شهروندان دارای گروه خونی او مثبت در استانهای گیلان، تهران، یزد، همدان، کرمان، خراسان شمالی و اصفهان هم درخواست شده بود علاوه بر بندرعباس برای اهدای خون مراجعه کنند. ویدیوهایی هم به گزارشگر منوتو رسیده بود از حضور شهروندان برای اهدای خون به مجروحان انفجار اسکله رجایی بندرعباس. همچنین
تصاویری هم از شرایط خانواده‌های نگران مصدومین انفجار در مرکز درمانی بندرعباس منتشر شده بود. در این وضعیت دادستانی کل کشور تهدید کرده با افرادی که با انتشار محتوای خلاف واقع، نشر اکاذیب و توهین اقدام به برهم زدن امنیت روانی جامعه کنند بر اساس قانون برخورد خواهد شد. سخنگوی دولت جمهوری اسلامی هم اعلام کرده علت حادثه بندر رجایی زمان بره. پزشکان هم در شبکه یک مطلبی منتشر کرده بود و ضمن ابراز تأسف و همدردی دستور بررسی وضعیت و علل رو صادر کرده بود. همچنین مقامات اسرائیلی به شبکه 12 این کشور اعلام کردند که انفجار در بندر رجایی ارتباطی با اسرائیل نداره. بله، بعد از وقوع انفجار مهیب در اسکله شهید رجایی در شهر بندرعباس که بیشترین واردات و صادرات کانتینری ایران در اون انجام میشه، شهروند خبرنگاران منوتو ویدیوهای زیادی رو به بخش گزارشگر ارسال کردن. به دلیل حجم بالای ویدیوهای دریافتی ما سعی کردیم این گزارش رو به چند دسته تقسیم کنیم. در اولین گزارش ها که شامل بیش از 10 ویدیو کلیپ، شهروندان لحظه وقوع این انفجار رو به تصویر کشیدند. یا خدا چه شد خدا میدونه چند تا کشته بده. یا خدا اسکله رجایی اون کنم 16 خیلی بد صدایه، خیلی بد دود بلند بود. انفجارش گوشمون نمیسن چطوری میشنیم چی میگه. مثلا موشک بس که زدن امین دیده. من تو ماشین داشتم با آرمان خونه بستم، این منفجر شده. یه مخزن تو مخزن نیست اینجا، همش کانتینره. البته آنایتا باید از شما تشکر کنم که ویدیوهایی که در اول اخبار پخش کردید به خاطر اینکه تعداد ویدیوها بسیار زیاد بود. صبح ما با این آمادگی اومدیم توی میتینگ صبحگاهی که داشتیم، میدونستیم که ویدیوهای زیادی از تمام مراحل این اتفاقات فاجعه تلخی که امروز اتفاق افتاده برامون مثل همیشه گزارش ارسال کرده بودید و واقعا از عهده یک تیم برنمیومد که بتونیم تمام این گزارش‌ها رو ما در عرض چند ساعت آماده کنیم برای شما. ما میبایست واقعا قدردان اعتماد بینندگانمون باشیم به من و تو. مثلا ویدیویی که ما ابتدای برنامه منتشر کردیم که هوا تاریک شده بود و همچنان داشتن سعی می‌کردن که حریق رو اطفا بکنن، من جایی ندیدم که دقیقاً نیم ساعت قبل از شروع اخبار در واقع به دست ما رسیده بود. تمام ویدیوهایی که براتون پخش می‌کنیم در واقع موثق هست و به قول انگلیسی آپ تو دیت شده هست، به روز هست، به ثانیه، به دقیقه داره به دست ما میرسه. باز هم توی صفحات اجتماعی ما میتونید ویدیوهای جدیدتر رو شما ببینید. در هر صورت جمهوری اسلامی هنوز آمار دقیقی از جانباختگان این فاجعه رو منتشر نکرده، ولی بعضیا گفتن تا الان حدود 4 نفر یا 5 نفر جونشون رو از دست دادن که البته طبق ویدیوهایی که به بخش گزارشگر منوتو رسیده جانباختگان باید بیشتر از این تعداد باشن. چند ویدیو از پیکرهایی داشتیم که در این حادثه کشته شدن، ولی از اونجایی که این تصاویر بسیار دلخراش بود و وحشتناک بودن از پخش اونها معذوریم. من فقط تونستم از بین این ویدیوها یکی رو انتخاب کنم که بعد از ادیت به نظر شما برسونیم. بندرعباس ماشین من
حسین جنازه حسین رو شد تفلک توی یخچال بود. گفتم بیا بشین تو ماشین. این انفجار وحشتناک آسیب زیادی رو به ساختمان گمرک و سازه‌های همجوار این بندر وارد کرده. گفته شده شدت این انفجار به حدی زیاد بوده که تا فاصله 50 کیلومتری موج انفجار اون احساس شده و بسیاری از منازل مسکونی و خودروها بهشون خساراتی وارد شده. ویدیوهایی داریم از داخل ساختمان گمرک و خسارات شدیدی که به این ساختمان وارد شده و وحشت و اضطرابی که در صدای شهروندان شنیده میشه. برید بیرون. وضعیت استقرار بعد از خونه، بعد از بمب بود، انفجار بود. من چند نفر زیر آوار اونجا گیر کردن. همونجا سپرکار که نمونه پلو میکنن. از این برگردیم. سالن گمرک چه اتفاقی افتاد؟ میگن تو محبته گوگر ترکیده، کل 4 طبقه سالن گمرک رفت تو هوا. و البته وقتی این اتفاق افتاده آنایتا خیلی از شهروندان گمان زنی‌های مختلفی داشتن. بعضی میگفتن موشک، بعضی میگفتن بمب، بعضی فکر میکردن اتفاق خاصی افتاده. نظرات مختلفی داشتن که توی گزارش‌های بعدی نظرات و در واقع گمان زنی‌های این شهروندان رو با هم میشنویم. با موشک فکر کنم زدن. 40-50 نفر اینجا زخمی شدن. معلوم چیه؟ تمام شیشه‌های ماشین شکست. تمامشون. تمامش استاندارد. موشک شده. موشک زدن. پالشگاهی زدن؟ نه کجا شده؟ با خدا این موشک زد. نه زلزله نه سعیش موشک شو زده. یه موشک شو زده. همین الان موج انفجار معلوم نیست مخزن ترکیده یا حمله کردن. خیلی موج بدی داشت، خیلی شیشه‌های دفتر کلن اومد پایین، ساختمونای بتونی کلن لرزید. آقا ممنی چه خبر شد؟ ببین ماشین ما به چه روز افتاد، خودمون خوبه نمردیم. حالا یا بیلا چی شده؟ چی دارن میزنن؟ کجا رو دارن میزنن؟ زن نفت منفجر شده یا بمب، یه شیشه ها بکن. بندر عباس همه الان خونسا، یا بمب زدن یا مخزن نفت ترکید. سالن واردات شدت انفجار انقدر زیاد بوده، هرچی ماشین بوده اینجا اصلا نمیدونم توی اسکیل از کجا، از همه جا ترکید. انفجار سنگین همین الان خدمات همه ماشینا رو ترکوند. همه ماشینا ترکید. این هم ماشین ماست. کل خدمات خراب شد. در ویدیوی بعدی هم سازه‌ای رو می‌بینید که به دلیل شدت انفجار به طور کلی از هم پاشیده شده و در حالی که عده‌ای در داخل ساختمان به دنبال زخمی‌ها و گمشده‌ها می‌گردن، گزارشگر هلیکوپتری رو به تصویر می‌کشه که مقداری احتمالاً پودر اطفای حریق رو روی آتش می‌ریزه که البته به نظر نمیاد چنین مقداری از پس اون انفجار و اون آتش بر بیاد.
نگاه کردیم آقای نمازی همه رفته، هیچ کی نبود نیست هیچ پایین. بسیار عجیب و پرسش برانگیز هست که در یک همچین مجموعه حائز اهمیت و استراتژیکی با این حجم از صادرات و وارداتی رو که درصد قابل توجهی رو که بر عهده داره از کل صادرات و واردات مملکت چند مثلا ساعت بگذره، حالا حداقل 1 ساعت 2 ساعت از اون انفجار بگذره و فقط یک هلیکوپتر باشه که بیاد برای اطفاء حریق. بعد از اینکه همه چیز سوخته، اون حجمی که دارن روش حالا مواد اطفاء حریق هر چیزی که از میزنن اصلا تأثیری نخواهد داشت. یعنی در واقع هیچ بحران مدیریتی وجود نداشته یا هیچ آمادگی نبوده و وضعیت به این شکل پیش رفته. و ویدیویی داریم از مقابل بیمارستان صاحب الزمان بندرعباس و گزارشگری که ماشین‌های جلوی این بیمارستان رو به تصویر کشیده که شیشه‌های تقریبا همه اونها خورد شده و ازدحام شهروندان رو می‌بینیم در محوطه بیمارستان که ایشون میگه برای پیگیری احوال اقوامشون به اونجا اومدند. وضعیت خودروهای بندرعباس بعد از انفجار امروز این بیمارستان صاحب الزمان هم تعداد مردمی که خانواده‌شون مصدوم شدن اطراف بیمارستان. همونطور که در اول گزارشگر گفتم تعداد ویدیوهایی که از انفجار امروز به بخش گزارشگر ارسال شده بسیار بسیار زیاده و امکان پخش همه اونها نیست، ولی ما در بخش پایانی گزارشگر هم که در انتهای اخبار پخش میشه نگاهی خواهیم داشت به گوشه ای از ویدیوهایی که شهروند تحلیلگران مناطق در رابطه با فاجعه انفجار در بندرعباس برامون ارسال کردن و نظراتشون رو در مورد این حادثه متأثر کننده خواهیم شنید. با وقوع انفجارهای مهیب بحث درباره عملکرد نیروهای امدادی جمهوری اسلامی از یک سو و خبررسانی رسانه‌های حکومتی بالا گرفته. نگاه کنیم به شیوه عملکرد حکومت در چند ساعت گذشته. حوالی ساعت 12 ظهر امروز حادثه انفجار کانتینر در محدوده شبکه سراسری خبر تلویزیون، تلاش برای کنترل روایت، گزارش‌های مکرر اما بسیار محدود از جزئیات انفجارها و خسارات. البته نیروهای امدادی وارد صحنه شدند. با وجود ادعای شبکه خبر تلویزیون درباره تحت کنترل بودن اوضاع و آغاز امدادرسانی بلافاصله بعد از حادثه، روایت تلویزیون محلی استان هرمزگان شبکه خلیج فارس که وظیفه کنترل افکار عمومی در محل حادثه را بر عهده دارد چیز دیگری است. این گوینده میگوید مقامات محلی تا ساعتها بعد از وقوع این حادثه حتی مکان دقیقش را هم نمیدانستند. انفجار ساعت 12:10 امروز ظهر 6 اردیبهشت ماه در حالا خود بندر شهید رجایی نقطه دقیقش هنوز مشخص نیست کجاست، ولی این شبکه تلویزیونی با اشاره به هجوم مردم محلی برای امدادرسانی به آسیب دیدگان از آنها خواسته در خانه‌ها بمانند و هشدار داد ماموران امنیتی همه راه‌های ورود به محل این انفجارها را بستند. تحت کنترل بسیار زیادی هستش از لحاظ ملاحظاتی که وجود داره. این ویدیو را گزارشگر من و تو دریافت کرده. همکاری به دنبال همکار مفقود شده‌اش می‌گردد در غیاب امدادرسانان. درباره امدادرسانی در حالی که به گزارش شاهدان عینی آتش نشانان و آمبولانس‌ها برای ساعت‌ها نمی‌توانستند به محل حادثه نزدیک شوند، در تصاویر زنده شبکه خلیج فارس یک هلیکوپتر نشان داده شد که این گونه می‌کوشید آتش را خاموش کند. در همان تصاویر یک ماشین آبپاش هم دیده می شود که به تنهایی می کوشد آتش را مهار کند، اما آبش تمام شد.
به گزارش روزنامه حکومتی اعتماد، انفجارهای مهیب باعث تصاعد گازهای سمی شده، اما تلویزیون حکومتی برای ساعتها از بیان این هشدار به مردم خودداری کرد و حتی خبرنگاران خودش هم بدون تجهیزات لازم مانند ماسک جلوی دوربین ظاهر شدند. در حالی که بسیاری به ارقام منتشر شده توسط صدا و سیما درباره آسیب دیدگان این حادثه به دیده شک می‌نگرند، تلویزیون بندرعباس حوالی ساعت 3:30 بعد از ظهر به وقت محلی از مردم خواست برای اهدای خون به بیمارستان‌ها مراجعه کنند که می‌تواند وخامت اوضاع را نشان دهد. مهیب بودن انفجارها از یک سو و پنهانکاری مقامات حکومت از افشای دلایل این حادثه و میزان خسارات باعث گمانه‌زنی بسیار درباره دلایل این حادثه شده. اتفاقاتی که افتاده، اما محمد آشوری استاندار هرمزگان آشفتگی مردم را ناشی از قدرت‌های سلطه دانست. جای کشورهای در واقع قدرت‌های سلطه دنبال دامن زدن به آشفتگی فکری مردم خوب ایران باشند. تلویزیون محلی خلیج فارس از مردم خواست در خانه‌ها بمانند و آتش مهیب ناشی از انفجارها را از طریق پخش زنده تلویزیون تماشا کنند. این شبکه خبری در اقدامی حیرت‌آور تصاویر زنده از محل انفجار مهیب را با موسیقی پیانو پخش کرد. همه اینها در حالی است که مردم روایتگران اصلی این حادثه‌اند، نه تنها روایتگر که امدادگران واقعی. ما برای بررسی بیشتر این خبر از آقای نجات بهرامی تحلیلگر سیاسی خواستیم تا همراه ما باشند. جناب بهرامی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امروز. فکر می‌کنید اول از روایتگری و تبلیغات حکومت استفاده کنیم؟ به نظر شما چقدر این شیوه گزارش کردن یک فاجعه رو مردم اصلا باور می‌کنن و اگه باور نمی‌کنن چرا حکومت داره این شیوه رو ادامه میده؟ درود بر شما و بینندگان. خب واقعیت اینه که شیوه اطلاع رسانی جمهوری اسلامی در چنین مواقعی دیگه برای مردم عادی هم شناخته شده است. خب یک دلیلش اینه که اصولا جمهوری اسلامی بحث خبررسانی رو کاملا امنیتی میکنه. از طرفی خب یک حکومتی هستش که کلا اموراتش، کارهای کلان و مهمی که در این کشور رخ میده به نوعی اینها رو یک چتر امنیتی روشون میکشه و در نتیجه خبررسانی و اطلاع رسانی هم در جمهوری اسلامی یک مقوله امنیتیه. ما فراموش نکنیم بسیاری از خبرگزاری‌های عمده داخل کشور، بسیاری از رسانه‌ها، اینها رسانه‌های متصل به نهادهای امنیتی هستند، متصل به سپاه هستند. خبرگزاری فارس، خبرگزاری تسنیم، اینا رسانه‌هایی هستند که یک راندهای خبری ویژه‌ای دارن و جمهوری اسلامی تلاش میکنه که خبر رو تحریف شده، دستکاری شده از چنین منابعی به خورد افکار عمومی بده و اجازه نده حتی الامکان این خبر توسط رسانه‌های آزاد منتشر بشه. ولی اینکه مردم این شیوه رو دیگه آزمودن در اتفاقات مشابه قبلی و جمهوری اسلامی هم فعلا چاره‌ای نداره جز همین رویه‌اش و خب امیدوار هست که بخش کوچیکی از مردم رو که هوادار حکومت هستن اونها رو تحت تاثیر قرار بده و الا از تاثیرگذاری بر افکار عمومی به صورت وسیع و کلان خود جمهوری اسلامی هم به نظر من ناامید هست. جناب بهرامی، جمهوری اسلامی مدام میگه برای جلوگیری از شایعه پراکنی مردم خبرها رو از منابع رسمی دنبال کنن. به نظر شما این شیوه حکومت خودش باعث در واقع شایعه پراکنی نمیشه؟ دقیقاً همینطوری که شما میفرمایید. اصولاً بحث مقابله با شایعه بهترین روشش اینه که رسانه‌ها آزاد باشن. رسانه‌ها رو اجازه بدیم که در هر شرایطی، در حالا شرایطی که مخصوصا شرایطی که این چنینی هست و افکار عمومی نگران هستن، حساسیت خانواده‌هایی که درگیر اون مسئله هستن خب خیلی در سطح بالاییه. اگر رسانه‌ها آزاد باشن، رسانه‌های داخلی، رسانه‌های خارجی، رسانه‌های منطقه‌ای و محلی اینها آزاد باشن خب طبیعتاً شایعه فروکش میکنه. ولی همین بستن راه اطلاع رسانی و همین گزینشی عمل کردن و همین مثلا تغذیه هدفمند رسانه‌های خودی با اخبار و اون محتوای کنترل شده خودش اتفاقا منبع شایعه است. ولی چیزیه که به نظر من در نظام‌های شبیه جمهوری اسلامی اینها هنوز چاره‌ای براش نیندیشیدن. واقعا اگر
این حکومت‌ها در بحث اطلاع رسانی مثل یک حکومت آزاد و لیبرال عمل کنن، خب دیگه حکومت دیکتاتوری یا ایدئولوژیک نیستن. من فکر می‌کنم حکومتی شبیه جمهوری اسلامی ادامه خواهد داد به همین روش نامؤثر و غیر کارآمد خودش. جناب بهرامی، تصاویری که دیدیم بسیار دلخراش بوده. بر اساس گزارش‌ها برای ساعت‌ها مردم عادی در بین گازهای سمی داشتن دنبال دوستان و همکاران خودشون میگشتن، اما امدادگران نمیتونستن به محل حادثه برسن. آیا حکومت در واقع برای امداد رسانی به اندازه کافی نیرو نداره؟ دقیقا همینه، یعنی نه نیرو به اندازه کافی داره نه امکانات. ما سالها گذشته از اتفاقایی مثلا ساختمون پلاسکو، مثل ساختمونی که در آبادان فرو ریخت و مردم دیدن جلوی چشمشون در حالی که قربانیان زیر آوار موندن، جمهوری اسلامی بدیهی ترین ابزار و امکانات امدادی رو نداره. جمهوری اسلامی مثلا ساختمون در خیابون جمهوری تهران آتیش گرفت، چند نفر پایین پریدن از ترس شعله‌ها و اولیه ترین امکانات آتش نشانی رو برای نجات اینها در اختیار نداشت، با اینکه ساعتها قبل ماموران اونجا حاضر بودن. این مسئله‌ای که علی‌رغم اینکه تجربه گذشته مقابل چشم جمهوری اسلامی و مردم هست، ولی دیگه فرسودگی زیرساخت‌ها، نبود پول و بودجه و امکانات، به خاطر اینکه پول‌ها خب دهه‌هاست در جاهای دیگه خرج میشه، جمهوری اسلامی رو به یک نقطه‌ای رسونده که اگر یک اتفاق، یک فاجعه‌ای متوسط و یا بزرگ در کشور رخ بده، واقعا مردم امیدی به امداد و نجات از طرف حکومت ندارن. بارها ما در شبکه‌های اجتماعی مثلا احتمال وقوع زلزله در جایی مثل تهران از طرف شهروندان با چه وحشت و نگرانی مطرح میشه، چون واقعا مطمئنن اگر چنین اتفاقی بیفته جمهوری اسلامی اولیه ترین امکانات و کمک‌های اولیه رو در اختیارشون قرار نمیده. جناب بهرامی، چرا محموله‌ای که تا این حد قابل اشتعال و انفجار هست رو با این حجم که مرتبط به صنایع نظامی هست رو وارد بزرگترین اسکله تجاری می‌کنند؟ این دقیقاً شبیه کارهای دیگه است. حالا غیر از این موردی که شما اشاره کردید، اصولاً در سطح کلان هم جمهوری اسلامی تا همین الان دروغ‌های بزرگی گفته. تصاویر هوایی که از این فاجعه در بندر رجایی منتشر شده 3 تا انفجار رو به صورت مشخص مجزا از هم داره نشون میده، در حالی که اینا نگفتن. ولی این بحث مخفی کردن مواد حساسی که کاربرد نظامی داره در جاهای غیر نظامی، دقیقاً مثل پناه گرفتن جمهوری اسلامی، نظامی‌هاش، تروریست‌هاش و نیابتی‌های مثل حزب الله و حماس پشت جمعیت غیر نظامیه. یعنی این رو واقعاً عامدانه این کار رو انجام میده، با این نیت که اگر هم یک زمانی مثلا اسرائیل متوجه شد یا کسانی که با حکومت مخالفن متوجه شدن، ملاحظاتی داشته باشن به خاطر جمعیت غیر نظامی و اماکن و تأسیسات غیر نظامی. این واقعاً یک خیانتی هستش که جمهوری اسلامی در کنار کارهای دیگه‌اش داره به مردم ایران اعمال میکنه و مشخص نیست حالا در این مباحث بزرگتر، در اماکن بزرگتری مثل همین نیروگاه‌های هسته‌ای هم یا پادگان‌های نظامی هم که اینا رو در بیخ گوش جمعیت غیر نظامی داره تأسیس میکنه، چنین هدفی واقعا به نظر من پشت اون مسئله هم نهفته است. جناب بهرامی سپاسگزارم. شما جواب سوال بعدی من هم دادید که می‌خواستم بپرسم چرا نمیبرم به اسکله نداجا یا نتسا که گفتید به عنوان سپر انسانی در واقع از مردم بی‌دفاع استفاده میکنن. جناب نجات بهرامی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از اینکه در برنامه امشب شرکت کردید. تشکر از شما. دقایق پیش اطلاعات تازه‌ای پیرامون شمار مفقودین این انفجار هم از قول فرمانده انتظامی هرمزگان منتشر شده که اعلام کردن 6 مفقودی هم در این انفجار بوده. تا الان تعداد فوتی‌ها به استناد آمار رسمی 5 تن هست و 700 مجروح. اما در این بخش خبر ما می‌خوایم نگاهی کنیم به اسکله رجایی بندرعباس، موقعیت اون و حجم واردات و صادرات غیر نفتی از این اسکله تا ببینیم تعطیلی این بندر چه تأثیری بر اقتصاد کشور و وضعیت معیشت هم میهنان خواهد گذاشت. در حاشیه شهر بندرعباس و در کنار آب‌های خلیج فارس بزرگترین و مهمترین بندر تجاری ایران قرار داره. بندر رجایی، این بندر که در 25 کیلومتری غرب بندرعباس
عباس واقع شده ستون فقرات اقتصاد غیر نفتی کشور به شما میره. بندر رجایی با داشتن 40 پست اسکله سالانه ظرفیت تخلیه و بارگیری 88 میلیون تن کالا رو داره. این میزان معادل نزدیک به کل حجم واردات و صادرات غیر نفتی ایرانه. امروز بیش از 60% واردات و 80% صادرات غیر نفتی کشور از این بندر صورت میگیره. علاوه بر اون 80% عملیات کانتینری ایران در همین نقطه انجام میشه، عملیاتی که بدون اون چرخه توزیع کالاهای اساسی، مواد اولیه و بسیاری از نیازهای روزمره کشور مختل خواهد شد. در سالهای گذشته بندر رجایی بزرگترین تأسیسات ناوبری کانتینری و وسیع‌ترین پایانه‌های بارگیری کشور رو در خودش جا داده. چند سال پیش شرکت تایدو واتر وابسته به قرگاه خاتم به عنوان اپراتور این بندر فعالیت می‌کرد. پس از اعمال تحریم‌های بین‌المللی علیه این شرکت، بندر رجایی هم دچار محدودیت‌هایی در پهلوگیری کشتی‌های بین‌المللی شد، اما همچنان مهمترین برای کالاهای ایرانی باقی موند. موقعیت استراتژیک بندر رجایی به گونه‌ایه که هر گونه اختلال در فعالیت اون میتونه تأثیر زیادی بر اقتصاد و تامین کالاهای اساسی به وجود بیاره و با توجه به شعاع گسترده انفجار حتی این امکان وجود داره که سیلوهای غلات، انبار کالاها و مخازن سوختی رو هم آسیب زده باشه. در همین ارتباط ما همراه میشیم با آقای جلال احسانی راد، کارشناس و مدرس برنامه‌ریزی استراتژیک. جناب احسانی راد، سپاسگزار هستم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. آیا میشه پیش بینی کرد که تعطیلی بندر رجایی تا کی ادامه داره و با توجه به جایگاه بندر رجایی در اقتصاد کشور، تعطیلی یا اختلال در فعالیت این بندر چه تأثیر داره بر روند واردات کالاهای اساسی؟ درود بر شما. در مورد پیشبینی بازه زمانی تعمیرات بندر، خب پیشبینی بسیار سخت هست، چون طول مدت بازسازی تابع مستقیمی هست از میزان خسارات وارد شده به زیرساخت‌های فنی از جمله تأسیسات، برق، الکترونیک و از یه طرف دیگه توان بازسازی تیم‌های فنی داخل ایران. در مورد این موضوع فعلا اطلاعاتی در دسترس نیست، اما چه اثراتی میتونه داشته باشه بر حوزه‌های مختلف اقتصادی؟ ببینید، اولین تاثیر بر حوزه لاجستیک و حوزه حمل و نقل هست. الان کامیون‌هایی در بندر هستند که منتظر تخلیه یا بارگیری هستند. این صنعت مارجین بسیار کمی داره و هر روز تأخیر در فرآیند کاریشون خسارات سنگینی بهشون وارد خواهد کرد. از طرف دیگه ببینید، مثلا کامیونی اگه بخواد به فرض طولانی شدن فرآیند تعمیر بخواد از بندر مثلا خالی برگرده، این یک هزینه مضاعفی به شرکت‌های حمل و نقل وارد میکنه. در حوزه اقلام وارداتی در این بندر ببینید، ما دو دسته اقلام میتونیم تقسیم بندی کنیم. یک سری اقلام استراتژیک هست مثل گندم، شکر، روغن. اینها کالاهایی هستن که به اصطلاح بهشون میگن کالاهای با کشش تقاضای صفر. اینها کالاهای بسیار استراتژیک هستن، طول شلف لایف محدودی دارن و میزان ذخیره سازیشون نمیتونه خیلی طولانی باشه. اما به دلیل عوارض سیاسی که ممکنه فقدان این کالاها در کشورها داشته باشه، میزان ذخایر استراتژیک کشورها زیاد هست. به نسبت میشه برآورد کرد بین 30% تا 50% میزان مصرف سالانه ذخیره میشه در کشورهای مختلف از جمله ایران. بنابراین من فکر نمی‌کنم توی کوتاه مدت ما مثلا خیلی تاثیرات خاصی توی قیمت گندم یا مثلا اقلام مصرفی داشته باشه، مگه اینکه ذخایر سیلوها پایین باشه در حال حاضر. اما ببینید، مواد اولیه سایر صنایع بالادستی هم از این بندر وارد میشه، مثل صنایع پتروشیمی، صنایع بسته‌بندی، خودروسازی، صنایع کوچک و بزرگ متعدد. در این صنایع ما میزان ذخیره سازیمون مثل میزان ذخیره سازی گندمجو نیست، یعنی نمیتونیم سیلوهای گسترده‌ای داشته باشیم. این صنایع به ویژه کارخانجات کوچک اگر به فرض اینکه فرآیند بازسازی طولانی بشه، معمولاً ذخیره طولانی مدتی ندارن و به ویژه کارخانجات کوچک به دلیل امکان عدم تولید، امکان ورشکستگی براشون متصور هست.
البته تمام اینها بستگی به میزان زمان بازسازی بندر داره. پرسش بعدی بنده از شما این است که کدوم بخش بازارهای داخلی اولین و سریع‌ترین تأثیر رو از تعطیلی یا کند شدن فعالیت این بندر متأثر میشه؟ اولین بخش رو همونطور که عرض کردم لوجستیک و حمل و نقل هست. کامیوندارهایی که در بندر هستند با خسارات بزرگی مواجه خواهند شد، مخصوصاً شرکت‌های کوچک حمل و نقل. و در وهله دوم صنایعی هستند که مواد خام اولیه‌شون وارداتی هست، مثل پتروشیمی‌ها، مثل صنایع نفت و گاز، حتی کارخانجات تولیدی بسته‌بندی و سایر صنایع وابسته، چه در حوزه صنایع بالادستی و پایین دستی. جناب بستانی، با توجه به اینکه بیش از 80% صادرات غیر نفتی مملکت از بندر رجایی انجام میشه، چه تأثیری داره بر درآمد ارزی کشور؟ ببینید، برآوردی هست که توقف 90 روزه بندر رجایی ممکنه هولوش 1.3% به GDP ایران آسیب برسونه و برآورد دلاریش هولوش 10 میلیارد دلار هست. این به فرض توقف 90 روزه بندر هست. این شوک عدم واردات ذخایر ارزی به داخل کشور ممکنه، ببینید حالا بحث قبلی راجع به زنجیره تامین و بحث عرضه و تقاضای کالا بود، اما شوک اگر واقعا طولانی بشه فرآیند بازسازی، شوک عدم تغذیه ذخایر ارزی کشور با منابع ارزی واردات صادراتی، اقلام صادراتی، ممکنه باعث افزایش قیمت دلار و کاهش ریال بشه و خود این موضوع منجر به تورم بشه. یعنی ما اینجا تورمی رو که اگر بخوایم داشته باشیم، تورم وابسته به زنجیره عرضه و تقاضا نیست. اینجا تورم وابسته به عرض به حضورتون که کاهش ارزش ریال در برابر دلار خواهد بود. 10 میلیارد دلار برای شرایط فعلی ایران مقدار پول کمی نیست و به نظر تاثیرگذار خواهد بود. رقم خیلی قابل توجه است. جناب بستانی، من می‌خواستم از حضرت عالی خواهش بکنم که همراه ما بمونید. موضوع دیگری هست، موضوع دیگری است که می‌خواستم پرسش پیرامونش مطرح کنم با حضرت عالی. مسئله در واقع اظهار نظر مدیر بندر رجایی هست و یک محموله‌ای که نیوزویک منتشر کرده بود از چین رسیده بود چندی پیش. اول اجازه بدید که ما این موضوعات رو برای بینندگانمون بشکافیم و پس از اون برای بررسی این موضوعات در خدمت شما باشیم. اما در میانه اظهار نظرهای مسئولان، اظهارات مدیر بندر رجایی در خصوص فشار پسر معاون پزشکیان برای پهلو گرفتن بدون بازرسی کشتی جلب توجه میکنه. حسین عباس نژاد مدیر بندر رجایی درباره انفجار اخیر گفته هنوز برای تعیین علت قطعی انفجار زوده، اما کارشناسان تاکنون حضور عناصر حاوی آمونیوم نیترات در محل انفجار رو تایید کردند. مدیر بندر رجایی گفته طبق ضوابط موجود ورود این ماده خطرناک به بندر رجایی اکیداً ممنوعه. با این حال بامداد امروز ساعت 3:18 یک کشتی با پرچم یکی از کشورهای آسیای شرقی درخواست پهلوگیری داشته. هنگام بازرسی کاپیتان کشتی اعلام کرده که مالک اجازه بازرسی نمیده. مدیر بندر رجایی در ادامه فاش کرده چند دقیقه پس از این اتفاق آقای هر عارف با من تماس گرفته و تاکید کرده که اجازه پهلوگیری بدون بازرسی باید داده بشه. در پاسخ گفته که تنها با امضای وزیر راه و ترابری میشه چنین مجوزی صادر کرد، اما ایشون تهدید کرده که در صورت مخالفت پدرش که معاون رئیس جمهور مستقیما دخالت خواهد کرد. به گفته عباس نژاد هنگام تخلیه کشتی بشکه‌های مشکوکی بدون شفافیت وارد کانتینرها شدند و در تماس بعدی آقای هر عارف اعلام کرده که بار وارد شده در چارچوب دور زدن تحریم هاست و نباید کسی از محتوای اون اطلاع پیدا کنه، چرا که این بار قرار بوده با کشتی دیگه‌ای به مقصد دیگه اصلی ارسال بشه. از سوی دیگه اون خبری که اهمیت زیادی داشته و توجه کارشناسان و کاربران شبکه‌های اجتماعی به اون معطوف شده، خبر پهلو گرفتن یک کشتی حامل مواد شیمیایی و قطعات موشکی در بندر عباس بوده.
اواسط فروردین ماه سال جاری نیوزویک گزارش داده بوده یک کشتی باری مشکوک با نام جیران که حامل قطعات موشکی بوده پس از ترک چین در بندرعباس رویت شده. فاینانشال تایمز هم در گزارشی خبر داده بوده کشتی جیران حامل پرکلورات سدیم ماده شیمیایی مورد استفاده در سوخت موشک‌های با سوخت جامد بوده که به ایران رسیده. ما می‌خواستیم سوال دیگری رو که از آقای جلال احسانی راد مطرح بکنیم این بود که جناب احسانی راد ورود کشتی از چین حامل 1000 تن پرکلورات سدیم به ایران اون هم با هدایت خطوط کشتیرانی جمهوری اسلامی در واقع به چه دلیل میتونه باشه و نکته قابل توجه اینه که ورود این کشتی همزمان بوده با کارزار فشار حداکثری ایالات متحده بر جمهوری اسلامی. آیا چین از این طریق داره یک پیامی رو ارسال میکنه به ایالات متحده؟ قبل از پاسخ به این پرسش باید واقعا متاسف بود برای ایران که تبدیل شده به یک کشوری در اشل کشورهای آفریقایی و از بعد دیگه به مقطع قاجار برگشته که قوانین ساری و جاری کشور از جمله قوانین گمرکات با یک تماس تلفنی قابل نقض هست و این فاجعه پنهان هست و به نظر من علیرغم ابراز همدردی برای هموطنانمون این فاجعه ابعادش بسیار وسیع‌تر هست از فاجعه عینی که داریم می‌بینیم. فاجعه دومی که ما داریم شاهدش هستیم، ببینید قانون گمرکات، بازرسی کشتی‌ها، اینها ابعاد حق حاکمیت ملی دارند و حوزه عمل این قوانین خود دولت هست. ما اما داریم می‌بینیم از داخل بدن دولت به صرف روابط خویشاوندی، دوباره عرض می‌کنم این تاکید باید بشه، از داخل خود بدن دولت داره قوانین دولت نقض میشه و این میشه بگیم یک تراژدی هست برای اقتصاد ایران، برای بوروکراسی ایران، برای مدرنیسم در ایران. اما در مورد ابعاد سیاسی قضیه، حالا بحث موشکی رو که شما مطرح کردید، به نظر میاد با این تراکم وارداتی که در حوزه صنایع موشکی داره صورت میگیره و ماهیتاً هم مربوط به صنایع بالادستی موشک هست، مثل قطعات، مثل مواد اولیه برای سوخت، من اینطوری میتونم استنتاج کنم که حملات سال گذشته اسرائیل به صنایع بالادستی موشکی تاثیرگذار بوده و سپاه پاسداران با حالت فورس ماژور و به شکل اورژانسی در حال بازسازی صنایع موشکی هست. اما مقطع زمانی که ما داریم میبینیم در مورد گمان زنی که در مورد روابط چین و آمریکا میشه کرد احتمالش قابل رد شدن نیست. منتها من از بعد ایران که دارم نگاه میکنم فورس ماژوری رو ما داریم میبینیم که به نظر میاد مقطع زمانی که برای انجام یک پروژه یعنی بازسازی صنایع موشکی هست محدود هست و احتمال اینکه مثلا شرایط اضطراری در آینده برای این صنعت پیش بیاد دور از دسترس و دور از نظر نمیتونه باشه. جناب احسانی با توجه به اینکه نهادهایی مثل سازمان جهاد خودکفایی، سپاه پاسداران پشت واردات اینچنینی هستن، چقدر میتوانید اقدام رو بخشی از یک پروژه هدفمند برای تقویت موشکی دونست؟ خودتونم اشاره کردین به این بحث تقویت موشکی. بله این کاملا هدفمند هست. ما داریم از بنادر سیویل، از بنادری که حالا قرار نیست یعنی که مواد و تجهیزات نظامی خطرناک بدون مجوز و بدون کار کارشناسی و ایمنی انجام بشه، ما داریم اینها رو می‌بینیم به شکل مخفیانه داره صورت میپذیره و با کارچاخ کنی بدنه دولت و با خوشخدمتی نیروهای موسوم به اصلاح طلب که دارن برای مافیای سپاه کار میکنن، برای مافیای امنیتی که در حال ساخت و ساز صنایع موشکی، بازسازی صنایع موشکی نابود شده و آسیب دیده خودش هست دارن کار میکنن و به نظر میاد که همونطور که عرض کردم فورس ماژور و یک بازه زمانی محدودی برای فرصت بازسازی به چشم میخوره که ما داریم این ترافیک حمل با این ریسک بالا رو داریم میبینیم.
من میخواستم به عنوان پرسش انتهایی از ارزیابی شما رو بپرسم از مطرح شدن نام پسر عارف معاون پزشکیان در میان این فاجعه. آیا میتونیم ما این رو به عنوان یک نشانه از در واقع شکاف و تضاد درون حکومتی ببینیم؟ ببینید تو این حوزه ما هیچ احتمالی رو نمیتونیم رد کنیم و با قطعیت هم نمیتونیم صحبت کنیم، چون اطلاعاتی که داره میرسه خب خیلی قطره چکانی هست. ما دعواهای رسانه‌ای رو هنوز ندیدیم، ساید افکتاش رو هنوز ندیدیم، اما یک چیزی رو که ما در پترن مثلا حملات اسرائیل به ایران میبینیم اینی که بجز حمله مثلا ملارد که در روز انجام شد، بقیه حملات شبانه انجام میشه و احتمال دست داشتن اسرائیل رو من یکی خیلی بالا نمیبینم و به نظر من دعواهای درون گروهی هست، جناحی که خیلی موافق نیستن با این مذاکرات با آمریکا، با توافقات هسته‌ای، بنا به دلایل مختلف، به دلایل منافع اقتصادی که دارن از وضعیت تحریم‌ها یا حتی تعلقات ایدئولوژیک و آخر زمانی که به تولید و انباشت سلاح‌های هسته‌ای و فراهمسازی مقدمات ظهور دارن. با هر دلیلی مخالفند با روند مذاکرات، اما بدنه دولت با این مذاکرات موافق هست. حالا ممکنه در کنار مذاکرات بخواد به نوعی خوشخدمتی هم به مافیای سپاه و امنیتی بکنه و میشه اینطوری استنباط کرد که این احتمال وجود داره دعواهای درون جناحی بین جناحی که مخالف دیل با آمریکا، مخالف مذاکرات هسته‌ای با آمریکا هست، با جناحی که موافق با این مذاکرات هست صورت گرفته باشه و یک خرابکاری داخلی هم انجام شده باشه. اما این هم گمان زنی هست. ما موارد مشابه دیدیم مثل قطار نیشابور که هنوز در موردش گمان زنی میشه، حادثه پلاسکو، حادثه کشتی سانچی. ببینید هنوز راجع به دلایل این اتفاقات نمیشه با قطعیت اظهار نظر کرد. آقای جلال احسانی راد، کارشناس و مدرس برنامه‌ریزی استراتژیک، سپاسگزارم از حضور شما در برنامه و توضیحاتتون. همزمان با وقوع حادثه انفجار در بندر رجایی بندرعباس، برخی حساب‌های کاربری در فضای مجازی به انتشار اطلاعاتی جهت‌دار پرداختند. یکی از این حساب‌ها که به طور خاص اخبار مرتبط با اسرائیل رو پوشش میده، حوالی ساعت 3 بامداد به وقت تهران در شبکه اجتماعی اکس، همون توییتر سابق، پستی رو منتشر کرد و مدعی شد که انتظار میره زلزله جدید در ایران رخ بده. این پست که بدون ارائه هیچ منبع معتبر علمی یا رسمی منتشر شده بود، ساعاتی بعد و پس از اعلام خبر انفجار در بندرعباس دست به دست در شبکه‌های اجتماعی چرخید، اما بعد از ساعاتی از این اکانت حذف شد. در ادامه برخی منابع در فضای مجازی خبر از بسته شدن آسمان پروازی بر فراز بندرعباس دادن و مدعی شدند که این منطقه به حالت ویژه امنیتی در اومده. اما بررسی‌های میدانی ما از طریق وبسایت فلایت ریدر 24 نشون داد که نشانه‌ای از ممنوعیت یا بسته شدن فضای پروازی در این منطقه ثبت نشده بود و پروازهای عبوری در حال انجام بودند. ما برای بررسی بیشتر این فضا از آقای حسام عروجی، تحلیلگر و کنشگر سیاسی، دعوت کردیم تا امشب همراه ما باشند. جناب عروجی، با درود و سپاس از شما که دعوت ما رو پذیرفتید. ارزیابی شما از انتشار اخبار اینچنینی در فضای مجازی همزمان با این رویداد دقیقاً چی هست؟ درود بر شما، سپاس بابت دعوتتون. ما متاسفانه دوباره مواجه هستیم با در واقع پنهانکاری سیستماتیک جمهوری اسلامی در این مسئله بسیار مهم که باعث شده جان بسیاری از ایرانیان عزیز گرفته بشه و بسیاری مصدوم باشن و من در همین از این فرصت میخوام استفاده کنم تا ابراز همدردی کنم با هموطنان خودم. متاسفانه مسائل این چنینی سابقه داره در ایران. جمهوری اسلامی یک رژیم اشغالگر هستش که ذره‌ای برای منافع ملی ایران، برای جان ایرانیان ارزش قائل نبوده
و ما میتونیم به مسائلی به رویدادهایی مثل PS 752 معدن در واقع طبس، به پلاسکو، به متروپول، بندر عباس که در واقع دیگه این حادثه اخیر هستش، به نفتکش سانچی، دانشگاه شریف، زندان اوین، موارد این چنینی بسیار هست که ما میتونیم به اونها مراجعه کنیم و دوباره برای خودمون مرور کنیم که رژیم جمهوری اسلامی در واقع ایران رو اشغال کرده. اینها صرفاً ما با تکرار اینها یادآوری میکنیم که هر حادثه ای از این دست در ایران عزیز ما رخ بده و باعث بشه که جان ایرانیان به خطر بیفته، مقصر اول و آخرش رژیم جمهوری اسلامی هستش. ولی میشه حالا در مورد جزئیات قضیه بیشتر صحبت کرد و اشاره کرد که خب چندی پیش کشتی به بندر عباس میرسه و در بندر شهید رجایی در واقع محصولات شیمیایی رو ترخیص میکنه که به هیچ وجه چون کارکرد نظامی داشته نباید در یک بندر تجاری در واقع این محصولات شیمیایی که کارکرد نظامی داره تخلیه بشه. خب چند وقتی در اونجا در واقع دپو شده بوده و نهایتا ما شاهد این هستیم که یک انفجار این چنینی با این ابعاد رخ میده و مجددا رژیم جمهوری اسلامی با پنهانکاری سعی داره تا افکار عمومی رو در واقع مشوش بکنه، چون هیچ اطلاعات دقیقی نمیشه به دست آورد، خبرنگاری آزاد وجود نداره و ما میگم نهایتا دوباره فقط باید رو این مسئله تکیه کنیم که جمهوری اسلامی مقصر اول و آخر اتفاقات این چنینی هستش و روزی باید پاسخگو باشه در برابر جنایت هایی که داره مرتکب میشه در ایران عزیز ما. جناب اروجی، در این شرایطی که الان وجود داره و اخبار مختلف و گوناگونی که هستش، شهروندان باید چیکار کنن؟ به کجا باید رجوع کنن برای دریافت اخبار درست‌تر؟ بله متاسفانه خب این معضل در واقع 45 ساله کشور ماست، چون همونجور که اشاره کردم خبرنگاری دقیق وجود نداره. بسیاری میان دستهای خارجی رو در واقع دخیل میدونن در اتفاقات این چنینی، اما من همونجوری که مثال زدم بارها و بارها اتفاق افتاده که جمهوری اسلامی به خاطر بیکفایتی که در واقع در ذاتش هست، در دی ان ایش هستش، همیشه جان ایرانیان رو در واقع در خطر قرار داده و امروز هم به جای اینکه ما بخوایم بدون در واقع بررسی دقیق اتفاقاتی که رخ داده صرفاً به صفحات اجتماعی رجوع کنیم و خبرهای ضد و نقیض رو بشنویم، به باور من دنبال کردن اخباری که مشخصاً مثلا از خود شبکه من و تو داره در واقع مخابره میشه که لحظه به لحظه ما بتونیم این دونه های پازل رو کنار هم بذاریم تا بتونیم فقط یک تصویری تا حدی در واقع واضح از اتفاقات به دست بیاریم و بدونیم که میگم جمهوری اسلامی که ایران رو اشغال کرده از تمام در واقع اون امکاناتی که در ایران هست استفاده میکنه تا صرفاً به مقاصد شوم خودش برسه. این موشک‌های نساخته شده جان بسیاری از ایرانیان رو تا به امروز گرفته که هیچ سودی هم برای ایران نداشته. اگر ما بنا رو بر این بذاریم که مجددا این بندر و این انفجار صرفاً به خاطر اون مقاصد شوم نظامی رژیم جمهوری اسلامی بوده، ما دوباره با یک فاجعه انسانی مواجه هستیم و مشخصا ما باید هدفمون با عنوان ایرانیانی که خواهان بازپس گرفتن وطنمون هستش این باشه که به اخبار دروغ واقعا گوش نکنیم، چون با در واقع مه‌آلود کردن فضا تنها کسی که سود میبره جمهوری اسلامی هستش و نه ملت ایران. ما مشخصا فقط باید به آینده‌ای فکر بکنیم که در اون دیگه رژیم جمهوری اسلامی وجود نداره، چون اتفاقات این چنینی متاسفانه باز هم رقم خواهد خورد اگر ما تلاش نکنیم ایرانمون رو پس بگیریم، دولت ملی در ایران به وجود بیاریم تا ملت ایران و منافع ملی ایران جزء اولویت‌های اون دولت باشه. حفظ جان ایرانیان در حقیقت جزء در واقع اولویت‌های اون دولت ملی باشه. جناب اروجی، شما اشاره کردید به ورود کشتی چینی که حامل 1000 تن پرکلورات سدیم بوده. فکر می‌کنید این چه دلیلی میتونه داشته باشه؟ آیا این در واقع پیامی از طرف چین به آمریکا میتونه باشه؟
مطمئناً. خب ما شاهد این هستیم که در این مذاکرات عباس عراقچی قبل از اینکه با ویتکاف در واقع جلسه داشته باشه پرواز میکنه به مسکو، با پوتین جلسه داره، میره به در واقع چین، اونجا با مقامات چینی در واقع میشینه مسائل رو مرور میکنه و خب بعد از در واقع اون وعده صادق وقتی که اسرائیل خیلی هدفمند، ما تصاویر رو میدیدیم، کاری کرده بود که صنعت موشکی جمهوری اسلامی دچار اختلال بشه. خب دیگه یکی از جاهایی که مشخصا اسرائیل هدف قرار داده بود مکانی بودش که در اون سوخت جامد موشک قرار بود تولید بشه و این کشتی که خب خیلی مشکوک بوده، مشخصا موادی که در اون بوده در راستای ساخت در واقع سوخت جامد موشک بوده که چین در واقع ارسال کرده بوده به ایران. خب این همه اگر همه اینها رو ما کنار هم بذاریم میبینیم که یک جنگ ژئوپلیتیکی وجود داره که صرفاً بعضن خود این ملاها و آخوندها نیستن که در واقع دارن این مسئله رو پیش میبرن. ما در مسیر پس گرفتن ایران در واقع داریم با یک جبهه بزرگی از در واقع دولت‌ها و گروه‌هایی که ضد ایرانی هستند در مواجه هستیم. به همین دلیل بله خب چین و روسیه از ایران به عنوان یک مهره دارن استفاده میکنن برای پیشبرد اهداف خودشون، چون میدونیم که خب دونالد ترامپ در واقع هدف اصلیش چین هستش، چون میدونه که داره بزرگترین اقتصاد جهان میشه و از این ور میگم متاسفانه ایران و ایرانی مهره بازیچه دست در واقع دولت‌های قدرتمند این چنینی شده بدون اینکه دولت ملی داشته باشه که در این شرایط بحرانی از منافع ملی ما در واقع حمایت بکنه و ما شاهد فجایع این چنینی هستیم که بسیار دلخراش هم هستش. آقای حسام عروجی، تحلیلگر و کنشگر سیاسی، سپاسگزاریم که دعوت ما رو امشب پذیرفتید. سپاس بابت دعوتتون. چند رویداد مرتبط با انفجار بندر عباس رو به استحضارتون میرسونیم. تلویزیون محلی استان هرمزگان همچنان مشغول به پخش تصاویر زنده از محل انفجار هست، در حالی که آسمان تاریک شده اما نور ناشی از آتش‌سوزی گسترده در محل انفجار به گزارش خبرنگار صدا و سیما بسیار خیره کننده هست و بر اساس گزارش‌ها مهار آتش ناشی از انفجار که امروز اتفاق افتاده میتونه حتی تا چندین روز هم به درازا بیانجامه. سازمان مدیریت بحران کشور هم اعلام کرده که تجهیزات و ادوات از استان‌های کرمان، فارس و بوشهر به منطقه اعزام شدن و فرماندار هم اعلام کرده مدارس بندر عباس فردا تعطیل هستند. اما سومین دور مذاکرات جمهوری اسلامی و ایالات متحده در سایه انفجار بندر رجایی قرار گرفته. این مذاکرات بدون حصول نتیجه به پایان رسیده. خبرنگار صدا و سیما که پیش از پایان رایزنی‌ها اعلام کرده بود این دور طولانی‌تر از 2 دور پیشینه، پس از اتمام گفتگوها اعلام کرده رایزنی‌های کارشناسان جمهوری اسلامی و آمریکا به جزئیات، توقعات و مطالبات رسیده. بقای سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی هم اعلام کرده بود مذاکرات غیر مستقیم در فضای جدی ادامه داشته. وزیر خارجه عمان هم اعلام کرده بود دور بعدی گفتگوها با یک نشست سطح بالای دیگه به طور موقت برای 3 می برنامه‌ریزی شده. عباس عراقچی وزیر خارجه نظام هم گفته بود دور 3 جدی‌تر از گذشته بوده و به تدریج وارد جزئیات فنی تر شدیم. عباس عراقچی گفته امیدواریم اما به شدت محتاطانه و اختلاف در موضوعات کلان پابرجای. وزیر خارجه نظام همچنین تاکید داشته با صراحت میگویم موضوع مذاکرات هسته‌ایه و به هیچ وجه نمیپذیریم در مورد موضوعات دیگری مذاکره کنیم. در این میان رویترز در گزارشی از قول یک مقام جمهوری اسلامی نوشته که تهران نه برنامه اتمی که برنامه موشکی خودش رو به عنوان بزرگترین مانع در گفتگوها با ایالات متحده می‌بینه. نمی‌شود رخدادهای امروز رو بررسی کرد و به اظهار نظر پنجشنبه رهبر جمهوری اسلامی نپرداخت، جایی که خامنه‌ای گفته بود صلح امام دوم شیعیان با معاویه بنا نیست دائمی باشه. ببینید وقتی که امام حسن و مجتبی صلح کردن با معاویه
یه عده‌ای می آمدن گله میکردند و اعتراض میکردن. حضرت میفرمودن که ما تدری لعله فتنة لکم و متاع الی حین. این مال تا یه وقتیه، این موقته. یعنی تو کلمات امام حسن مجتبی علیه السلام اشاره شده به این که این حادثه، این تسلط کفر و نفاق، این دائمی بنا نیست باشه در تقدیر الهی، این موقت. تا کی؟ تا سال 70. یک روز پیش از قرار گرفتن نمایندگان جمهوری اسلامی و آمریکا مقابل هم، گفتگوی دونالد ترامپ با مجله تایم منتشر شده بود که رئیس جمهور آمریکا پیرامون نقش اسرائیل در تنش‌های منطقه‌ای توضیحاتی ارائه داده بود و به پرسشی پیرامون احتمال دیدارش با خامنه‌ای پاسخ مثبت داده بود. ترامپ درباره گزارش‌هایی مبنی بر جلوگیری از حمله اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای در ایران اظهاراتی داشته و گفته بوده این درست نیست. زمانی که خبرنگار مجددا میپرسه درست نیست، ترامپ تصریح میکنه نه درست نیست، من جلوشون رو نگرفتم اما شرایط رو براشون راحت نکردم چون فکر میکنم میتونیم بدون حمله به توافق برسیم. امیدوارم بتونیم. ممکنه مجبور به حمله بشیم چون ایران نباید سلاح هسته‌ای داشته باشه، اما من نگفتم نکنند. نهایتا تصمیم رو به خودشون واگذار کرده بودم، ولی گفتم ترجیح میدم توافقی حاصل بشه تا بمب‌ها بیفتد. در ادامه خبرنگار از ترامپ پرسیده آیا نگرانید نتانیاهو شما رو به جنگ بکشونه؟ ترامپ پاسخ داده نه و افزوده البته ممکنه او وارد جنگ بشه اما ما به زور وارد جنگ نخواهیم شد. خبرنگار در ادامه پرسید اگر اسرائیل وارد جنگ بشه آمریکا بیرون خواهد ماند؟ ترامپ گفته نه من این رو نگفتم. شما پرسیدید آیا اونها من رو به جنگ خواهند کشون یعنی بدون میل وارد جنگ میشم؟ نه، ممکنه خیلی هم با میل وارد جنگ بشم اگر نتونیم به توافق برسیم. اگر توافق صورت نگیره من در صف اول خواهم بود. ما از آقای بهنام امینی دعوت کردیم که همراه ما بشن. آقای بهنام امینی تحلیلگر سیاسی، سپاسگزارم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. اگر که ما به لحن امروز عراقچی توجه بکنیم بعد از اینکه رایزنی‌ها پایان گرفت، آیا میشه دستگیر اون بشه که چه رخ داده در واقع میدان مذاکره؟ من و تو خب ما و بسیاری از ناظران و کارشناسان بیرونی از قبل هم انتظار داشتن که این دور از مذاکرات سخت‌ترین دور از مذاکرات در طی 3 نشست گذشته باشه به دلایل مختلف، از جمله ورود بخش فنی به این بخش از مذاکرات و همینطور فشارهایی که فراموش نکنیم از بیرون به آقای ترامپ وارد میشد، چه از سوی مخالفین این مذاکرات به نحوه مذاکرات، چه از سوی لابی اسرائیل. بنابراین این بخش از مذاکرات انتظار میرفت وارد موضوعاتی بشه که در موافقتنامه برجام لحاظ نشده بود. یکی از منتقدان جدی خود برجام آقای ترامپ بود که مسائلی رو در مورد برجام مطرح میکرد که در اون لحاظ نشده، از جمله میزان غنیسازی جمهوری اسلامی، از جمله برنامه موشکی جمهوری اسلامی، اعمال محدودیت‌هایی که ما نمیدونیم تا چه اندازه ممکن است این محدودیت‌ها طولانی باشه و همینطور انتقال اونها به خارج از انتقال اورانیوم غنی شده به خارج از ایران. بنابراین با لحاظ این موضوعات طبیعی است که عراقچی همچنان تلاش بکنه که مسئله نحوه گفتگوها رو پنهان بکنه، اما تا حدودی محتاطانه به ادامه مذاکرات چراغ سبز نشان بده. بنابراین همین اندازه که ما شاهد یک شنبه مذاکراتی دیگه هستیم نشان میده که جمهوری اسلامی چاره جز پذیرش این نحوه مذاکرات نداره. میماند نحوه امتیازی در مورد موضوعاتی که خط قرمز جمهوری اسلامی بودن، مثل همین برنامه موشکی که اونها رو باید در تهران هماهنگ کنه و برای دوره 4 آماده بشه که احتمالاً باز هم مذاکرات پیچیده‌تر و سخت‌تر خواهد شد. خود عراقچی هم عنوان کرد که ما در کلیات و جزئیات هنوز دارای اختلاف هستیم. ما چنانچه لحن امروز عباس عراقچی رو قرار بدیم کنار اظهارات رهبر جمهوری اسلامی، اظهارات پنجشنبه اون، آیا میشه دریافتی داشت از شرایط؟
واقعیت این هستش که برای جمهوری اسلامی فقط این شرایط سخت احتمال حمله نظامی نیست. در نظر بگیریم شرایط سختری در داخل کشور در ابعاد اقتصادی و سیاسی هست و به این دو در واقع تهدید بزرگ علی خامنه‌ای واقف است. بنابراین نقش علی خامنه‌ای بعد از اون چرخش عجیب و غریبش که آب سردی بود بر سر طرفدارانش این است که اون حلقه انسجام حلقه طرفداران خودش رو حفظ بکنه. مخالفت‌ها با وجود چراغ سبز علی خامنه‌ای بالا بود از طرف کیهان، از طرف شمخانی، گروه‌های اصولگرای تندرو. علی خامنه‌ای در واقع میاد در داخل کشور با گره زدن شرایط امروز به روایت‌های تاریخی شیعی به نوعی این حلقه رو در یک حالت اتحاد نگه داره. بعد از اون هم ما شاهد چرخش و لحن تندروها از جمله کیهان و شمخانی بودیم. بنابراین این وظیفه علی خامنه‌ای است که در داخل کشور این مسئله رو به مصلحت زمان و مسبوق مسابقه بکنه به تجربه امامان شیعی. در خارج از کشور هم عراقچی سعی میکنه در عین حال که امتیازات حداکثری که قراره بدن رو خیلی بروز نده، ولی یک نمایشی از چهره مذاکره محور جمهوری اسلامی رو ارائه بده. به نظر نمیرسه که جمهوری اسلامی گزینه‌ای دیگه برای انتخاب داشته باشه. فعلا باید در ریل گذاری که صورت گرفته پیش بره با دو چالش بزرگ در داخل و خارج. جناب امینی، ما اگر که گزارش رویترز رو هم بهش نگاه بکنیم در صورت پیرامون این که مسئله جمهوری اسلامی نه برنامه اتمی که برنامه موشکی هست، فکر میکنید انتشار این گزارش الان چند اندازه قابل توجه هست؟ دارای اهمیت است، چون در بخش نخست عرض کردم خدمتتون بسیاری از انتقادات با آقای ترامپ به نحوه مذاکرات است. خود آقای ترامپ مشکل داشت بر سر اینکه در برجام موضوع برنامه موشکی جمهوری اسلامی لحاظ نشد. در قرارداد 2231 شورای امنیت، قطعنامه شورای امنیت، فقط به این مسئله اشاره شده که جمهوری اسلامی باید از فعالیت در زمینه موشک‌های بالستیکی که توان در واقع حمل کلک‌های هسته‌ای رو دارن خودداری بکنه. بعداً ما دیدیم بعد از اون واقعه ترقوزآباد و اون انتقال اسناد از ایران به اسرائیل مشخص شد که جمهوری اسلامی توی زمینه هم فعالیت داره. بنابراین این یکی از موضوعاتی که هم برای منتقدان برجام همچنان این نگرانی باقی است، هم به ویژه بیتابی اسرائیل رو در پی داره که بر سر این مسئله داره پافشاری میکنه. موشک‌های جمهوری اسلامی واقعا تهدیدآمیز هستن برای اسرائیل، برای منطقه، حتی کشورهای اروپایی. بنابراین ما در این بخش از مذاکرات باید منتظر باشیم ببینیم آن چیزی که جمهوری اسلامی همواره گفته که مذاکرات در حیطه چرخه هسته‌ای باقی میمونه و راجع به برنامه موشکی صحبت نمی‌کنیم، آیا واقعا توان ایستادگی بر سر این موضوع خودش رو داره یا ما شاهد یک چرخش بزرگتر همچنان از سمت جمهوری اسلامی باشیم؟ در هر صورت این نگرانی برنامه موشکی موضوعی است که میتونه در بخش فنی در دور چهارم حتی این استعداد رو داره که مذاکرات رو به شکست بکشونه. سپاسگزارم از توضیحات شما و حضورتون در برنامه آقای بهنام امینی، تحلیلگر سیاسی. سپاس از شما و همکاران شما. یکی از مواردی که در جریان این مذاکرات مورد توجه میز خبر من و تو قرار گرفته حضور مایکل آنتون، یکی از چهره‌های مهم در تعیین سیاست‌های خارجی ایالات متحده، به ویژه در دوره اول ریاست جمهوری دونالد ترامپ. آنتون در اون زمان به عنوان سخنگو و مشاور امنیت ملی فعالیت می‌کرد و امروز طبق اعلام وزارت امور خارجه آمریکا مسئولیت هدایت مذاکرات فنی که به صورت موازی در جریانه به او واگذار شده. آنتون که به داشتن دیدگاه‌های محافظه‌کارانه و عملگرایانه مشهوره، در اردیبهشت ماه 1398 در گفتگویی با فاکس نیوز رویکرد رژیم ایران و سیاست‌های لازم در قبال اون رو تشریح کرد. مصاحبه‌ای که بازخوانی اون میتونه دید بهتری از رویکردش نسبت به جمهوری اسلامی و شیوهی که احتمالاً در مذاکرات دنبال خواهد کرد رو نشون بده. بخشی از این مصاحبه رو ببینید و بعد از اون درباره تأثیر نگاه مایکل آنتون بر روند مذاکرات با کارشناس برنامه آقای بابک شکرابی گفتگو خواهیم کرد. One thing I would say about the Iranian regime is it tends to be a cautious power.
It acts against U.S. interests out of hostility, but it does so mostly or only when it senses weakness or indecision or inattention. When it thinks that there will be a cost to itself, there will be retaliation, that the U.S. is on its toes, it tends to back down and look for other things to do. So sending signals that we are being vigilant, that we're paying attention, is the right thing to do in this circumstance because it makes any kind of action on the Iranians' part much less likely. So you applaud the president for continuing to monitor the Ayatollahs and, what they're up to. For sure. I think, though, the president has said many times, not just in this most recent episode, but throughout his presidency, that he doesn't want a war with Iran. He doesn't want a conflict with Iran. But he also recognizes that the Iranians have been waging a low-intensity conflict with us since the 1979 revolution, and that they tend to be more active against us when we're not paying attention or when we show weaknesses, and they back down when we stand up to them. And so standing up to them is the way to make any further conflict from Iran less likely, which is the president's goal, and I think nearly all Americans would agree that's the right goal. The United States is ratcheting up sanctions against Iran, or has some pretty significant ones. There are other things we could do. Would you applaud the president boosting the sanctions that Iran is now experiencing? I think acts by the U.S. government to cut off illicit resource flow to the Iranian regime is a good plan because the less resources they have to spend on terror, the less harm they can do. So I think that's the right way to go. برای بررسی بیشتر رویکرد مایکل آنتون با آقای بابک شکرابی تحلیلگر سیاسی همراه میشیم. جناب شکرابی، با درود و سپاس از حضورتون در برنامه. با حضور فردی مثل آنتون در هدایت مذاکرات فنی، چه تغییراتی در فضای کلی مذاکرات در واقع قابل پیش بینی هست؟ درود بر شما، سپاسگزارم که در برنامه‌تون پذیرفتید. ببینید دو حالت داره، یا از قبل برنامه‌ریزی شده بوده شخصیتی مثل آقای ویتکاف که شخصیت نرمتر و آروم‌خوتری هستش، این مذاکرات رو آغاز بکنه، فضا رو گرمتر بکنه و بعد یه شخصی مثل آقای آنتون وارد قضیه بشه که همونطور که شما اشاره کردین شخصیتی هستش خیلی عملگرا، خیلی ماکیاولیایی به قضیه نگاه میکنه و برخورد محکمتری خواهد داشت. اگر که با برنامه قبلی بوده باشه، قدر مسلم یعنی ورود ایشون با برنامه قبلی بوده باشه، به نظر میاد که آمریکا در اون مسیری که میخواد داره طی میکنه و احتمالاً به پیشرفت مذاکرات کمک خواهد کرد. اما اگر که آقای ویتکاف ضعیف عمل کرده باشن از دیدگاه آقای ترامپ و آقای ترامپ مجبور شده باشن کمک رو بفرستن در این هیئت مذاکرات، خب میتونه قضیه سخت‌تر بشه. ولی به طور کلی آقای آنتون یک همیشه به قول خودشون گرند استراتژیست بوده، سیاست‌های کلان رو بررسی می‌کرده، دشمن اصلی امریکا رو کشور چین میدونه و معتقد هستش که یک تهدید امنیتی و حیاتی برای آمریکا محسوب میشه. برای اون چیزی که ایشون به دنبالش خواهد بود به نظر من این هستش که تلاش میکنه یک توافقنامه‌ای که در این حال که خیلی محدود بکنه ریسپانسیبیلیتی آمریکا رو در قبال جمهوری اسلامی برای دولت‌های بعدی به اون توافق دست پیدا بکنه و مسئولیت کلان رو مثل برجام یک برای آمریکا نداشته باشه. نتیجه اون این میشه که به سیاست‌های داخلی ترامپ کمک میکنه، نشون میده که صلح از طریق قدرت نشون دادن نیروهای نظامی ممکن هست بدون که حتی یک گلوله شلیک کرده باشن. در بهترین حالت ممکنه به نظر من برای آقای آنتون میتونه این دستاورد رو برای امریکا داشته باشه. در بدترین حالت ممکنه میتونه این باشه که باعث این بشه که جمهوری اسلامی تبدیل بشه به یک نیروی نیابتی برای چین. این بدترین حالت ممکنه میتونه باشه. در عین حال اگر که موفقیتی حاصل بشه این کمک خواهد کرد برای برخوردهای بعدی دولت ترامپ با کشور چین. علت این هستش که ارزیابی دولت ترامپ درست هستش که میگن که جمهوری اسلامی میخواد این مذاکرات طولانی بشه تا از این فرصت استفاده بکنه، ولی یک واقعیت دیگه هم حاکم هستش که خب آمریکا از اون نامینه بر ذکر نمیکنه اون رو، و اون هستش که آمریکا در بخش اجرایی احتمالاً تلاش میکنه که آهسته اجرا بشه. علت این هستش که هر چقدر که بخش این تحریم ها، ریلیف های تحریم ها هرچه دیرتر اجرا بشه و هر چقدر این برای جمهوری اسلامی و چین یک مسیر سختری رو ایجاد بکنه که بخوان روابط اقتصادیشون رو دوباره از سر بگیرن، برای چین معضلات اقتصادی رو ایجاد میکنه. بنابراین دو حالت داره، به هر دو سو ممکنه بره و بهترین حالت و بدترین حالت رو عرض کردم.
جناب شکرابی تصور میکنید که مواضع سخت‌تر خواهد شد؟ من فکر میکنم که خواسته ها بسیار مشخص و روشن خواهد شد. علت ورود آقای آنتون به این مذاکرات هم دقیقا همین خواهد بود. در داخل جمهوری اسلامی پذیرفتن یک سری مسائل تقریبا غیر ممکن هستش. آقای آنتون مشخصا میره برای اینکه بخواد حداقل امتیازات به جمهوری اسلامی بده و بحث برداشتن تحریم‌ها که بشه قطعا یک مدت زمانی برداشتنی هستش که مدت زمانی رو برای اون قائل میشه. به عنوان مثال از جمهوری اسلامی میخوان که ابتدا جمهوری اسلامی غنیسازی رو کاهش بده، برنامه‌های موشکیش رو کاهش بده، ابزارهای دیگه رو به غیر از سازمان انرژی اتمی برای راستی آزمایی عملکرد جمهوری اسلامی معرفی خواهند کرد. احتمالاً سازمان‌های اطلاعاتی که متشکل خواهد بود از چندین کشور. این بعد از اجرایی کردن و بعد از راستی آزمایی ممکن هستش که نه اینکه ممکن باشه، قول میدن که اون تحریم ها رو، بخشی از تحریم ها رو بردارن، بخشی از پول هایی که الان فریز شده در بانک های خارجی رو به جمهوری اسلامی باز بگردونن. من معتقد هستم که در درون جمهوری اسلامی پذیرفتن یک همچین شرایطی مشکلاتی رو ایجاد میکنه، به این جهت که همین الان هم ما میدونیم دو نگرش وجود داره. یک نگرش که معتقد هستن که جمهوری اسلامی به هیچ عنوان در شرایط نیستش که بخواد مذاکره بکنه و گروه دوم معتقد هستند که آمریکا به هیچ عنوان قابل اعتماد نیست و اتمی شدن مسیری هستش که باید طی بشه. از این جهت در درون رژیم یک شکاف بزرگی رو ایجاد میکنه. مسئله چین رو هم که عرض کردم شاید الان در این مقطع زمانی به نظر بعید برسه، ولی من فکر میکنم عملکرد چین یک تأثیر منفی خواهد داشت برای به ثمر رسیدن این مذاکرات. از این جهت یعنی کمک داره برای نیروهای برانداز. از جایی میاد که پیش از این بعید دونسته می‌شده. چین این کار رو با نیت خوب برای ایران انجام نمیده، بلکه در راستای سیاست‌های کلان خارجی خودش است، ولی ممکنه به براندازی و اون نارضایتی که در ایران وجود داره بر علیه رژیم و شکافی که در میان نیروهای رژیم به وجود میاد به خاطر برخوردی که باید با آمریکا اتخاذ بکنن، همه اینا ممکنه که کمک بکنه که نیروهای برانداز شانس بهتری رو داشته باشن. آقای بابک شکرابی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از شما که دعوت ما رو پذیرفتید. سپاس شما. اما اجازه بدید که نگاهی دوباره بیاندازیم به آخرین خبرهای مرتبط با انفجارهای امروز در بندرعباس. تصاویر رو که مشاهده می‌کنید لحظاتی پیش تلویزیون محلی استان هرمزگان مخابره کرده و همونطوری که ملاحظه می‌کنید در حالی که آسمان تاریک شده، نور ناشی از آتش‌سوزی گسترده در محل انفجار بسیار شدید. تلویزیون محلی از افراد با گروه خونی اوی منفی خواسته تا به مراکز اهدای خون برند و بسیاری به آمار منتشر شده توسط حکومت درباره شمار آسیب دیدگان با دیده تردید نگاه می‌کنند. تصاویری رو که تماشا کردید لحظاتی قبل از بندرعباس و شبکه استانی مخابره شده. همچنین وزارت بهداشت با اشاره به افزایش چشمگیر آلودگی هوا و احتمال انتشار آلاینده‌های نظیر آمونیاک، دی اکسید گوگرد و دی اکسید نیتروژن در سطح بندرعباس شرایط اضطراری اعلام کرده و همچنین از شهروندان خواسته شده که هنگام خروج از منزل از ماسک استفاده کنند. علاوه بر این خواسته شده که شهروندان از حضور در فضای بیرون اجتناب بکنن، از انجام فعالیت‌های بدنی در محیط باز هم دوری بکنن و پنجره‌ها رو شهروندان بسته نگه دارن تا از نفوذ آلاینده‌ها به داخل منازلشون جلوگیری بکنن و همچنین شستشوی مرتب به صورت استفاده از لباس‌هایی که مقاوم هست هم توصیه شده. البته فکر می‌کنم شهروندان در ایران این رو این سالها یاد گرفتن که خودشون باید مواظب خودشون باشن، چون دولت هیچ وقت به فکرشون نبوده و نخواهد بود. و بخش پایینی گزارشگر رو همونطور که در اولین قسمت گزارشگر اشاره کردیم با نظر شهروند تحلیلگران من و تو شروع می‌کنیم. اولین تحلیلگر اشاره داره به انفجار امروز در روزی که مذاکره جمهوری اسلامی با آمریکا در حال برگزار شدن بود. درود و سپاس به تمام هموطنان داخل کشور و خارج از کشور. هرمزگان بندرعباس مقابل دودی که ساعت 12 ظهر امروز موقع مذاکرات منفجر شده و میگن سوخت جامد موشک‌هایی بوده که از چین توسط کشتی وارد اسکله شده. حالا یا خودی‌ها منفجر کردن که مخالفی مذاکره بودن یا ای که اسرائیل زده باشه. حرف من با اون ملتی هست که از جنگ میترسن.
علل خصوص اونایی که سرمایه‌دار هستن و ترسشون بیشتر از سرمایه‌هاشون هست که به باد میره و اونایی که از جونشون میترسن. شما فکر کردین 37 سال پیش موقعی که انقلاب شد ریشه درختی انقلاب و ریشه یه عده مفخر و مافیا رو کی محکم کرد؟ همین خون جوانا و خون بچه 6 ماه بگیر تا پیرمرد 70-80 ساله که توی جنگ کشته شدن، نزدیک 1 میلیون کشته و مجروح داده. کی جواب اینا رو باید بده؟ پس بدون برای نابودی فساد و مافیایی که توسط سرمایه‌داری اجرا میشه تو هر حکومتی، تنها راه نجاتش جنگه. متوجه یا نه؟ چون برای غیر سرمایه‌داری که مردم عادی باشه دیگه زندگی نمونده. شهروند تحلیلگر بعدی ما معتقده که انفجار امروز در بندر عباس مشابه انفجاری بود که در بندر بیروت رخ داد. موضوعی که خیلی ها بهش اشاره داشتن. ایشون اشاره میکنه به اینکه جمهوری اسلامی هیچ اهمیت و ارزشی برای جان کارکنان اسکله و اصولا مردم ایران قائل نیست. درود بر شما. من فکر میکنم انفجار اسکله شهید رجایی بندر عباس یه چیزی مشابه همون انفجار بندر بیروت بود، همون آمونیوم نیتراتی که به دست جمهوری اسلامی ذخیره شد برای حزب الله لبنان. چون سپاه پاسداران تو این اسکله فعالیت داره به طور محرمانه و مخفیانه، من فکر میکنم این مواد منفجره حالا یا برای حوثی‌های یمن، گروه تروریستی زیر نظر جمهوری اسلامی، یا برای هشت شعبی یا برای حزب الله لبنان، شاید اینها انتقال قرار بوده پیدا بکنه و این یه پیام هست برای ترامپ که شما در مذاکره هستی ولی اینها در نقشه هستن و جان مردم ایران اصلا براشون مهم نیست. حالا چه کارکنان اون اسکله، چه مردم عادی، چه ترخیصکار، فرقی نمیکنه. حکومت تروریستی جمهوری اسلامی ماهیتش همینه و هرگز عوض نخواهد شد مگر سرنگونی رژیم تروریستی جمهوری اسلامی. ممنون از برنامه خوبتون. دقایقی پیش هم خبرگزاری حکومتی فارس که خبرنگار داره در محل حادثه گزارش داده که در واقع آتش به برخی از کانتینرها رسیده و این کانتینرها در حال انفجار هست، یعنی حریق داره گسترش پیدا میکنه. ولی ظهر که خودشون اعلام کرده بودن که اطفاء شده حریق و خاموش کردیم و کنترل کردیم. در واقع فکر میکنم در اساس که همچین حالا اونا که مدیریت و اینهاشون که همیشه نادرست و فشل و ناکارآمد بوده، ولی اساسا یک همچین حریقی هم این در اساسش هست که تصور میشه مهار شده ولی بعد زبانه هاش در واقع گسترش بیشتری پیدا میکنه با توجه به اون موادی که گفته میشه در محل هست و گمان زنی میشه که در محل هست. امیدواریم که هر چه زودتر بتونن فائق بیان به این رو مشاهد باشیم هموطنانمون. دقیقاً. اما یکی از موضوعاتی که نظر خیلی از شهروندان رو جلب کرده این بود که بعد از وقوع فاجعه انفجار امروز صدا و سیمای جمهوری اسلامی واکنش بسیار خونسردانه‌ای از خودش نشون داده و سعی داشته تا شرایط رو عادی نشون بده. گزارشگر بعدی ما میگه بعد از چنین حادثه‌ای صدا و سیما داره از غزه گزارش پخش میکنه. امروز شنبه 6 اردیبهشت توی بندر عباس انفجار رخ داده. شبکه خبر رو ببینید. از چی داره گزارش تهیه میکنه. قبلش که در مورد یمن بود و غزه. به جای اینکه به مردم خودمون، به هموطنان خودمون بپردازه، داره از کجا خبر میگه. لعنت به هرچی آخونده سرنگون باید این رژیم ضحاک صفت. اما سوی سخن گزارشگر بعدی ما با مسعود پزشکیانه که قراره از استان هرمزگان دیدار کنه، استانی که امروز شاهد فاجعه بزرگی بوده. درود سپاس. این کلیپ رو می‌فرستم برای تمام شبکه‌های خارجی داخلی از من و تو گرفته تا بقیه. من میخوام با آقای پزشکیان رئیس جمهور بگم که تازگی ها سفری میخواد به استان هرمزگان داشته باشه. آقای پزشکیان، شمایی که ملت ایران 80%شون فقط به خاطر همین کت و شلوار تنت طرفدارت شدن، رأی دادن، بالا غیرتن یک بار هم شده باشه بیا باطنت هم مثل کت شلوار تنت بکن، رو راست کن. دستی مافیا و دستی خوناشامایی که توی کل کشور علل خصوص تو استان هرمزگان شهر بندر عباس رخنه کردن و خون مردم امثال من و مردم مظلوم ای استان دارن میمکن و
دستشون رو قطع کن. آقای پزشکیان، روزگار در حال تمام شدن است. این تاریخ میماند که از خوبی و بدی صحبت کند. آقای پزشکیان، مرد باش، غیرتت را یک بار نشون بده. خانم فرزانه صادق، در این اداره کل مسکن و شهرسازی استان هرمزگانت باید بنویسی اینجا لانه مافیای زمینخواران جنوب کشور است. سوخت نداریم، موتور روشن کنیم تا گندمزار رو آبیاری کنیم. این صحبت‌های گزارشگر بعدی ماست، کشاورزی که معتقد اعتصاب تنها راه نجاته. سوخت نداریم، موتور روشن کنیم، گندمزار رو آبیاری کنیم. پول حواله آزاد 12 میلیون تومانی نداریم که بدیم. اعتصاب میکنیم. من موتور روشن نمی کنم امسال. اعتصاب تنها راه نجات. آنایتا، باید به این موضوع اشاره کنم که در سایه اتفاق بسیار دلخراشی که امروز افتاد، بسیاری از گزارش‌هایی که ما امروز قرار بود پخش کنیم رو ناچار شدیم رفت در زیر سایه این گزارش‌های در واقع انفجار امروز و باید قبل از اینکه بقیه گزارش‌ها ادامه بدیم عذرخواهی کنیم از گزارشگرانی که ویدیوهاشون رو ما پخش نکردیم. امروز هم مثل روزهای گذشته ویدیوهای زیادی دریافت کردیم از مشکلاتی که شما با اونها هر روز دست و پنجه نرم می‌کنید. از بین ویدیوهای ارسالی شما گزارش‌های انتخاب کردیم از قطعی برق، گرانی، نبود مدیریت شهری و بحران آب. سلام خدمت گزارشگر من و تو. امروز 6 اردیبهشت ماه شنبه است. اول صبح برق رفته همونجوری که تو تصویر میبینید. فقط چیزی که متوجه نمیشم اینه که چرا اینقدر مردم ما صبورن، چرا یه بار نمیان کف خیابون رو برای همیشه این داستانای مسخره رو تمومش کنن. ویدیو مربوط به شهر تبریزه. سلام خدمت گزارشگر من و تو. من این چند تا قلم جنس رو میبینی همش هم چیپس و کفک و این است. میبینی اینا هم تازه من از فروشگاه کوروش گرفته بودم که مثلا آف خورده بود. فکر می‌کنم چقدر شده، همین شده 2,321,000 تومان. این وضع زندگی هست. خدمت بیننده های خوب شبکه خوبتر من و تو، اگر که بیننده های عزیز حضور ذهن داشته باشن، چند ماه پیش من از همین نقطه گزارشی تهیه کردم بابت نظافت این محدوده. اینجا عوارضی قزوین به کرج هستش، در واقع ورودی شهر قزوینه. چند ماه پیش گله من بودم از نظافت اینجا، هنوز همون شکل و بدتر از قبل شده. مسئولین جمهوری اسلامی آبی گرم نمیشه، این هم نتیجهش. درود به تمام عوامل شبکه ملی میهنی من و تو. امروز 5 اردیبهشت 1404 اینجا آبشار کمرد نزدیک پردیس تهران، آبشار سابق الان که خشک شده. و آخرین گزارشگر امشب ما تشکر میکنه از شبکه من و تو برای بازپخش مستند شهبانو. این گزارشگر ما اشاره هم داره به همسر خامنه‌ای و این پرسش براش پیش اومده که آیا کسی تا حالا زن خامنه‌ای رو دیده؟ درود گزارشگر، سپاس بابت پخش این مستند شهبانوست که درد و بلاش بخوره تو سر همه این مسئولین جمهوری اسلامی، خودشون و خانواده هاشون. تمام شهر و روستا رو رفت از نزدیک دید، درد مردم رو لمس کرد. شما دیدید خانم یکی این مسئولین بلند شه یه همچه حرکتی بکنه؟ تا حالا رنگ خانم خامنه‌ای دیدید چجوریه؟ بکنیم عراقی باشه عربه، چون ایرانی نیست. ایرانی بود میومد وسط ملت، از نزدیک درد ملت رو حس میکرد. انقدر میترسن که تو 7 سوراخ خودشون و خانواده هاشون قایم شدن. درود بر شهبانو. اگر اتفاقی برای شهبانو بیفته ایران عزادار خواهد شد.
بله، باید تشکر کنیم از تمامی گزارشگران خوب من و تو که با ارسال ویدیوهاشون در واقع تهیه این بخش ما رو همراهی میکنن. اگه شما هم دوست دارید ویدیوهاتون رو برامون ارسال کنید و این کار رو قبلا نکردید، لطفاً به شماره‌ای که در زیر صفحه میبینید به وسیله تلگرام و واتساپ تماس بگیرید. 2044 75 90 899 999. ما منتظر ویدیوهای شما هستیم. خواستم یه تشکری هم بکنیم از شهروندانی که الان رفتن خون اهدا بکنن، چه در بندرعباس چه در شهرهای دیگه، و واقعا یک حرکت بسیار قابل احترام هست و امیدوار هستیم که این فاجعه‌ای که اتفاق افتاده با کمترین ضرر و آسیب هرچه زودتر مهار بشه و از اون آماری که اومده بیشتر ما شاید نباشیم که دقیقاً دقایق قبل از شروع خبر ویدیوهای زیادی دریافت کردیم. بله، از بیمارستان ها بود که مراجعه کرده بودن شهروندان بندرعباسی و رفته بودن که خون بدن. شهرهای دیگه هم هستن. بله شهرهای دیگه هم هستن. بله شهر دیگه هم دقیقاً رفتن. ما خیلی قدردان اعتماد شما هستیم، اینجا از حضور شما مرخص میشیم، ولی برنامه مطلب ادامه داره و سالی تاک منتظر شماست. درود، حال شما چطوره؟ والا من دیشب برنامه رو آماده کردم، خوشحال و خندان که قراره بیام اینجا و حسابی خدمت اون عمود کج یوری رزل و اون خودبار پندار عراقچی برسم که صبح بندر رجایی رفت رو هوا. یعنی نه فقط در ایران، شما ایرانی که باشی در هر کجای دنیا از 5 دقیقه بعد دیگه خبر نداری. دیگه ویدیوهای انفجارها رو همه رو دیدین و چقدرم که وحشتناک بود این انفجارها و اون دودی که شبیه دود انفجار بیروت بود رو برای خیلی ها یادآوری کرد و باهاش مقایسه کرده بودن. بعد مدیریت بحران چی؟ هیچی. صدا و سیما چی؟ هیچی. اصلا انگار نه انگار که همچین فاجعه‌ای اتفاق افتاده. این بندر 60% واردات و 80% صادرات غیر نفتی کشور درش انجام میشه. الان منفجر شد رفت هوا. و صدا و سیما کلا انگار نه انگار که بخواد راجع به این خبر صحبت بکنه. صحبت هم که میکنه انگار خبر عروسی والده گرامیشون رو میخواستن بدن. حوالی ساعت 12 ظهر امروز حادثه انفجار کانتینر در محدوده بندر شهید رجایی بندرعباس موجب خسارت به ساختمان‌های اطراف شد. به گفته مدیر کل مدیریت بحران هرمزگان، بررسی‌های اولیه نشان می‌دهد علت حادثه انفجار کانتینر در بندر شهید رجایی بوده است. آقای حسن‌زاده افزوده در این حادثه یک ساختمان تخریب و شماری مصدوم شدند. اما برای کسب اطلاعات بیشتر از این حادثه صحبت می‌کنم با خبرنگار خبرگزاری صدا و سیما در هرمزگان. آقای اژدهایی، درود بر شما. بفرمایید چه جزئیات بیشتری از این حادثه دارید؟ یعنی این اعدا اطفارا و لحن حرف زدن در حد فروش پکیج توی اینستاگرام هم نیست. حالا بریم ببینیم این اژدهازاده چی گفت از این جزئیات. به محض اینکه برای ارتباط آماده می شدم هم صدای چند انفجار شنیدم و الان دقیقاً در نوک انگشت من شعله‌های آتشی رو نشان میده که پس از این صدای انفجار شنیدم. شعله‌های آتش خمینک زبانه میکشند، اما در داخل مجتمع نیروهای امدادی و آتش نشان مستقر هستند برای اطفاء حریق. و آخرین خبرها حاکی است که معاون بندری اداره کل بندر و دریانوردی استان هرمزگان گفته که در حال مهار حریق هستیم. آنچه هم که می‌بینیم حکایت از آخرین تلاش‌ها برای مهار حریق داره. استاد داری تئاتر اجرا میکنی یا قصه شب برای بچت میگی که اینجوری حرف میزنی؟ بعد پشتت رو حواس میگی دارن مهار میکنن؟ حتما داشتن مهار میکردن دیگه. بریم ببینیم چجوری.
واقعا کمرتون خم شد. خوب شد با بیل و پتو نرفتین. چی فکر کردین پیش خودتون واقعا؟ با یه سطر ماست میخواین خاموش کنین؟ دقت کردین راستی هیچ جزئیات درستی از زخمی‌ها و تعداد دقیق کشته شده ها نمیدن؟ دقت کردین که ویدیوهای مردم بود که این فاجعه رو پوشش داد؟ یعنی خود صدا و سیما از ویدیوهای مردم استفاده کرد. بس سالانه میلیاردها از جیب شما میریزن تو جیب این مفخورای صدا و سیما که در حالی که صدها کشته و زخمی امروز داشتیم به خاطر این فاجعه، موسیقی پیانو پخش میکنه روی تصاویر. فقط این وسط بیچاره مردم بندرعباس که معلومه که به خاطر وجود جمهوری اسلامی امروز اونا هم بها دادن. امیدوارم مثل همیشه مردم ایران هوای هموطنانشون داشته باشن و به دادشون برسن و کمترین کارم اهدای خونه که باید انجام داد که میدونم خیلی الان دارن به این هموطنان کمک میکنن و رفتن دارن خون اهدا میکنن. چون مسئولین کلن تو هپروتن و دنبال دزدی و کثافتکاری خودشون. همین الان با دور 651 مذاکرات عزتمندانه، شرافتمندانه و عاقلانه در خدمتتون هستن. عباس آقا با واکر رای مسقط شده، نوه های ویتکاف هم از اون ور اومدن چون خودش که دیگه عمرشو داده به شما. بابا جمع کنین این بساطتون حضرت عباسی. این چه وضعشه؟ باربی بندر انقدر رفته اونجا شده سلبریتی پروازی، جمع میشن دورش این کتاب امضا میکنه میده بهشون. اسم کتابی که عباس آقا نوشته خیلی خفنه، قدرت مذاکرات. مثل این میمونه که عمود خیمه کتاب بنویسه راجع به خیمه افقی. بابا این روند رو یکم تندتر کنید خدایی. ما مشتاقیم زودتر لحظات خفتبارتون رو ببینیم. البته با این فاجعه‌ای که امروز اتفاق افتاد فکر میکنم مجبورید. تازه فقط کتاب نیست، آخه درد آدم یکی دوتا نیست که. ورداشته توییت زده ما آماده ایم بین هند و پاکستان میانجیگری کنیم که یه وقت جنگ نکنن با هم. بابا مرد حسابی، عمان و امارات و فرانسه و کوفت و درد و زهرمار 3 شیفت دارن میانجیگری میکنن که شما برید دستبوسی. یکی از مهمترین بندراتون امروز رفت روی هوا. حالا این وسط نمیخواد شما سیس پوریای ولی بگیری و بپری وسط واسه میانجیگری. فوکوس کن رو خفت خودت. الان شما علی آقا رو ببین، از صلابت حیدری رسید به قیام حسینی، بعد شیف کرد رو بیعت حسنی. وقتی که امام حسن و مجتبی صلح کردن با معاویه، یه عده‌ای می آمدن گله می کردند و اعتراض می کردن. حضرت می فرمودن که ما تدری لعله فتنة لکم و متاع الی حین. این مال تا یه وقتیه، این موقته. یعنی تو کلمات امام حسن مجتبی علیه السلام اشاره شده به این که این حادثه، این تسلط کفر و نفاق، این دائمی بنا نیست باشه در تقدیر الهی. این موقت. تا کی؟ تا سال 70. دمپایاشو. آره بابا خدا بزرگه. کی گفته قرار دائمی باشه این خفت و خاک بر سرتون؟ الان عباس آقا در همین راستا پیشنهاد توافق موقت داده به آمریکا. به هر حال آدم باید شانس خودش امتحان بکنه دیگه. الان شما خود این عمود خیمه رو ببینید. این قرار بود رهبر موقتی باشه ولی خوشش اومد عمود توش گیر کرد. چی شد من نمیدونم ولی تا الان مونده. میخوام بگم یعنی آدم از فردای خودش خبر نداره. اومدیم رفتیم دست ترامپ هم ماچ کردید، یهو خدای نکرده بعد 20 دقیقه عمود یهو افقی شد، کسی خبر نداره که. بعدم این خصلت خود علی آقا و شیر بچهای دور و برشه. تا جایی که زمین صفر نباشه رجز میخونن و دریوری میگن.
با زمین سفت که مواجه میشن شروع میکنن طبق روایات و احادیث دلیل بیارن که نه، اگه ما داریم توافق میکنیم دلیلش اینه که اماممونم توافق میکرده. ای تو اون صلابت توافق کنت علی آقا. از اون طرفم اون عمرو عاص پریده وسط گفته شجاعت در صلح بالاتر از شجاعت در جنگه. بابا منم همینو میگم دیگه، میگم این که زدم محور مقاومت رو به صورت لول شده کردن تو کمد علی آقا، حاج قاسم و شتاف دوندن به دیار باقی، بعد علی آقا دنبال اینه که بیعت کنه، نشون از شجاعتش لاکردار. تازه کار به همین جام ختم نمیشه، این که به ارزشیا خرفم کرده که میخوام توافق کنم کافی نیست، شما ادامهشو گوش بده. یا در یک روایت دیگه باز همین زراره چون ساکن کوفه بوده پیغام میده به حضرت صادق علیه السلام، عرض میکنه که یکی از دوستان ما از شیعیان مقروض شده و طلبگارا دنبالش. اینم برای که پول نداره از شهر گذاشته رفته، آواره شده. اگر این قضیه تو همین 1-2 سال بناس انجام بگیره، حاصل امر تو روانده، اگه این قضیه خلافت بناس همین 1-2 سال انجام بگیره، خب این باشه تا شما بیایی سر کار و قضایا حل میشه. اما اگر طولانیه رفقا پول جمع کنند و قرض اینو بدن. یعنی کسی مثل زراره منتظر بوده که تو همین 1-2 ساله قضیه مسئله تمام بشه. اینی که شما میبینید میان خدمت حضرت صادقه میگن آقا چرا قیام نمیکنید، ناشی از اینه. منتظرن یه چیزی شنفتن، یک مطلبی به گوشون رسیده. چی شد؟ یارو بدهکار بوده، بعد گفته وایسین ببینیم اگه حکومت افتاد دست خودیا دیگه قرضمو ندم. علی آقا خدایی 2 خط از خوبیات میگفتی پشت میکروفون، اینا رو در خفا بگو، تو جمع نگو خدایی. حالا تهش چی شد؟ اینو گفتی که به چی برسی؟ بعد دنباله همون روایت که 140 رو معین فرمود شما افشا کردید، خدا عقب انداخت. یعنی اگر شیعیان دهنشون قرص بود و افشا نمی کردن و اینا، شاید همون وقت قضیه تمام می شد. شما ببینید تاریخ چقدر تغییر پیدا می کرد. اصلا یه مسیر بشر یه مسیر دیگری می شد. امروز دنیای دیگری. یعنی کوتاهی های ما یه جا دهن لقیمون، یه جا کمک نکردنمون، یه جا اعتراض کردن بی خودیمون، یه جا صبر نکردنمون، یه جا تحلیل غلطی که از اوضاع میکنیم گاهی تأثیر میگذاره، تأثیرات تاریخی. یعنی اینجور چیز میکن. لذا خیلی باید مراقبت کرد و زندگی امام صادق علیه السلام البته زندگی فوق‌العاده است. دمپایاشو توجه داشتید؟ اولا دهن‌لقی نکنید که قرار علی آقا موقتی دست ترامپو ببوسه. بذار آب از آسیاب بیفته، ددلاین این یک. 2 این که ارزشی‌ها باید زیپ دهنشون رو بکشن و قر نزنن و حرف از انتقام حاج قاسم نزنن و حرف از وعده صادق سم نزنن، حرف حجاب هم نزنن چون میان با خاک‌انداز جمعشون میکنن، کلا حرف نزنن. 3 این که خاک بر سرت ارزشی. بابا یارو با بولدوزر از تمام آرمانهای خودش و خودتو 7 نسلت گذشت، باز فکر میکنی رهبری با مذاکره موافق نیست؟ ولی به خدا ما زیادی سخت میگیریم. به خدا عشق و حال و این پزشکیان میکنه. تو بحبوحه مذاکرات و بیعت حسنی کجاست؟
رفته داره فوتبال بازی میکنه، ز غوغای جهان فارغ. نه قراره کسی چیزی رو باهاش هماهنگ کنه، نه تو چیزی تصمیم گیره، نه اصلا داخل آدم حسابش میکنن. داره از مسیر لذت میبره قشنگ. البته فکر نکنی این فقط از 7 دولت آزاده ها. وزیر ارشاد با یه آخونده پاشده رفته مراسم تدفین پاپ فرانسیس. آخونده انگار رفته سیرک، موبایل در آورده، با خوشحالی عین ندید بدیدا داره فیلم میگیره. دیگه وقتی از طویلتون پاتون رو اونورتر نذاشتید، باید هم اینجوری آبروریزی بکنین که برگردم اینجوری نگاهتون بکنن. بله، ولی شما این شماره رو لطفاً یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید. هم از طریق واتساپ، هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهاتون رو به دست من برسونین. و این هم آیدی تلگرام برنامه است. لطفاً روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید. اگه اولش هم بگین سلام سالومه، ازتون بسیار ممنون میشم. هوای هموطنان بندرعباسیمون رو داشته باشید. امیدوارم که تعداد کشته شده ها زیاد نباشه. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. خانم آقایان، شب بر شما خوش. چه روز عجیبی امروز بود و هست و همچنان ادامه داره. همونطور که میدونید در حوالی بعد از ظهر به وقت محلی در بندر موسوم به شهید رجایی در بندر عباس انفجارهای مهیبی، نه یکی بیشتر، رخ داده. تعداد مجروحان رو میگن بیش از 700 نفر بوده. آماری که میدم آماری هست که حکومت اسلامی منتشر کرده و تا اینجا آنطور که حکومت جمهوری اسلامی گفته که اصولا حکومت خوشنامی نیست، وقتی به اعداد و ارقام میرسیم دست کم 5 نفر کشته شدن. تصاویری که دریافت کردیم ما حکایت دیگری داره. من میخواستم قبل از اینکه علی اشاره کرد بپردازیم به من اینم بگم که ما ویدیوهایی که از خود هم‌میهنانمون دریافت کردیم خب متاسفانه تصاویری بودن که تکان دهنده بودن و ما نمیتونستیم اونا رو نشون بدیم حالا در تلویزیون یا حتی در یوتیوب، اما خب تصاویر نشون میداد که صدمات جدی وارد شده، مجروحین، کسانی که حتی جانشون رو از دست دادن. و یه نکته هم میخواستم کلا اولا درود بگم به همه عزیزانی که چه از طریق ماهواره و تلویزیون چه از طریق یوتیوب دارن برنامه رو تماشا میکنن و خواستم بگم که احساس همدلی ما با همه عزیزانی که امروز چه مجروح شدن چه جانشون رو از دست دادن، با خانواده شما همه شما عزیزان. من میدونم که شرایط کاری در بندر رجایی چقدر طاقت فرساست. میدونم عزیزانی هستن که از جای جای ایران اونجا کار میکنن، از شمال کشور، از جنوب کشور، شرق، غرب. بندر رجایی بندری بسیار شلوغ، فضاش ناایمن هستش علی، و متاسفانه در گرمای هوا شرایط خیلی طاقت فرساتری هم داره و میخوام بگم که کسانی که اونجا کار میکنن از زحمت کشترین اقشار جامعه هستن که با شرایط رفاهی صفر، حقوق بسیار پایین، کار بسیار مشکلی رو اونجا انجام میدادن و متاسفانه من خب این حالت انفجار بود، رنگ دود، همه اینها خب به ما اون چیزی رو میگه که به نظر من به سناریوی اون محموله‌ای که از چین وارد شده و سوخت موشک بوده، نیترات آمونیوم، نزدیکتر باشه. متاسفانه میدونم که سازمان بنادر بارها نسبت به دپوی چنین مواد خطرناکی محترقه و شیمیایی بله هشدار داده، اما خب اینا مورد توجه قرار نگرفته. مشابه مجموعه
شیوع حوادثی مانند متروپول، مانند معدن طبس، قطار نیشابور 1382 که مواد شیمیایی توش منفجر شد، هواپیمای اوکراینی، پلاسکو، یعنی کشتی سانچی. فقط میتونیم بگیم متاسفانه میگم مردم ایران در شرایط بی‌دولتی زندگی میکنن و همونطور هم که خودت هم در گزارشت گفتی این مردم هستن که در اولین لحظه به داد مردم، به داد خودشون میرسن و من میخوام بگم که کلاه از سر بر میدارم برای شما همه مردم ایران که در اون شرایط خودتون رو به سرعت برای اهدای خون رسوندید، به سرعت برای کمک رسوندین و این بسیار بسیار قابل احترام و بسیار ارزشمنده و بازم تکمیل میکنه حرفمو در همون موردی که شما بی‌نظیرید، شما درخشان هستید و واقعا من به شخصه از شما سپاسگزارم. عرض کنم خدمت شما که من از همکارانم میخوام شماره تلفن ها رو اعلام بکنن. حکومت اسلامی امروز تمام تلاشش رو میکرد، امیدوار بودش که مذاکرات رو به درمانی برای این درد بی درمان که اسمش اقتصاد هست در سایه جمهوری اسلامی تبدیل بکنه و خبرها پر از مذاکرات باشه. باور نکردنی خبرگزاری حکومت خبر مربوط به مذاکرات رو خبر اول قرار دادن که نتیجه هم نداشته، رفتن تا هفته دیگه و خبر مرتبط با آن فاجعه‌ای که امروز در بندر عباس اتفاق افتاده خبر دوم و سوم هستش. هم میهنانم در بندر عباس به ویژه من می‌خواستم از شما دعوت بکنم با ما تماس بگیرید، مشاهدات خودتون رو بگید و همینطور از جای جای ایران هم در مورد این فاجعه و هم در مورد مسئله مذاکرات 0044 12 45 330 976 0044 12 45 330 976. تینا به موردی اشاره کردی که گفتی که شرایط ناایمن، ما گزارش‌های متعددی در مورد عدم امداد رسانی داشتیم. پیش از اینکه من به استودیو بیام قشنگ 5 دقیقه پیش تلویزیون حکومت اسلامی، تلویزیون محلی در استان هرمزگان در جنوب ایران یک گزارش حیرت آور پخش کرد. هیچ نمیخوام قضاوت، بذاریم با هم تماشا بکنیم، برمیگردیم. شما فقط ببینید این حکومت چه کرده امروز. تماشا کنید این گزارش رو. اون قسمت سمت راست تصویر که دارید تماشا میکنید نقطه انتهایی کانتینرهایی هستش که امکان آتش سوزیشون میرفت در ابتدای داستان و ابتدای حادثه که 12 و 10 دقیقه ظهر امروز بود و الان طبق پیش بینی ها رسیده به ته، یعنی اونجا سمت راست آخرین نقطه ای هستش که کانتینر وجود داره و امکان اشتعالش بود و انفجارش بود و رسیده و این اتفاق افتاده و ما همچنان تک و توک صدای انفجار رو داریم میشنویم که ناشی از منفجر شدن کانتینرهای بغل دستیه. سمت چپ تصویر اگر بتونید شما تماشاش بکنید اون اولین کانتینری هستش که در واقع در بعد حادثه شروع به انفجار کرد و شروع کننده این حادثه بود. به سمت چپش اگر نگاه بکنیم خب کانتینرها سالم هستش. حالا من پرسیدم که چرا بغل دستی آتش نگرفته، یعنی به اون ور آتش سرایت نکرده و انفجار صورت نگرفته. گفتن که به خاطر اینکه جهت وزش باد دقیقاً به سمت راست خودش هستش. این سمت راست ما هم شهر بندر عباس هست، یعنی مسیر ورودی به شهر بندر عباس هست. این دود غلیظی هم که شما ناشی از این اتفاق و انفجار دارید توی شهر احساس می‌کنید به خاطر همین فضاست. باد از این سمت به سمت شهر بندر عباس داره شروع می‌کنه به وزیدن و همین وزش باد باعث شده که کانتینرها یکی پس از دیگری به سمت راست شروع به انفجار بکنه و آتش سوزی. بله، کانتینر پشت کانتینر منفجر شده. اینا نتونستن اینا رو جابجا بکنن. تک و توک هم به گفته تلویزیون ایران این انفجار افتاده. به بندر عباس بریم، تلفن داریم از بندر عباس. علی جان از بندر عباس، وقتت بخیر، چه خبر؟ درود مردم عزیز ایران. سلام بر شما. صدای بنده دارید؟ صداتون رو میشنوم. علی جان از بندر عباس تماس میگیری. به ما شما عرض کنم که من چند سال داخل اسکله بودم. این اتفاقا من میدونم دقیقاً کجا بوده، چه در واقع حالا بچه‌هایی که زنگ زدیم جوی احوالشون شدم. دقیقاً من پارسال اونجا بودم، میدونم چه اتفاقی، واقعا اتفاق خیلی دردناکی میتونم بگم. متاسفانه تجهیزاتی هم که اونجا هست کفایت نمیکنه برای مهار کردن همچین مخازنی. در واقع این برخوردی بوده که ما باید از سمت شرکت ها ببینیم که چنین موادی رو میان توی شرایط نگهداری نامناسب در واقع نگهداری میکنن و همچنین اتفاقاتی ممکنه برای دیگر هموطنانمون رخ بده.
3 تا دیگه هستن کنار این مخزن. در واقع این شرکت خزرقشم 4 تا مخزن داره به همین منوال دقیقا کنار هم هستن که حالا از صبح کلا اسکله رو که بستن نتونستن بچه‌ها سمت اسکله سینا و در واقع خزرقشم وارد بشن. در واقع اصلا حتی بچهای خود آتش نشانی هم اجازه نمیدن خیلیاشون برن، یعنی چون تجهیزاتی ندارن در واقع بخوان همه اون آتش رو بخوان مهار بکنن. فقط ما خدا میکنیم آتیش به سمت اون 3 تا مخزنی که کناره به اصطلاح نرسه که حداقل دیگه از این فاجعه دردناکتر نشه. علی جان الان گزارش تلویزیون حکومت، تلویزیون استان هرمزگان قطع شد. هستی علی جان؟ ارتباطشون قطع شد. در این گزارش به همین نکته علی فکر می‌کنم اشاره می‌کرد که این کانتینرها کنار هم هستن، جهت وزش باد به سمت راست هست و اینها دونه دونه دارن منفجر میشن و مواد سمی، گازهای سمی به دلیل جهت وزش باد داره به سمت شهر بندرعباس میره. دقیقاً. فقط یه نکته رو خواستم بگم، علی جان اشاره کردن به شرکت‌هایی که اونجا هستن. اصولاً دپوی چنین مواد شیمیایی خطرناکی یه مسئله امنیتیه. الزاماً هم صرفاً به این شرکت‌ها یک مسئله فراتر از شرکت‌هایی هستش که در اونجا هستن، یعنی مسئله کاملا مسئله امنیتیه، مسئله کاملا ادارش در دست خود جمهوری اسلامیه. بله. اگر شما 0044 12 45 330 976 شماره ماست. با رضا از تهران صحبت بکنیم. رضا جان وقتت بخیر، از تهران با ما تماس گرفتی. سلام، خسته نباشید. شب بخیر. وقتتون بخیر. ببینید من راستشو بخوای زیاد وقتتون رو نمیگیرم. تنها چیزی که میخوام بگم اینه که متاسفانه الان توی مملکتی داریم زندگی میکنیم که وقتی اخباری پخش میشه، مخصوصا اخباری که به مستقیما به مردم مرتبطه، اصلا انگار جز اولویت این جمهوری اسلامی نیست. برای من خیلی عجیبه و نه تنها این، حالا بار اولشون هم نیست، متاسفانه بارها این کارو کردن. فقط تنها چیزی که برای مهمه اینه که واقعا درود به شرف این مردم بندرعباس که سر به زنگاه خودشونو رسوندن و نمیدونم چی. رضا جان چرا براتون عجیبه عزیز؟ ما متاسفانه حکومت ملی که نداریم که مسئلهش مردم ایران باشه و دقیقاً متاسفانه این مردم هستن که در کنار هم، این مردم هستن که همه چیزو پیش میبرن، نه جمهوری اسلامی. رضا جان سپاسگزارم ازت بابت تماست، به خاطر اینکه ما تلفن از بندرعباس داریم. یک دنیا ازت سپاسگزارم. با علی دوباره صحبت بکنیم از بندرعباس. علی جان صحبتت رو ادامه بده. داشتی میگفتی صدات قطع شد. بله خواهش میکنم. میگم حالا تنها خواسته‌ای که من میتونم داشته باشم از شرکتایی که حالا دارن زحمت هم میکشن اونجا کارو بسپارن حداقل به اون کاربلد، کسی که کالای خطرناک داره وارد میکنه بتونه حداقل در واقع با خیال راحت اون کالا وارد بشه. شما که تخصص نداری این کارو نکن، جون مردم رو به خطر ننداز. علی جان من ازت سوال دارم. علی جان من ازت میگی کالای خطرناک و گفتی بندر رجایی رو میشناسی. وقتی میگی کالای خطرناک منظور چه کالاییه؟ ببین کالای خطرناک ما 9 تا دسته کالای خطرناک داریم که در واقع کالای کلاس 1 میشه مواد منفجره که شامل حالا موشک، حالا هر چیزی که ترقی، هر چیزی که بخواین شاملش باشه که اینو خود وزارت دفاع و خود جمهوری اسلامی هستن اینا رو وارد میکنه. حتی شرکتایی که در واقع به اسم یه دونه شرکت کانتینری افق چکاده که در واقع کار واردات صادرات تجهیزات کالای خطرناک کل کشور رو انجام میده که در واقع این ترمینال هم میگم حالا استانداردها رو رعایت داره میکنه، ولی باز متاسفانه یه سری امکاناتی که موجود داره باز کفایت نمیکنه. ولی اون بالاخره اینا نیاز دارن صاحبون داشته باشن. یه سری مواد باید تحت نگهداری شرایط خاصی قرار بگیرن. استانداردهای INDG کد مثلا میگه آقا نگهداری
فرضاً کالا توی کانتینر باید به این شکل باشه. وقتی شما میای کالا رو چندین طبقه روی هم میچینی، بار اضافه میاد، اینا توی مثلا فاصله زمانی طولانی مدت فشار رو هم میاد، باعث میشه که اون کالا به اصطلاح مورد پیدا بکنه. حالا به هر صورتی، تو هر فشاری، اصلا خیلی چیزایی من دارم میبینم. یعنی دیدم توی اسکله، الان خدا رو شکر 1 سالی هست دیگه از اسکله اومدم فاصله گرفتم، دیگه به صورت آزاد دارم کار میکنم و دیگه در واقع اونجا مشغول نیستم. وگرنه من میگم طبق صحبتی هم که با همکارامون قبلا داشتم، زنگ زدم صبحی بهشون، نگران حالشون بودم. واقعا یعنی تو شرکت‌های بغل، همین شرکت افق شکار دو تا چهارراه جلوتر بعد از همین خزرقشمه. بزنید لوکیشن گوگل رو میتونید ببینید که کالای خطرناک هم اونجاست. یه نکته رو بگم خدمتتون. خب مشخصه که شما بسیار آگاه هستین، اطلاعات و تجربه دارین. چند بار تاکید کردین روی نام شرکت‌ها و بحث شرکت‌ها. من میخوام بگم خود شما بهتر از من میدونید که اصولاً کالای خطرناک و امنیتی توسط خود جمهوری اسلامی وارد میشه. مواد منفجره رو، محموله منفجر شده حتما امنیتی بوده، یعنی شرکت ها اصولا نقشی درش ندارن. تا جایی هم که من میدونم سازمان بنادر در این مورد اتفاقا بارها هشدار داده و این هشدارها اصلا جدی گرفته نشده. تینا جانم، علی قطع شد ولی رضا از بندرعباس با ما تماس گرفته. رضا جان، خودت امروز صدای انفجار رو شنیدی، کجای شهر بودی وقتی این اتفاق افتاد؟ عرض سلام دارم، متشکرم که میتونین صدای من و مردم میتونن بشنون. من امروز شخصا تو اون محل بودم، البته تقریبا حدود 2 کیلومتر فاصله داشتم با این حادثه و خبرهایی که پخش شد توسط شبکه‌های دیگه‌ای که پخش شد، خبر از این بود که شرکتی به نام بناگستر کرانه هستی اتفاق افتاده، ولی اصلا این اتفاق در شرکتی دیگه بود، جایی دیگه بود و اتفاق اصلا تو مخزن نبود. این اتفاق در کانتینر هست و کالای خطرناک داشت و این انفجار به قدری شدید بود که خسارت بسیار زیادی برای از نظر جانی و مالی ایجاد کرد. رضا جان ممنونم. رضا جان، تصاویری که تماشا می‌کردیم تصاویر زنده‌ای هست که از بندرعباس میاد و امیدوارم که دوباره ما این تصاویر رو ببینیم. رضا جان، سوالی که من از شما داشتم اینه که وقتی این انفجار اتفاق افتاد خودتون کجا بودید و چه شد؟ چقدر فاصله داشتید با این محل؟ من توی شرکتی دیگه‌ای بودم که حدود 2 کیلومتر فاصله داره. 2 کیلومتر در این انفجار اصلا هیچ فاصله ای نیست، یعنی اونقدر شدید بود که ما رو اصلا پرت کرد و تمام دفتر و تمام تشکیلاتون رو به هم ریخت و شیشه ماشین خورد شد. من این حادثه رو عیناً شاهد بودم و دیدم و به اصطلاح حس کردم و میخواستم فقط این اطلاع بدم که واقعا وضعیت اونجا وضعیت بسیار بحرانیه. یک، دوم از نظر تجهیزات ایمنی واقعا کفاف نمیده. اینایی که امروز فیلمی که الان شما پخش کردید نشان دهنده این بود که مسئولین اونجا، در واقع مسئولین و آتش نشانی‌های اونجا دیگه توان این که بتونن اون آتش رو اطفا بکنن ندارن. یعنی به این نتیجه رسیدن که این مواد باید سوخته بشه و آتش خودش خاموش بشه. یعنی واقعا من یه سوال از رضا جان، من یه سوالی از شما دارم چون خودتون حضور داشتید اونجا، چون ما آماری رو داریم که جمهوری اسلامی رسما اعلام میکنه از تعداد مجروحان و تعداد جانباختگان این حادثه. اون چیزی که اعلام کردن تا به حال اگر اشتباه نکنم 6 نفر بوده، 5 یا 6 نفر، 7 نفر شده الان این آمار. اما میخوام از شما بپرسم، چون ویدیوهایی که ما دریافت کردیم نشون میده که گویا بیشتر از این، یعنی کسانی که جانشون رو از دست دادن تعدادشون بیشتر بوده. من میخوام از خود شما بپرسم که آمار کشته شدگان رو آیا خودتون دیدین؟ چطور بوده شرایط؟ آیا آمار بیشتر از این آمار اعلامی بوده از کسانی که در بندرعباس خانواده هاشون رو میشناسید حتی؟ بله، ببینید آمار که 100% غلطه. یعنی این آمار شاید میتونم بگم 1/10 آماریه که باید داده بشه، چون که خب بعضی کشتشدگان همونجا مشخصه که دیگه فوت شدن و دیگه امیدی بهشون نیست. بعضی تو حالت مجروحن و هم میشن و میرن و بعد میمیرن. یعنی در واقع خیلی تلفات بالاست. به نظر من تلفات فوق العاده بالاست. به شما ببینید
وقتی در فاصله 2 کیلومتر تمامی ماشینا سقفشون و بدنشون جمع میشه و مچاله میشه، چجوری میتونه این موج انفجار آدم‌های اطراف خودش رو زنده نگه داره؟ بله دقیقاً. یعنی انفجار فوق‌العاده شدید بود و من تو عمر خودم ندیدم. من اینجوری به شما بگم، من یکی از کسایی که 2 سال تو جنگ بودم، جنگیدم 2 سال، خب در فکر عملیات بودم، ولی تو این مدت 2 سال که تو جنگ بودم این همه بمب و این همه خمپاره و این همه راکت رو شاهد بودم. انفجار امروز واقعا چندین برابر بیشتر از اون انفجارهایی بود که تجربه کردم و در جنگ دیده بودم. رضا جان، مردم دور و برت چی میگن؟ همسایه ها، همکارا، دوستان کسی رو مقصر میدونن؟ حس همدلی وجود داره؟ حس همدلی بین مردم وجود داره، قطعا اینطوره. فقط بس اینجاست که الان هوای آلوده تو شهر از خب مفید نیست و مردم نگران این وضعیتن. از طرفی هم ما هنوز مهار نشده آتیش. بعد اسکله بسته شده، بندر بسته شده، تمامی گمرک و بندر تعطیل شدن. و وضع هوا چی؟ رضا جان هوا چطور؟ این گاز، این دود سیاهی که داره به سمت بندر عباس میاد از صبح، آیا چطور حسش میکنین؟ تصاویر زنده هم داریم میبینیم در زمین. بله متاسفانه این ببینید وزش باد جوری هست که از سمت غرب داره به سمت شرق باد میوزه و بعد این دقیقاً این دود و آتش سوزی رو و آلودگی رو داره به سمت شهر میاره. خب وقتی به سمت شهر میرسه یکم بیشتر روی شهر میمونه. حالا اگر که تصاویر بهتری رو دوستان میفرستادن برای شما، نشون میداد که یه چتر سیاهی روی شهر تشکیل شده که متاسفانه باعث مشکلات تنفسی شده. بله. عمده ترین نگرانی شما الان چی هستش رضا جان؟ عمده ترین نگرانی من اینه که این طرز نگهداری کالا و کالای خطرناک دوباره ادامه پیدا بکنه و متاسفانه این باعث حوادث بعدی و مشکلات بعدی برای مردم و برای کارکنان و برای کسایی که اونجا دارن زحمت میکشن هستش. و من فکر میکنم که اتفاقات آینده برای من بیشتر بسیار تاثیر بد خواهد گذاشت از ذهنم تا اینکه این اتفاق الان چه شد. بله. برای اینو ما گذروندیم دیگه. رضا جان زنده باشی، سالم باشی. یک دنیا سپاسگزارم که در عمل گزارشگر ما بودی در بندر عباس. تصاویری که مشاهده می‌کردید بینندگان عزیز تصاویری بود که زنده و مستقیم از بندر عباس مخابره میشه و با رضا صحبت کردیم از بندر عباس. من می‌خواستم شماره تلفن جدیدی رو اعلام بکنم. لطف کنید هموطنان با تلفن تازه‌ای که اعلام می‌کنیم تماس بگیرید. از داخل ایران 0044 1173 259 624 2044 1173 259 624. داریم در مورد انفجارهای مهیبی که امروز در بندر عباس حوالی ظهر اتفاق افتاده صحبت می‌کنیم. گرچه برخلاف جمهوری اسلامی که خبر نخستش این مذاکراتی هست که معلوم نیست کجاست و این خبر بندر عباس رو داره سعی میکنه به بیرون بفرسته، ما خبر بندر عباس رو دنبال میکنیم. از هرمزگان مجددا حسین با ما تماس گرفته. حسین جان از هرمزگان شبت بخیر. چقدر فاصله داشتی با محل انفجار؟ فکر کنم قطع شدن. متاسفانه قطع شدن. تلفن تازه ما رو یادداشت بکنید بینندگان عزیز و با ما از هر جایی که هستید تماس بگیرید. تینا چند تا نکته رو میخواستم بگم. خب عزیزانمون زنگ زدن، اگر اشتباه نکنم آقای رضا که گزارش خوبی رو از شرایط اونجا و فجایع انسانی دادن. نکته بسیار مهم اینه که امکاناتی که همچنان در اونجا برای اطفاء حریق موجود هست، همونطور که تصاویرم نشون داد، خودت هم صبح مرتب بهش اشاره کردی، در حد ابتدایی این امکانات. درسته، یعنی اینکه نمایشی بیشتر. دقیقاً بازم ما به همین جایی میرسیم که به وضوح در مورد این فجایع ما میبینیم که جان و امنیت مردم ایران ذره‌ای برای جمهوری اسلامی اهمیت نداره و اینم دلیلش اتفاقاً یکی از عزیزان گفت من تعجب میکنم، این دلیلش کاملا واضحه. ببینید
حکومتی که جنسش مافیایی و اشغالگر هست و اصولاً میاد در یک کشوری که منابع بسیار غنی داره منابع رو قبضه میکنه و در اختیار خودش قرار میده، نه نیازی به مشارکت سیاسی شما داره، نه نیازی به مشارکت اقتصادی شما داره. اصولاً به مردمش به اون شکلی که در هر ساختار نرمال و عادی شما میبینید که دولت ملت هست اصلا نگاه نمیشه به مردم. بنابراین از کارگر تا بقیه هممیهنان هیچ کدوم برای اینها ارزشی در حد جانشون، امنیتشون و مالشون ارزشی نداره. خبر فوری که لحظاتی قبل آمده تعداد کشته‌های حادثه امروز بر اساس اطلاعاتی که خبرگزاری‌های حکومت دارن منتشر می‌کنن به 8 نفر رسیده. با حمیدرضا روحی از بندرعباس صحبت بکنیم. حمیدرضا، امروز انفجار رو تجربه کردی، از تجربت برای ما بگو. سلام علیکم، خسته نباشید. خدمت تمام هممیهنان عزیزم سلام، خدمت من هم سلام. و اینکه اون صبح که این اتفاق افتاد ما خونه بودیم و شدت انفجار انقدر زیاد بود که تمام اهالی همسایه‌های ما همه وحشت زده بیرون اومدیم. فکر کردیم اول اتفاق بدتری افتاده. یک دود از دور معلوم بود که شبیه قارچ از زمین بلند شده بود. مشاهدات نشون میداد که موشکه، یعنی حتی همون ساعتهای اول فکر میکردیم موشکه، اما بعد که دوستان از اسکله زنگ زدن گفتن نه، مثل اینکه یک کانتینر ترانزیتی بوده و این حادثه کاملا مقصر جمهوری اسلامیه که چنین چیزایی رو داخل اسکله دپو میکنه، باعث میشه که اینجور اتفاقات بیفته. هوای بندرعباس انقدر گرمه که اینجور مواد اشتعالزایی به سرعت آتیش میگیره. بله. حمیدرضا جان، سوالی که من از تو داشتم این هستش که تو به هر حال از انفجار دور بودی اما احساسش کردی. اولین دغدغه‌ای که الان تو داری به عنوان یک ساکن اون شهری که میگن گازی که تولید شده احتمال داره که سمی باشه، چه هستش؟ اول که فکر نکنم جمهوری اسلامی بتونه جلوی چنین گازی رو بگیره اول. بعد امیدوارم که مردم رعایت کنن، بیرون نیان، یه خورده دلشون به حال خودشون بسوزه. بعد اینکه اگه بشه یه کاری کنن که حداقل این دود کمتر بشه، یه فکری کنن این دود اصلا سمت شهر نیاد، چون واقعا همین الانی که ما بیرون میریم تنفس برامون سوزش آوره، یعنی وقتی نفس میکشیم میسوزه سینمون. نمیدونم برای چیه، اما بیشتر به خاطر همین گازیه که داخل هواست. الان هوا اونجا چند درجه است حمیدرضا جان به لحاظ گرمی، میزان گرمی؟ حدوداً 35 حدوداً 35. آره. و شرجی؟ بله شرجی هست، شرجی شدید. حمیدرضا جان، میخواستم ازت در مورد مردم سوال بپرسم. دو تا سوال دارم. سوال اولم در مورد پوشش خبری صدا و سیماست. وقتی نگاه میکنی، خودت داری اونجا زندگی میکنی، چقدر با واقعیت مطابق هست یا نیست؟ پوشش خبری اول که از ساعات اول که اصلا انگار نه انگار همش غزه رو تلویزیون نشون میداد، انگار ما ساکن غزه ایم. یعنی ما انتظار داشتیم از همون ساعت اول پوشش بدن، بفهمیم چه اتفاقی دور برامون افتاده، چی شده، چه اتفاقی پیش اومده برامون. کلا خبرها کذبه، مردم خودشون متوجه میشن، میدونن. من دوستی که در اسکله داشتم میگه شمار فوتی‌ها بیشتر از اینا اعلام نمیکنن. بله. نمیدونم چرا، ولی به خاطر اینه که
میخوان هرج و مرج نشه، میخوان مثلا رو و وحشت ایجاد نکنن، اما ما باید بفهمیم چند نفر بودن. اصولا همین رضا جان، شما ببینید وقتی آمار مجروحان بیش از 700 نفره و به قول دوستانی که با ما از بندرعباس تماس گرفتن و اشاره کردن به این که تو چه شعاع گسترده‌ای این ماشینا نابود شدن، چه موجی داشته، این نشون میده امکان نداره وقتی بیش از 700 نفر شما مجروح داری. ویدئویی که خودمون گرفتیم تنها 8 نفر میزان جان باختگان و کشته شدگان این حادثه باشه. این باور سخت. اون 700 نفر هم به هر حال هموطنانم تصاویری که میبینید تصاویر شب هست، تصاویر زنده هست که ما از بندرعباس دریافت میکنیم. این تصاویر میبینید که به هر حال الان ساعت تقریبا به نیمه شب ایران نزدیک میشیم و همونطور که میبینید 10 شب هستش. همونطور که میبینید بیش از 10 ساعت هست که بندرعباس میسوزه. لطفاً از هرمزگان، از بندرعباس با ما تماس بگیرید. 0044 1173 259 624 شماره تماسی هست که میتونید با این برنامه تماس بگیرید. تینا میدونید داشتم به چی فکر می‌کردم؟ من اجازه میدی که من از آقای شوان سپاسگزاری کنم بابت هدیه‌ای که به اعضا دادن در کانال یوتیوبی و همچنین آقای پارسا که نوشتن ایران تسلیت، بندرعباس تسلیت. بله، با شیراز صحبت بکنیم. محمد از شیراز، سلام بر شما، شب بخیر. قطع شد فکر کنم. بله، به هر حال مسلم هست در چنین روز و شبی امکان خبررسانی و ارتباطات رو هم جمهوری اسلامی سعی میکنه کنترل بکنه. به هر حال ما شماره تلفن کم نداریم. از هرمزگان دوباره ما حسین رو داریم از هرمزگان. حسین جان از هرمزگان هستی، تجربت رو بگو. خودت صدای انفجار رو شنیدی، صدای تلویزیونت رو هم لطفاً ببند. الو حسین جان میشنویم صدات رو. صدای تلویزیونت رو اگر ببندی راحت با ما صحبت میکنی. بفرمایید. میشنوید صدای من رو آقای حسین از هرمزگان؟ ما صداتون رو میشنویم. با تلفن با ما صحبت کنید، ممنونم. حسین جان خب باشه، مرگ بر حال هر کس، نمیدونم خامنه‌ای. آیا مدام خوب هستین؟ جمشید جان صداتون رو میشنویم. از بندرعباس با ما تماس گرفتید. به ما بگید امروز چه گذشت بر شما؟ ممنونم از شما، زنده باشید. امروز چه گذشت بر شما؟ ببین من فقط همینقدر میخوام بهتون بگم، اینا اگه موردی نداشتن از 1 هفته قبل مردم و کارمندای دولار اسکله و نفت و تهدید نمی‌کردن که بیاین برید خون بدین. فقط اینو میخوام بگم، من آدم با سوادی نیستم، سیاسی نیستم، ولی این آشغالا دست به هر کاری میزنن. و سلام. شما از کجا تماس میگیرید؟ به کجا گفته بودن؟ من از بندرعباس 50 کیلومتر از اسکله دورم، ولی امروز با خانمم نشسته بودیم، فکر کردیم آسانسور افتاد پایین. یه لحظه زلزله‌ای که تقریبا همیشه 30-40 ثانیه طول می‌کشید، زلزله 1 دقیقه‌ای طول کشید. رفتیم در بالکن، دید در بالکن باز شده. اشاره کردین که درخواست اهدای خون داده بودن حدود 1 هفته پیش. به کجا، به کی؟ به شما هم درخواست داده بود؟ به بیشتر نیروهای شرکتی توی شرکت نفت. چطور این پیام رو دریافت کردید؟ به خاطر آشناها، فامیلایی که داریم اونجا تهدید کرده بودن که باید خون بدین و اعلام بکنین که ما خون دادیم. خیلی عجیبه. و مگر که همیهنان دیگه هم که در اونجا زندگی میکنن و پیام‌های مشابهی رو دریافت کردن با ما تماس بگیرن تا ما بتونیم بیشتر این رو راستی آزمایی کنیم. خیلی ازتون سپاسگزارم جمشید جان که با ما تماس گرفتید. آره من نمیتونم مبدأشو بگم چون می‌ترسم برای آشناهای فامیلای کجا دارم مشکل پیش بیاد. مسلماً این کارو نکنید. حتما همینطوره. به هر حال جمشید جان محبت کردید، تماس گرفتید. سالم باشید. سپاس. مرسی. با محمد صحبت بکنیم که از شیراز با ما تماس گرفتن. لطفاً صدای تلویزیونتون رو ببندید محمد جان و با ما صحبت کنید.
بینندگانی که با ما تماس میگیرید لطفاً صدای تلفنتون رو قطع بکنید و با ما تماس بگیرید. تلفن تازه‌ای رو برقرار کردیم بینندگان عزیز که بتونید با ما تماس بگیرید. 0044 1183 240 991 2044 1183 240 991. لطفاً تماس بگیرید، به ویژه اگر از استان ساحلی هرمزگان هستید با ما تماس بگیرید و از تجربه امروز با ما بگید. در غیاب رسانه ملی، در غیاب رسانه‌ای که نمیتونه و نمیخواد گزارش‌های واقعی رو بده، ما باید صدای خودمون باشیم و این بهترین پل هست. همونطور که به شما گفتم شمار کشته شده ها در این فاجعه آنطور که حکومت اسلامی و خبرگزاری‌های حکومتی میگن به 8 نفر رسیده و بیش از 700 نفر هم مجروح شدن. صدای انفجار امروز که حوالی ساعت 12:10 به وقت ایران بعد از ظهر ایران اتفاق افتاده تا حدود 50 کیلومتری بندر عباس محل انفجار شنیده شده. گزارشگر تلویزیون ایران میگفت که خودشون نمیدونن محل انفجار کجا هستش. تینا، در کامیونیتی در یوتیوب چه میگذره؟ بله، من مرتب دارم کامیونیتی رو دنبال میکنم. نمیدونم کدوم یکی از همیهنان از داخل ایران هستن. اجازه بده که بریم. بندر عباس قطع شد، متاسفم. من حواسم هست، خواهش میکنم. و کدوم عزیزان خارج از ایران هستن. اما خب همه مشخصه که اعضای کامیونیتی من و تو خب نگران همیهنان داخل ایران و در بندر عباس هستن. یکی از عزیزان توصیه کرده که در خانه ها هم مردم عزیزان ماسک بذارن، صورتشون رو مرتب بشورن، پنجره ها رو ببندن و بیرون نرن. عزیز دیگه ای اشاره کردن، نیل مه اشاره کردن که شرایط آب و هوایی بندر عباس بحرانیه با توجه به احتمال انتشار آلاینده هایی نظیر آمونیاک دیوکسید گوگرد و دیوکسید نیتروژن در سطح شهر. واقعا شرایط اضطراریه و خب خیلی از عزیزان از همیهنان خواستن که تا جایی که امکان داره از منزلشون خارج نشن. ولی یه نکته‌ای که حالا جدای از فجایع انسانی که این حادثه به بار آورده، یه بحث دیگه هم فشار اقتصادی هستش که این حادثه بر مردم ایران میذاره. به دلیل اینکه بندر رجایی یک بندر به شدت راهبردی هستش. ما به آمار و ارقامش در بخش خبری با کارشناسان اشاره کردیم. علی، بریم بندر عباس با مریم صحبت بکنیم. مریم جان، شبت بخیر. از تجربه امروزت بگو. سلام بر شما. متشکرم. من بندر عباس زندگی میکنم. ساعت 12:10 بود. یه موج خیلی وحشتناک خورد به شیشه ها. فکر کردم که زلزله هست. بعد دیدم نه، شبیه به زلزله نیست. بعد نیم ساعت بعد که همسرم اومد متوجه شدم که خب انفجار توی اسکله رخ داده. خیلی وحشتناکه. فقط میخوام بگم این آمار اصلا درست نیست. آماری که دارن میدن به شدت نقص عضو شدن و خیلیا به مفقود شدن. اصلا خانواده‌هاشون ازشون خبر ندارن. در به در بیمارستانا رو دارن میگردن که اینا رو پیدا کنن، اما خب اینا رو پیدا نمیکنن. وضعیت خیلی بده، خیلی وحشتناکه. ببین، در مورد امداد رسانی چی فکر میکنی مریم جان؟ تو به هر حال اونجا هستی، ما هزاران کیلومتر دور. ببین، اینکه فقط مردم دارن به داد خودشون میرسن، اینکه این استان هیچ وقت امکانات نداشته، همیشه ضعیف بوده از لحاظ تجهیزات پزشکی، بیمارستان‌ها همیشه ضعیف بوده. فقط اینکه مردم به شدت دارن کمک میرسونن. همیشه استان محروم بوده با تمام این درآمدی که این رژیم، این دولت از این استان داشته، اما این استان همیشه محروم بوده و ضعیف واقع شده. مریم جان، در خبرها آمده که روزهای آینده دست کم فردا شهر بندر عباس تعطیل خواهد بود. حتما کار داشتی، زندگی داشتی، بچه ها مدرسه بودن. من میخوندم این ورانور که چه جو وحشتناکی بودش. جو شهر آنطور که در لابلای خبرها می اومد یه حالت غیر عادی بود، ولی تو اونجا هستی. دغدغت برای فردا چیه؟ ببینید،
اینکه خب هوا آلوده هست، اینکه کلا دود خیلی سیاهی بندر رو گرفته که تصور میشه مثلا اولش فکر میکنی ابریه، اما ابر نیست، اون دود سیاهه. خب توی این دمای هوا، یعنی هوایی که اغلب آلوده بوده به خاطر این مازوت سوزی‌ها، اغلب هوای بندرعباس این اواخر این چند سال اخیر آلوده بود و این دیگه خب خیلی وحشتناکتر. دغدغه‌ام که خب تا این نظام باشه ما همیشه دغدغه داریم، همیشه داریم اذیت میشیم دیگه. ممنونم مریم جان. فقط محض کنجکاوی، چند سالتونه؟ من دهه 60ام. میخوام بپرسم شما خودتون مریم جان بستگانی داشتید که در اسکله خودشون کار کنن؟ چون اشاره کردین به افراد مفقودی و کسانی که نقص عضو شدن. از اطرافیان خودتون آیا کسی رو میشناسید که الان در یه همچین شرایط بحرانی به سر میبرن؟ ببینید من اهل اینجا نیستم، ساکن اینجام، اما خب بله آشنا دوستایی داشتیم که اونجا مشغول به کار بودن، خب شاهد عینی این حادثه بودن. خدا رو شکر مصدوم نشدن، اما خب اوضاع خوبی هم ندارن. ارتباطات با ایران بسیار مشکل هست. به هر حال هموطنانم 0044 1183 240 991 2044 1183 240 991. با تهران هم صحبت بکنیم، با شهرام از تهران صحبت بکنیم. شهرام جان وقتت در پایتخت بخیر. درود بر شما. تسلیت میگم اول به ایران عزیز. صدامو دارید؟ میشنویم صداتون رو، بفرمایید. درود بر شما. اول تسلیت میگم به ایران عزیزمون که همیشه داغداره. دوم اینه که من یه تقاضایی که داشتم از ایرانی‌هایی که خارج از ایران هستن، چه امریکا هستن چه اروپا هستن، و راجع به مسائل شیمیایی و این گازها اطلاع دارن، حداقل زنگ بزنن به شبکه شما، اطلاع رسانی کنن که مردم چه کارایی میتونن انجام بدن. خارج از اینکه دولت هیچ وقت به داد نمیرسه، مردم خودمون، افرادی که تحصیل کردن و توی این رشته ها اطلاعاتی دارن، اطلاعات مهمی به دست مردم بدن که حداقل مردم بتونن جونشون رو نجات بدن. هموطنان بسیار سپاسگزارم شهرام جان. هموطنانم که بیرون از ایران هستید، پزشک هستید، متخصص هستید، لطفاً تماس بگیرید و راهکار ارائه بکنید. هموطنان شما در استان هرمزگان، در بندرعباس بی‌تاب شنیدن اظهارات کارشناسی شما هستن، از این نظر که به هر حال در طول امروز من تمام مدت داشتم تلویزیون‌های داخل ایران رو نگاه می‌کردم و هیچ کمکی نمی‌کردم، به خاطر اینکه اونا می‌خوان سرپوش بذارن و باعث به قول خودشون تشویش اذهان عمومی نشن. خانم دریا هم علی اینجا نوشتن که من از بندرعباس هم افراد زیادی رو میشناسن اونجا، 10 نفر در اسکله در زمان انفجار مفقود شدن، جایی که افراد گم شدن همه چیز در انفجار نوشتن که سوخته و حتی چیزی از جان باختگان هم نمونده متاسفانه. با زهرا صحبت بکنیم از بندرعباس. زهرا جان شبت بخیر. امروز خودت تجربه کردی این انفجار رو؟ ما متاسفانه یه مقدار مسیرمون از اسکله دور بودش. بعد موقعی که انفجار رخ داد، دوستان برادرم که خب روی ماشین سنگین هستن اونجا کار میکردن و من طبق آماری که از ایشون به دست آوردم، اینا به تعداد این کانتینرها که یکیشون الان منفجر شده 4 تا هستش و 3 تا دیگه اون کانتینرها الان توی محوطه مفقود شده. یعنی هر آن امکان این هست که یکی دیگه از این کانتینرها دوباره منفجر بشه. و گفتن که موقعی که این انفجار اتفاق افتاد اصلا یه چیز خیلی وحشتناکی، یه حالت اصلا ماشین به اصلا 1 متر ماشین سنگین بالا رفت و دوباره افتاد پایین. و اینو میخواستم اطلاع رسانی بکنن که خیلی احتمال انفجار بقیه این کانتینرها هستش. بله. و دولت اطلاع رسانی نکرده. زهرا جان تلویزیون حکومت البته خودش صحبت کرد، ظاهرا این کانتینرها کنار هم قرار دارن و به دلیل جهت وزش باد و بی‌لیاقتی حکومتی که نتونسته مهار بکنه ممکنه که منفجر بشن. نه اصلا این قضیه درست نبوده. ما این صحبتی که دارم میکنم منبع موثقی دارم که توی خود اسکله شاهدان عینی بودن و این اصلا
این کانتینرها چون مواد خطرزا بودن، اینا اصلا باید توی قسمت دیگه قرار می گرفتن و اصلا بودنشون توی اون محوطه خیلی یه چیز نادری بوده. اصلا این اتفاق اصلا یه جوری انگار از قبل تعیین شده بوده که در این مکان باشن و الان 4 تا کانتینری که بوده که یکیش منفجر شده، اون 3 تای دیگه عملاً گم شده توی اسکله. سپاسگزارم. اون 3 تای دیگه براشون چه اتفاقی افتاده. سپاسگزارم زهرا جان، با خدا نور صحبت بکنیم. مرسی از اعتماد شما که گزارشگر این تلویزیون هستید. تلفن‌های بسیار زیادی از بندر عباس میگیریم، منتها به دلیل اختلالات تلفنی مدام قطع میشن. نه اختلالات تلفنی که بله از اون وحشتی که وجود داره از اینکه صدا از ایران و بندر عباس برسه. خدا نور از بندر عباس، سلام، شب بخیر. از تجربه امروزت بگو. درود بر شما. درود بر شما. شب بخیر. به شما. خیلی لطف میکنید، خیلی لطف میکنید، اطلاع رسانی میکنید در مورد این انفجاری که امروز ظهر رخ داد. من در خدمت شما. شما تجربهش خودتون تجربهش کردین؟ کجا بودید؟ من انفجار بودم. من فاصله با این انفجار 1.5 کیلومتر، شاید هم کمتر. چه اتفاقی افتاد؟ اولش یه لرزشی بود و یه صدای کمی، بعدش دیگه که انفجار دوم که شد، من با همین فاصله باور نمی‌کنید من تا 1 ساعت فقط گوشام داشت زنگ میزد از همین صدای انفجار و موج انفجار. و بعد ساختمانی ادامه بدید. بعدشم برای اولین بار من آرزو دارم یعنی از ته قلبم آرزو دارم که این چیزی که داره، آماری که داره حکومت میده درست باشه، بگه 7 نفر. واقعا از ته قلبم دارم میگم همین 7 نفر بمونه، بیشتر نشه. ولی نمیشه. مگه میشه همچین چیزی؟ بابا تو فاصله 1.5 کیلومتری ما تمام در و پنجره ها، شیشه های در و پنجره هامون ریخت. ای بابا. سپاسگزارم ازت. باز تلفن ها از بندر عباس امیدوارم که بمونن. سینا جان از بندر عباس از تجربه امروزت برامون بگو. سلام، خسته نباشید خدمت شما. شب بخیر. درود به شما. من حدود به نیم ساعت بعد از این حادثه که اتفاق افتاد من تو اسکله رجایی بودم. من فقط میخواستم خطاب کنم به این کسایی که دارن زیرنویس میکنن توی شبکه جمهوری اسلامی که میگن که آقای پزشکیان ریاست جمهور تاکید کردن که شدیداً با کسایی که مقصر این مسئله حادثه بودن برخورد میشه. من میخواستم که یه چیزی خدمت شما بگم، واضح بگم بهتون که آقای رئیس جمهور، آقای رئیس اداره بنادر کشتیرانی، آیا این محموله‌ای که در شرکت سینا گذاشته شده آیا قانونی بود یا قانونی نبوده؟ شما دنبال چی هستید؟ شرکت سینا جزو بنیاد مستضعفینه که یعنی هر غلطی که میخواستن اینا بکنن توی محوطه‌های خودشون دارن انجام میدن. شما دنبال مقصر نگردید. مقصر کسایی هستن که اجازه کانتینری که مواد آتش‌زاست توی کانتینری که نباید مواد آتش‌زا اونجا باشه شما اون کانتینر دادید. آیا با چه مجوزی این کانتینرها اجازه داده داخل یک ترمینالی باشه که اصلا اجازه مواد آتش‌زا نداشته باشه؟ غیر از این بوده که همه چی بسته‌بند بوده، مال خودتون بوده گذاشته اونجا که بعد هر غلطی بخواین بکنید نکنین. مردم دیگه میدونن، مردم دیگه هوشیارن، مردم میفهمن که شما دارید چه غلطی دارید میکنید. بس دیگه بابا جان، خودتون بازی ندید. بازی که شما داری میکنید فقط خودتون دارید سردرگم میکنید. مردم میدونن که شما دارین چه غلطایی دارید میکنید. آقای سینا، من فقط همینو میخواستم بگم که خیلی ازتون ممنونم. خواهش میکنم. سینا جان شما درست میگین، چون همینطور که اشاره کردین این شرکت خدمات بندری سینا که اشاره کردن به بنیاد مستضعفان وابسته است و اتفاقا به درستی هم اشاره کردن که انفجارم تو محوطه کانتینری همین شرکت رخ داده. سینا جان من یک سوالی ازت داشتم. گفتی نیم ساعت بعد از انفجار به محل اسکله رسیدی. از چشم دیدت بگو چی دیدی؟
جان چی دیدی وقتی رفتی شما گفتین نیم ساعت بعد از این انفجار به محل اسکله رجایی رسیدی، چی دیدین؟ اونجا به هر حال دیگه نگاه کنید، فقط اینقدر این موج انفجار گوش میکنیم. الو، گوش میکنیم. اینقدر موج انفجار شدید بود که تمام ماشینایی که توی ساختمون اداری بودن بغیر پارکینگ بودن همه اونا در و داغون شد. ببینید چقدر موج، یعنی اول یک موج انفجار اول بود، بعد موج انفجار دوم خیلی شدید بود که متاسفانه هر چی ماشین بود، سقف تمام خود سالن گمرک یا غیر و غیره همه به اصطلاح ریخت پایین. حتی این موج انفجار تا خود شهر هم اومده بود. حداقل 30-40 کیلومتر با شهر فاصله داره دیگه. اون چیزی که شما دیدین تا چه اندازه این آماری که حکومت داره اعلام میکنه تا حالا 700 مجروح، 7 نفر 8 نفر کشته، تا چه اندازه با چیزی که خود شما دیدین همخوانی داره؟ ببینید ناکنی یک کلیپی الان توی خود به اصطلاح همه جا پخش شده. اون کلیپ مشخصه که به اصطلاح اون محل انفجاری که رخ میده حداقل 10-12 نفر اونجا بودن. من میخوام بدم این 8 نفر شما از که 10-12 نفر تو همون محل حادثه که انفجار رخ داده، اون 10-12 نفر همونجا همشون کشته شدن. الان این نمیدونم این 8 نفری شما از کجا دارید میارید؟ این بزرگی 750 نفر مجروح داده، چطور 8 نفر کشته میده؟ کجای دنیا؟ کجای محاسبات این لعنتی خودشون؟ اینقدر من عصبی هم حقیقتا نمیدونم دیگه چی به زبون بیارم. چرا عصبی هستین؟ فقط میخوام بدونم که از نزدیکانتون هم بودن؟ برای مردم رو شده، بس کنید دیگه مردم گول شما، بازی‌های شما رو نمیخورن. شما یه شطرنج بازایی هستید که فقط خودتون رو دارید مات میکنید. آقای سینا، از نزدیکان شما و دوستانتون هم آسیب دیدن؟ متاسفانه بله. آیا زندن؟ یکیشون که خیلی متاسفانه همون ساعت 2:30 تموم کردن، ولی بقیه بچه‌ها همه داخل بیمارستان بستری ان. اون کسی که فوت کرد میدونین دلیل فوتش چی بود؟ سوختگی بود؟ انفجار. من خیلی متاسفم. فقط موج انفجار. من یه چیز دیگه خدمتتون بگم، کسایی که 50-60% کسایی که الان توی 750 نفر مصدومن فقط به خاطر موج انفجار بوده. ببخشید من یه سوال دیگه هم ازتون دارم. این فردی که فوت کرده، خانواده، بچه؟ بله متاسفانه بله، هم بچه داشته، هم زن داشته، هم خونه زندگی داشته. متاسفانه بله. من خیلی متاسفم سینا جان، بسیار متاسفم. درود بر شما. لطف کردید با این شرایط تماس گرفتید. صدای شما رو میلیون‌ها نفر شنیدن. درود بر شما، خیلی ممنون، متشکرم. شب خوشی داشته باشید. خدا. از اون موقعیتایی که آدم نمیدونه چی بگه واقعا. بندرعباس تلفن پشت تلفن هستش، تو خوبی؟ حتما. نه راست چطور آدم میتونه خوب باشه در این شرایط، واقعا در شرایطی که مردم هم دیگر رو دارن، ولی خب یه چیزی نیازمندیش چیزی فراتر از این پشتمون گرم کمک‌های مردمیه و این واقعا قلب منو به درد میاره. شهره آقداشلو وقتی که اینجا بود، گفتم اون موقعی که ایران زندگی میکردین، گفتش که یه احساس داشتیم، اونم احساس امنیت بود، پشتمون گرم بود. با بندرعباس صحبت بکنیم، با امیر صحبت بکنیم از بندرعباس. امیر جان شب بخیر. امیر جان میشنویم صداتون رو، از تجربه امروزتون بگین. من ماهیگیرم، بودم توی دریا. چه تجربه‌ای داره؟ صدای تلویزیونتون اگه کم کنید میشنویم صداتون رو. صدای تلویزیونتون رو ببندیم، با تلفن با ما حرف بزنید. خب گفتین ماهیگیر بودین، توی دریا بودین، چی دیدین؟ مردم عزادارن آقا. مرگ بر آمریکا. زنگ میزنی هه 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 میخندی.
با اینا طرفیم. ارزش چیز ندارن دیگه. یه سری آدم هستن نشستن اونجا شماره تلفن‌ها رو مختل میکنن، پارازیت میندازن، یه سری هم تلفن اصلا حیرت آوره. مژگان جان از بندرعباس، سلام، شب بخیر، از تجربه خودت بگو. سلام، شبتون بخیر. شب بخیر. من حدوداً 50 کیلومتری بندر شهید رجایی زندگی میکنم. ساعت 12 اینقدر این موج انفجار به شدت بود که من شاید بگم تا چند دقیقه فقط تپش قلب داشتم، یعنی میترسیدم. بعد خیلی زنگ میزدم به بچه هامون که تو اسکله کار میکردن، جواب نمیدادن، داشتم دیوانه میشدم، دیگه روانی شده بودم. واقعا وحشتناک بود، واقعا وحشتناک بود. ولی دم مردم ما گرد که همشون اومدن همدلی کردن. الان تمام برای انتقال خون شلوغ بود، یعنی ما رفتیم برای انتقال خون، اینقدر شلوغ بود که ما نشد که بریم خون بدیم، گفتیم بذاریم برای فردا صبح. ولی همینو میگم، دلم برای مردمم میسوزه. ما اینقدر درآمد داریم ولی متاسفانه ضعیفترین استانی. با این درآمد میلیونی که تو اسکله هست، فولاد هست، نمیدونم پالایشگاه هست، تو بندرعباس یک بیمارستان تخصصی فقط شهید محمدی وجود داره که تمام استان داره پوشش میده. شما دیگه نمیتونید برید دستگاه MRI، فقط 2 تا تو استان ما هست، 2 تا. با این همه درآمد ممنونم که صدامو شنیدید. مژگان جان با کمال میل و افتخار ممنونم که ما رو قابل دونستین. اون دوستانی که در اسکله داشتین رو پیدا کردین، حالشون خوبه؟ کسی رو میشناسید که مجروح شده باشه یا آسیب دیده باشه؟ خدا رو شکر خوب بودن، ولی میگفتم بعضی از همکارامون زیر آوار موندن، بعضی از همکاری خانممون هنوز زیر آوار موندن و نشده که درشون بیارن. دیگه مجروح شده بودن اومدن بیمارستان، نتونسته بودن بمونن اونجا. فقط همین. مرسی مژگان جان. متاسفم. سپاسگزارم مژگان جان. خیلی ممنون، متشکرم، شبتون بخیر. مرسی. با امیدم حرف بزنیم از بندرعباس. سپاسگزارم که تلفن میکنید از بندرعباس. امید جان صداتون رو میشنویم، از تجربه امروز بگو. سلام، وقتتون بخیر. تسلیت میگم به بندرعباس، استاد هرمزگان. متاسفانه امروز ما خیلی از هموطنانمون که تو بندرعباس داشتیم از دست دادیم. اینا آمار درست و دقیقی که به ما نمیگن که حالا مثلا چقدر کشته دادیم، چقدر زخمی شدن، ولی واقعا امروز خیلی وحشتناک بود. امکانات ضعیف. ما اقتصاد ایرانمون از شهر بندرعباسه، ولی متاسفانه هیچ گونه امکاناتی رو در اختیارمون نداشتن که به هموطنانمون برسن متاسفانه. و نمیتونم حالا چجوری بگم که واقعا آمار کشته ها، آمار زخمی ها خیلی بیشتر از این حرفات. شما نگاه کنید، ما فاصله اسکله شهید رجایی با مرکز شهر اینقدر زیاد بود و متاسفانه اینقدر لرزش و صدای انفجار خیلی زیاد بودش و اینا دارن الان آمار میدن که آقا 7 نفر مردن، 8 نفر مردن. من با یکی از دوستان صمیمیم که اونجا کار میکنه و با 500-600 متر با ما فاصله با اون مکان انفجار فاصله داشت، میگفت اصلا اون چیزی که اینا دارن میگن نیستش، دست نبود، پا نبود. آمار کشته ها خیلی زیادتر از این حرفا بود که اینا اعلام دارن میکنن. مثلا اینا میگن الان 7 نفر مردن، 8 نفر مردن، ولی اینجوری نیست. آمار کشته ها خیلی زیاده، امکانات کمه. نمیتونن الان آماری از اسم کسی رو تو بیمارستان ها به خانواده ها دادن. بیمارستان ها اینقدر شلوغه. انتقال خون، ما رفتیم خون بدیم اصلا جا نبوده. بابا یه 2 جا 3 جای دیگه از انتقال خون رو حداقل بذارن که ملت بتونن برن اهدای خون کنن که به این هموطنامون برسیم، ولی متاسفانه این امکانات رو در اختیار ما نذاشتن. امید جان، کسی رو میشناسی که قربانی این حادثه شده باشه، مجروح؟
نه فعلا که آماری نداریم و دوستان حالا مثلا از فامیلا بودن که تو اسکله کار کردن ولی اونا سالم بودن، در ارتباطی که باشون داشتیم سالم بودن خدا رو شکر. ولی خب این یه چیز خیلی وحشتناکی بود امروز، چیزی که ما دیدیم توی بندر. و میگم اینقدر من مرکز شهر بودم، خیلی صدای انفجار و لرزش خیلی وحشتناک بود و میگم متاسفانه امکانات رفاهی که حالا به این حالا مجروحین برسن فلان بکنن. من با این دوستم که صحبت میکردم میگفت وقتی انفجار رخ داد انگار مثل ترکش این کانتینرها منفجر شده بودن رو سر و کله ملت داشتن میریختن و اینو آمار دارن میدن 7 نفر مردن، 8 نفر مردن، 600 نفر زخمی شده. کل سقف ماشینا، کلی از راننده‌های کامیون ما استوریایی که حالا دوستانمون گذاشته بودن نگاه میکردیم، اینا خیلی بیشتر از این حرفا. من نمیدونم چرا اینا نمیان یه آمار دقیقی بدن، یه چیز واضحی به ملت بگن. تلفن هست بندر عباس بسیار زیاده. 0044 11 83 240 991. لطفاً با ما تماس بگیرید. هموطنانم بسیار مهم هست ما این گفتگو رو با هم داشته باشیم در غیاب رسانه‌ای که این کار رو انجام بده. امین جان از بندر عباس سلام، شب بخیر. امروز چطور تجربه کردی؟ شب شما بخیر. من فقط خواستم در جواب خانومی که گفت بندر عباس فقط یه بیمارستان شهید محمدی داره اصلاح کنم. بیمارستان خلیج فارس، خاتم، صاحب الزمان، سید الشهدا، ام لیلا، امام رضا. پس اینا چی هست؟ آقای امین منظورتون اینه که منظورتون درست چیه؟ این خانم دروغ گفت. خب شما راستش رو گفتین. امروز خودتون صدای انفجار رو شنیدین؟ این خیلی ضعیف بود انفجار. شما چقدر فاصله نه جایی که من بودم ضعیف. بله شما چقدر فاصله دارید با بندر عباس؟ من روی گوگل که زدم تا بندر شهید رجایی 38 کیلومتر. خب میگن صدا تا 50 کیلومتری شنیده شده. امداد رسانی رو شما چطور؟ من 38 کیلومتری ام دقیقاً از رو نقشه نگاه کردم. خب فاصله از رو نقشه. امداد رسانی که حکومت کردش رو چطور ارزیابی میکنید؟ من به اونجا نبودم، چیزی ندیدم. خیلی ممنونم. به طور کلی پس شما فکر میکنید همه چیز بسیار یعنی خوبه؟ با عزیزانی همراه بشیم که مشاهداتشون رو بتونن با ما به اشتراک بذارن. مسعود جان از بندر عباس سلام، شب بخیر. از آنچه که امروز اتفاق افتاد برامون بگو. سلام عزیزم، حالتون خوبه؟ ما خوبیم اگر شما خوب باشین. قربونتون برم. حقیقتش من خب با این کلیپ هایی که دیگه فضای مجازی و دوستان گذاشتن و همه دیدن، من فکر میکنم همه چی دیگه روشن و عیانه. اون اتومبیلایی که خراب شده بودن و بیچاره هایی که دیگه پول واسه خرید این اتومبیلا ندارن و هیچ کی هم حتی حاضر نیست 1 ریال بهشون کمک کنه، با وامای کلون و نمیدونم سودای آنچنانی ماشینا رو خریدن. مسعود جان این ماشینا رو شما اشاره کردین، من میخوام بگم اون کالاهایی که در اون بندر نابود شده، داشته های مردم، کسانی که در کسری از ثانیه زندگی خودشونو در منظورم حالا بحث جانیش هم فقط نیست، بحث مالیش هم برایشون هست، داشته هاشونه که از دست دادن. اینا کنم تنها این نیست. شما نمیدونی مردم تو چه فلاکتی دارن تو بندر عباس زندگی بله میکنن. میدونم شرایط اونجا. بیچاره‌ای که توی اتوبان 30 کیلومتر باید بکوبه بره و برگرده. الو میشنویم صداتونو مسعود جان. 30 کیلومتر باید توی اتوبان بره و برگرده، اتوبانی که مال مثلا 20 سال پیشه. و یه چیزی هم خدمتتون بگم، عذر میخوام، اینقدر نفرمایید بندر شهید رجایی. این بندر شهربندره. سال 1354 شروع کرده به ساخت به وسیله ایتالکو. کمپ تماسشون رو از دست دادیم. اما جالب این نام این بندر رو که اشاره کردن، دوستان عزیز در کامیونیتی هم برای ما نوشته بودن که نام اصلی این بندر شهربندر هستش نه رجایی. و خب خیلی خوشحالم که این دوست عزیزم اشاره کردن و پیشینه اون رو میدونستن. و چیزی که واقعا تکان دهنده است علی، میخواستم بگم اثریه که این اتفاق
در وضعیت اقتصادی و شرایط اقتصادی هم میهنان و تورم میذاره. کالاهایی که وارد شدن و بعد توزیع میشدن و به مردم میرسیدن. متاسفانه شرایط بنادر دیگه در ایران ظرفیت تخلیه و بارگیری مشابه این بندر رو ندارن و من نگرانیم، حالا جدای اون چیزی که داشتایی که از دست دادن، روزهای پیش روی اون و شرایط تورم و اقتصاد. تصاویری هم که می‌بینیم زنده داره میاد و آتش سوزی به نظر میاد که بیشتر شده. نمیدونم، بر اساس تصاویری که داریم می‌بینیم ما داریم قضاوت می‌کنیم. تصاویر به صورت زنده از محل انفجارهای امروز هست که دارین تماشا می‌کنید. با اجازت با فربود صحبت بکنیم از بندرعباس. فربود جان، شب بخیر، از مشاهدات امروزت بگو. خدمت شما شود. اول یه موضوع بگم. اون خانومی که زنگ زد گفت که چیز بوده، بیمارستان یکی بوده، حرف درستی زدن. گفتن یک بیمارستان جامع بیشتر تو بندر نیست. اون آقایی که زنگ زدن گفتن چند تا بیمارستان هست. بله چند تا دیگه هست، ولی هیچ کدوم جامع نیستن. یکی از که اون از همون زمان شاه ساختن. خدمت شما شود در مورد چیز زور اتفاق افتاد. خودتون میدونید ما در حال زندگی عادی بودیم که یه اتفاق چی افتاد. حالا مشکلی که هست چیز نیست، خدمات رسانی ظاهرا نیست، نه که ظاهرا حتما نیست. مثلا یکی از چیزایی که نیاز بوده هلیکوپتر بوده که یکی ما تو فیلم‌ها دیدیم. حالا نمیدونم اونم آب خالی میریخت یا مثلا پودر خاصی باید میریخت، نمیدونم. یعنی همینقدر ما ناچیز بوده. در حالی که اینجا نکته‌ای که از پایگاه یکم نیروی دریایی ارتشه، یعنی باید فراوون، یعنی یه چیزی که به وفور باید باشه هلیکوپتره که نبود متاسفانه. چون اینجا که ما شنیدیم ظاهرا نیروی آتش نشانی نتونستن زیاد نزدیک بشن یا اجازه ندادن به خاطر چیزای شیمیایی بوده. خودتون حس کردین ولی انفجار رو فربود جان؟ بله کاملا. یعنی شیشه ها لرزید. به اصطلاح من فکر کنم زلزله است یا مثلا یه کپسول گازی مثلا طبقه بالاییمون ترکیده، چنین حالتی بود. مرسی فربود جان که با ما تماس گرفتین. صدای شما را از شهر زیبای بندرعباس در کنار خلیج زیبای فارس شنیدیم و از تجربتون با امیر صحبت بکنیم که از بندرعباس با ما تماس گرفتن. امیر جان، شب بخیر. امروز رو چطور تجربه کردی؟ سلام و درود بر شما. شب بخیر. شب شما بخیر. والا اتفاقاتی که دوستان زنگ زدم و گفتن اونجور که بیان شد و به اون شدتی که شما گفتین، حالا به عنوان یه ایرانی و یه کسی که دوست داره میهنش و همچنین شهرش اونجور نیست و از این ورم شاید این هستیم که خب حالا حکومت هم داره تلاش خودش رو میکنه و بیاین رو راست باشیم هم با خودمون هم با مردم. به هر حال این برای حکومت هم سخت بوده و دارن خدمات رسانی میکنن، انتاج رسانی میکنن و اینجوری که دوستان گفتن یا حالا بعضی از دوستان البته به اون شکل نبوده. من خودم در میدان حادثه بودم. روایت شما رو بشنویم. الو صدامون داریم؟ بله گفتم روایت خودتون رو بگید بشنویم از چشم دید شما. نه من حضور نیروی امدادی رو دیدم و مسئولینی که مربوط بودن، هلال احمر اومد، اورژانس ها، به هر حال و در هر جای دنیا، حتی در همون خود فرض کنید کشورهای پیشرفته مثل آمریکا می اتفاق بیفته 500-600 نفر زخمی بشن، خب به هر حال اجازه بدین که من شما رو قطع کنم امیر جان. ما بر اساس شما گزارش نه ادامه بدین. اجازه بدین که من یه چیز رو کامل کنم. نه میشنویمتون و شنیدمتون. اصلا نه من سوال از شما دارم، چون اشاره کردین به تماس هممیهنان که گزارششون دقیق نبوده. ما در اتاق خبر از من میدونید چی دارم میگم؟ من میگم شما فقط دارین یک وجهش رو میگین. خب به هر حال اینجا هم اونی که تو اورژانس هست امیر جان، بله هموطن ماست. امیر جان سوال دارم من. امیر جان نه معلومه که نمیتونه. حتی اون نیروی انتظامی و هر کسی دیگری. امیر جان اونم هموطن ماست، اونم عزیز ماست. البته ولی من یه سوال از شما دارم. تعداد کشته ها رو میگن 8 نفر.
تنها در یک ویدیویی که در فضای مجازی منتشر شده و راستی آزمایی شده تعداد جسدهایی که دیده میشه در یک ویدیو در یک نقطه 14 تاست. شما چطور ارزیابی می‌کنید تعداد کشته ها رو؟ آیا عیناً 14 نفر حالا دور از جونشون فوت کردن؟ شاید بیهوش باشه. ببینید من میگم کفن پوشونده بودنشون. امیر جان نه من میخوام اینو به شما بگم چیزی رو که میبینید تا حالا فردایی خواهد بود، روزی خواهد بود، خانوادگی خواهد بود که گمشدگی خواهد بود. بعد از حالا یک هفته سربسته نمیخواد بمونه. من میگم خوب نیست. حالا شما درسته نمیدونم به چه شما از بندرعباس تماس میگیرید درسته؟ بله چقدر جالب، چقدرم کیفیت تماستون عالیه، چه صدای شفاف و خوبی هم دارین، واقعا خیلی عالی از امکاناتی که دارید استفاده میکنید. ولی شواهدی که ما داریم بر اساس گزارش های تصویری که از صبح امروز از هممیهنان از داخل ایران دریافت کردیم و خب خیلی متاسفم بگم که این تصاویر متفاوت هستش از من خارج از ایران تماس نه اتفاقا شما از داخل ایران تماس میگیرید. فقط اشاره کردم چقدر کیفیت خوبی دارید. چیزی رو بگیم که نه فقط مثلا امیر جان یک سری افراد رو به خودمون اصلا همچی چیزی نیستش. نه به حال داره تلاش میشه دم همه اونا که کار میکنن گرم، هر کی هم کار نمیکنه انشالله دیگه روایت خودتون رو بگین. امیر جان این خط بازه، قطعتون هم نکردیم. روایت شما رو میخواستیم بشنویم. نمیدونم هستن رفتن کجا رفتن. روایت شما رو میخواستیم بشنویم. شما به جای اینکه روایت خودتون رو بگین شروع کردید در مورد حرف بقیه حرف زدن. میگین از بندرعباس هستین، لطف کردید این همه پول خرج کردید تماس بگیرید، نگفتید حستون چی بود. آنچه که ما میگیم، تصاویری که میبینیم تصاویری که تلویزیون حکومت داره منتشر میکنه. ها؟ تمام صدها تلفنی که ما داریم از ایران دریافت میکنیم و خیلی جالبه یه تاکتیکی هم وجود داره. به باور من این تاکتیک این که اصلا صحبتی از این نشد که امدادگران ایرانی عزیزانشون هممیهنانشون رو رها کردن. ما از ابتدای برنامه اتفاقا فکر میکنم تنها تلویزیونی که مرتب به شرافت مردم ایران، به شرافت مردم عادی ایران مرتب ما ازش صحبت میکنیم. در همون ابتدای برنامه من شخصا تحسین کردم از اینکه هممیهنانمون خودشون به یاری همدیگه میان و اون جمهوری اسلامیه که اونها رو رها کرده. برها خیلی قابل توجه بود که شما با اون کیفیت صدا شفاف از بندرعباس تماس گرفتید و مشاهدات شما این چنین بوده. محمد جان از بندرعباس سلام، شب بخیر. نمیدونم تلفن قبلی رو شنیدی یا نه. چشمدید شما چیه؟ الو سلام علیکم. سلام بر شما، شب بخیر. وقت شما هم بخیر. بنده یکی از کارکنان اون منطقه چیز هستم، افق چکاد هستم و شاهد عینی انفجار بودم و یه چیزی میخواستم. ای بابا ایشون فکر کنم از بندرعباس بودن. آقای امیر خیلی تلفنشون کیفیتش خوب بود. 0044 11 83 240 991 شماره تلفن ماست. لطفاً از بندرعباس تماس بگیرید. ما برامون مهمه گزارش‌های مختلف و متفاوتی رو بشنویم از جای هم میهنمون، از استان هرمزگان، از بندرعباس. ما دور خبرنگاری میکنیم. بدون حضور در اون کشور، بدون شما نمیشه این کار رو انجام داد. حتما با ما تماس بگیرید. با نیلوفر از تهران صحبت بکنیم. نیلوفر جان شب بخیر. سلام، شب شما هم بخیر علی جان و تینا جان. درود به شما. اولا برای اون آقایی که زنگ دادن و گفتن که مرگ بر آمریکا، متاسفم واقعا که این شرایط بدی که الان مردم بندرعباس دارن و خیلی ناراحت هستن و داغدار هستن، ایشون یک کار زنگ دادن و اینو میگن. ثانیاً که برای حکومت اسلامی هم متاسف هستم که اگر غزه و لبنان بود و همچین اتفاقی براشون میافتاد 3 روزه عزای عمومی برای ما اعلام می‌کردن، ولی اصلا براشون مهم نیست که مردم ما چه اتفاقی براشون افتاده. مریم جان تقسیم کار انجام داد. نیلوفر جان تقسیم کار انجام دادن. یه نفر زنگ میزنه میگه مرگ بر آمریکا، یکی دیگری زنگ میزنه میگه من از بندرعباسم و اصلا شرایط این چنین نیست. به هر حال رویکردها متفاوته در اختلال ایجاد کردن، در روایت‌های حقیقی که مستقیم از داخل ایران به گوش ما میرسه و گروه دیگه هم هستن که
در برقرار شدن تماس‌ها اختلال ایجاد میکنن. بله دقیقاً. نیلوفر جان، یک دنیا ازت سپاسگزارم که با ما تماس گرفتی. سپاسگزارم. من با پیمان از بندرعباس صحبت بکنیم. لطفاً صدای تلفنتون رو پیمان جان، صدای تلفنتون رو ببندید، با تلفن با ما صحبت کنید. صدای تلویزیونتون رو. پیمان جان، صدای تلویزیونتون رو قطع کنید، با ما صحبت کنید. اگر نشنوم مجبورم برم. فاصله من شهرزاد عزیز ازتون سپاسگزارم بابت هدیه‌ای که اهدا کردین. پیمان جان میشنویمتون، معذرت میخوام تینا. پیمان جان صدای ما رو میشنوید؟ بله بله. از بندرعباس تماس میگیرین، تجربتون رو به ما بگید. من از بندرعباس تماس میگیرم. محبت میکنید. خواهش میکنم. میشنویم. امروز چه گذشت بر شما؟ والا از به حضورتون خواستم اول بگم که این دوست قبلی که اومدن گفتن که همه چیز آرومه و ما چقدر خوشحالیم، حیف که تلویزیونه نمیتونم یه چیزایی بگم. کاملا دارن دروغ میگن آقا. تعداد کشته هم بیشتر از اون چیزی صدا و سیما اعلام کرده. من الان یه نیم ساعت پیش بیرون بودم، یکی از دوستان که اسکله کار میکنه میگفت تعداد کشته اونقدر زیاده، هنوز اونقدر آتش اونجا زیاده، نمیتونن برن جسدا رو بیارن بیرون از اون منطقه. این یه مسئله. حالا من کار ندارم، آتش نشان‌ها، امدادی‌ها دارن کار خودشونو میکنن. ولی متاسفانه نظام جمهوری اسلامی ما فکر کرده، نمیدونم، کشور ما رو تبدیل کرده به شعر ابی طالب. ما بهترین امکانات رو در دهه 50 توی منطقه داشتیم، ولی الان 4 تا هلیکوپتر آبپاش نداریم که بیان آتش خاموش کنن. الان شاید یک هفته این آتش تمام اون منطقه رو گرفته، اموال مردم داره میسوزه. آقایون هم عین خیالشون نیست، میان سوسیونش دروغ میگن. به جاش موشک داریم. بله به جاش موشک داریم، با همه دنیا میخوام بجنگیم. بله. پیمان جان سپاسگزارم که تماس گرفتی. امیدوارم خودت، دوستانت و خانوادت سالم باشین. شما گزارشگران این رسانه هستید و صدای شما بسیار اهمیت داره. از این صدای شما به ما کمک میکنه که راستی آزمایی کنیم از اون روایت هایی که داریم میشنویم، حالا چه از تماس های مشکوکی که دریافت میکنیم، چه یه مدرکی داله بر اون چیزی که صدا و سیمای جمهوری اسلامی مرتب داره مخابره میکنه و پخش میکنه از این فاجعه‌ای که وجود داره. علی جان، من هنوز همچنان همراه ما هستید؟ بله بله. شما خودتون آیا عزیزی، آشنایی، همکاری، کسی رو داشتین که در این حادثه صدمه ببینن، جانشون رو از دست بدن، مالشون رو از دست بدن؟ من یکی از اقوامم بوده تو این ماجرا، ولی خوشبختانه فقط آسیب به خودروش وارد شده، خودش خوشبختانه طوری نشده. خب بسیار خوشحالیم که میشنویم این رو. سپاسگزارم. سالم هستن. متشکرم. بسیار سپاسگزارم پیمان جان. دوباره ما تلفن داریم از بندرعباس، اجازه بدید. بسیار سپاسگزارم هموطنانم. من 20 سال کار رسانه میکنم. این همبستگی، این هجوم گزارشگران برای اینکه روایت واقعی رو بگن برای من تازگی داره. نیما جان از بندرعباس، از مشاهدات امروزت بگو. سلام، وقتتون بخیر باشه. شب شما بخیر، بفرمایید. خوب هستین؟ متاسفانه خبری که امروز، من خودم حومه بندرعباس بودم، خود شهر بودم، بهمون اطلاع رسانی کردن که همچین اتفاقی افتاده. متاسفانه خیلی ناراحت شدیم از این موضوع و سوال من از جمهوری اسلامی اینه که چرا هواپیمایی برای خاموش کردن، چرا هیچ خدماتی ما نداریم؟ هر چی که هست از خود بندرعباسه. چرا تو این چند ساعت، تو این 6-7 ساعت، 10 ساعتی که داره این اتفاق میفته، ما از تهران، از جای دیگه چرا خدمات نداریم؟ چرا پرواز نمیاد؟ چرا برای خاموش کردن آتیشا هیچ گونه اقدامی نمیشه؟ متاسفانه داریم با این موضوعات دست و پنجه نرم میکنیم. تمام خیابونا الان ترافیکن، بیمارستانا همه شلوغن، آمار کشته شدگان خیلی بیشتر از اون چیزی است که توی اخبار دارن اطلاع میدن. امیدوارم که هر چه زودتر این خاتمه پیدا کنه، چون واقعا حال این شهر خوب نیست. تمام اداره ها، تمام مدرسه ها همه فردا تعطیل شدن، معلوم نیست که به پس فردا میکشه یا نه.
زنگ زدم که همدردی کرده باشم. نیما جان محبت کردید، تماس گرفتید. میدونی یاد چی افتادم؟ تینا تلفن‌های هرمزگان، یاد این که آقایون می‌خواستن برن آتیش لس آنجلس رو خاموش کنن. یادت میاد وقتی کالیفرنیا آتیش گرفته بود؟ ابتدایی که حتی جان امدادگران، جان آتش نشانان هم به خطر میندازه. این امکانات ابتدایی از این کشوری که پر از امکانات، ببین امکانات امدادیش که ما امروز دیدیم چه نوعی. بله، بیا اون هلیکوپتر کذایی. امیر جان از بندرعباس، سلام، شب بخیر، صداتون رو میشنویم. سلام، شبتون بخیر. من سری میرم سراغ اصل موضوع. بفرمایید. این که میگن که نفرات 7-8 نفر هستن، اصلا همچین چیزی نیست. من خودم از متاسفم تلفن ها مدام قطع میشه. با بندر صحبت بکنیم. از بندر با ما تماس گرفتن، از بندرعباس، صداتون رو میشنویم. سلام بر شما، شب بخیر. بعد یک دقیقه میخوام صحبت کنم. الان اینجا اتفاقی که افتاده واقعا سخت، واقعا دردناک بود. من امروز ظهر خودم به هموطنانم همیهنانم اختلالات تلفنی که باهاش روبرو هستیم نشون دهنده قدرت این ارتباطه. ارتباطات ما مهمه به خاطر اینکه این قصه گویی، این خبررسانی، ارتباط داشتن ما ایرانی ها با هم مهمه. با امیر صحبت بکنیم از هرمزگان، با ما تماس گرفتن، نمیدونم از کجای هرمزگان. امیر جان میشنویم صداتون رو. سلام، خسته نباشید. میشنوم صداتون رو، بفرمایید. امروز نمیدونم کجا هستید، چی فکر میکنید، تجربه کردید یا نه؟ مرگ برگ آمریکا. خیلی فعال حالا بودن دوست عزیز، یعنی چنان وحشتی که تمام امکانات رسانه‌ای در دستان اینهاست علی. خب در داخل ایران تمام، یعنی اینا چنان وحشتی دارن از اینکه مردم ایران در این شرایط بحرانی یک تماس مستقیم بگیرن، بتونن صداشون رو به گوش برسونن. اینا حرف آقای این اتفاقا برد مردم ایران، این برد شماست و بار دیگه فکر میکنم حقارت جمهوری اسلامی به تمام معناها. اینا آقای خامنه ایشون مگه همین 2 روز پیش صحبت از صلح حسنی نکرد؟ امروز بنده نرفته بودم بشینم جلوی استیو ویتکاف و امثال هم مذاکره بکنم و شماها بودید. با فاطمه صحبت بکنیم از بندرعباس. میشنویم فاطمه جان صداتون رو. فاطمه جان صدای تلویزیونتون رو ببندید، با تلفن با ما صحبت بکنید، روی خط زنده برنامه هستید، از تجربه امروزتون بگید. باش، چشم. چشمتون بی بلا. میشنوین صدای من رو؟ بله. الو، سلام، خسته نباشید. سلام، امروز چطور گذشت بر شما؟ خودتون انفجار رو احساس کردید؟ بله، احساس کردیم. مرگ بر آمریکا. خیلی جالبه. این سرود موفقیت ماست. دقیقاً این اتفاقاً حقارت جمهوری اسلامیه، چون واقعاً در این شرایط بحرانی این که شما مجبور بشی که این تعداد از نیروهای امنیتی و ارزشی خودت رو بسیج کنی که همونطور که گفتم چند نفرشون تماس بگیرن، یه عدهشون اختلال در ایجاد تماس کنن، یه عدهشون بیان اطلاعات اشتباه بخوان اطلاعات اشتباه بدن، سفیدرویی بکنن دیگه در واقع. بله، افکار مردم رو منحرف کنن. این نشانه حقارت شماست و همچنان اینکه مردم ایران و رسانه من و تو دست بالاتر و برتر رو داره. هموطنانم همیهنانم، به نظر من بهترین راه مبارزه اینه که شما هموطنان ما زنگ بزنید، تماس بگیرید. این 2 مرگ بر آمریکا رو تماس‌های شما هست که پاسخ میده. اجازه بدید با صادق از تهران صحبت بکنم، بعد حتما میخوام با امیر جان از آلمان صحبت بکنم. صادق جان شب بخیر. درود بر شما، ارادت، مخلصم، شبتون بخیر باشه. بفرمایید، میشنویم نظرتون رو. مخلصم، سلامت باشید. من از شما اجازه میخوام که یکم راحت‌تر امشب بتونم صحبت بکنم، چون به شدت عصبانی هستم. به شدت حالمون یک ایران حالش بده، یک ایرانی که واقعا دلسوز، خاک مردم، نفس و جون اشخاصی که دارن در ایران دارن جونشون رو دارن از دست میدن بده. فرقی نداره برای این باشه که سال 401 باشه یا الان باشه یا هر زمان دیگه ای. من از شما واقعا شاید در شأن
تلویزیون من و تو نباشه، اما میخوام راحت این اجازه رو به من بدید. اون 4 پا، اون ابلهی که تماس میگیره، اون کسی که تماس داره میگیره، داره رو درد ما میخنده. میخوام اینو بهش بگم، روزی بر سر قبر تو و اشخاص تو و اربابان تو سادانه میرقصیم و شادی میکنیم، چون تو ایرانی نیستی، مثل اربابانی که الان در حال حاضر سرشون معلوم نیست در کدوم قبرستونی پنهان کردن که آنچه که براشون اهمیت داره فقط حفظ بقای خودشونه. عذرخواهی میکنم وقتتون رو گرفتم. صادق جان روی ماهتون رو میبوسم. سپاسگزارم. مخلصم. زنده باشید. شب بخیر. شست برد. امیر جان از آلمان، یک دنیا ازت معذرت میخوام، میدونم دقایق طولانی پشت خط بودی، صدات رو میشنویم. خواهش میکنم. اول من درود میگم خدمت شما و تمام همکارانتون و خانم تینای عزیز. درود به شما. من چند مورد ایمنی رو میخواستم توصیه بکنم. یکی این که همه هموطنان لطف کنن سعی کنن تو یک محیط بسته یا تو خونه ها بمونن، پنجره ها درها رو ببندن و استفاده از دستگاه های تهویه و کولر هم خودداری بکنن. من دیگه پیغام دیگه به اصطلاح عریضم تموم شد. چرا باید متوجه نشدم استفاده از دستگاه تهویه به دلیل اینکه هوای بیرون رو بیاره؟ دستگاه بله، برای اینکه در هوای بیرون رو داخل ساختمان میکنه. به این دلیل بایسته که از کولر و دستگاه تهویه استفاده نکنم. سپاسگزارم امیر جان، کار بسیار سختی هست، خصوصا در اون هوای بسیار گرم بندرعباس. نگاه می‌کردم فردا ممکنه دمای هوا تا 40 درجه بالا بره. تینا در کامیونیتی چه میگذره؟ من میبینم که تو مدام داری میخونی. من اونجا تماسات عزیزانم دارن تماس‌ها رو میشنون و همراهی میکنن، ولی باز یادم اومد ارزشیه که میگن مرگ بر آمریکا. می‌خواستم بگم رهبر شما که گریه میکرد و زاری میکرد با اشاره به اون روایت‌های صدر اسلام و میگفتش که بعد ما که نکردیم، رهبر شما گفته باید یه جاهایی موقتا حالا کوتاه اومد و اینا، حالا شما مرگ بر آمریکاشو میخواید اینجا اعلام کنید، اون دیگه یک چیز دیگه. شاید اینم ممنوع شده در صدا و سیما میخوان اینجا زنگ بزنن از آزادی بیان استفاده کنن. از آقای فریبرز جدیدی همچنین در کامیونیتی که 20 هدیه عضویت رو به اعضای کانال یوتیوبی من و کسانی که دارن برنامه رو نگاه میکنن اهدا کردن. بله، احمد جان از تهران صداتون رو میشنویم. سلام، شب بخیر. حال شما خوبه؟ خسته نباشید. شبتون بخیر. سپاسگزارم. چی فکر میکنید در مورد آنچه که اتفاق افتاده؟ بالا من اول میخواستم در مورد همین به این حادثه دیگه تسلیت بگم. بعد به این احمق، خیلی میخوام توی صحبت میکنم، به این احمقایی که به اسم اردشی، من نمیدونم چی بهشون میگن، چند وقت پیش بیروت همچین اتفاق افتاد، شبکه‌های صدا و سیما بلا استثنا همشون شده بود برنامه‌شون بیروت، اون انفجار، یا در برنامه‌شون قطع بود، برنامه عادیشون رو قطع کردن، در مورد این صحبت می‌کردن، یا اگر برنامه عادیشون بود گوشه تلویزیون تصویر بیروت. ولی الان هیچ حرفی از این نیست، هیچ صحبتی از این نیست. همین که مردم هم میخوان حرفشون بزنن، احمقایی مثل این چند نفر میان، من نمیدونم نه کجا، عربن، اصلا انسان نیستن. بعد من فقط همین میخواستم به اینا بگم احمق، این هموطن توی هر طرز فکری داری، به هر ایدئولوژی داری، این انسان بوده، یه انسان، یه چند خانواده داغدار شدن. همین به حرف حکومت خودتون 7 نفر میگی، مثلا 7 نفر خانواده داغدار شدن، 700 نفر 800 نفر زخمی شدن. شما به اونا فکر کنید. این حالا این که مثلا نمیدونم چه فکر میکنن، چی میگن اینا. احمد جان، یک دنیا ازت سپاسگزارم. شب بر شما خوش. با سیاوش از ورامین صحبت بکنیم. سیاوش جان سلام، شب بخیر. سلام، خسته نباشید خدمت شما و تینا خانم عزیز. درود به شما. من فقط میخوام یه جمله خدمت شما بگم. اینا واسهشون جون ماها واسهشون ارزش نداره به قرآن. ما از صبح از ظهر تا حالا ناراحت این قضیه هستیم. اینا 90,000 نفر رو تو بم دارن زیر آوار، گفتن زلزله است، ولی نبود. من 2 هفته اونجا رفتم، زحمت کشیدم، دیدم چه اتفاقاتی افتاده. اینا این برنامه دست خودشونه یا از عوامل خودشونه، زدن ترکوندن، خیلی راحت آسوده.
حالا مردن، مردم مردن، خودشون دورست باشن، خودشون اقدام بکنن، خودشون بخورن، بچه‌هاشون تو خارج اشغال کنن، ولی مردم ایران بمیرن. سیاوش جان کسی رو میشناسین اونجا؟ بر چه اساسی دارین حرف میزنید؟ من اصلا کار کردم، اون بندرعباس کار کردم، دقیقا با اون آب و هوا آشنا، من میدونم اونجا الان چه خبره. شما نگاه کنید، ببخشید میونه صحبتتون هستم، معذرت میخوام، فقط ببینید مثلا تو یه سایت مثلا هر بفرمایید 2031 شما در نظر بگیرید، تو اصلویه رو میخوام بگم، حداقل صبح که میخواستی بری سر کار 1000 نفر تو اون سایت کار میکردن. حالا حساب کنید این سایت منفجر میشه، وقتی منفجر بشه این 1000 نفر فقط 500 نفر زخمی میده. این چه حرفیه برادر من؟ این ببین الان یا خودشون دارن میگن نمیتونن نزدیک آتیش بشن، اونایی که نزدیک آتیش بودن همه ذوب شدن، سوختن، جسداشون هم نمونده، بعد اون 8 نفر مردن. مگه میشه همچی چیزی؟ الهی دورتون بگردم. من خیلی سیاوش جان خواهش میکنم لطف کنید، یه سوال من ازت دارم. فکر میکنید چرا حکومت دروغ میگه تعداد کشته ها و زخمی ها رو؟ خب این والا چقدر کنم اینا 44 سال 45 جان میشنویم صداتون رو. اینا 45 سال 46 سال دارن به مردم دروغ میگن، فقط برای بقای خودشونه، فقط به خاطر اینکه ارزشی‌های خودشون یه موقع نریزن، ازشون کناره‌گیری نکنن، فقط به خاطر این دروغ میگن. وگرنه چیز خاصی نمیده که یه موقع هم واسه اذهان عمومی مثلا مردم یا نریزن، شلوغ نکنن. اینا از شلوغی مردم هم میترسن. با این وضعیت اقتصادی که ما داریم الان نگاه کنید، این بزرگترین بندر ما فردا جنس دریاد ببینید چقدر ارزاق با گرون میشه. بله متاسفانه. متاسفانه من از اون عذرخواهی میکنم. سیاوش عزیز ممنونم از تماستون. چقدر درد در صداتون هست. من واقعا چقدر رنج، چقدر درده و من واقعا متاسفم و بی نهایت سپاسگزارم که صداتون رو از این پلتفرم به گوش بقیه هم میهنانمون در سرتاسر جهان رسوندین. ازتون ممنونم و من رو در درد خودتون با همه وجود شریک بدونید. هموطنانم به ویژه در خارج از ایران، یک تلفن دیگه هم میگیرم وقت ما داره تموم میشه، اما در خارج از ایران هیچ رسانه دیگه ای رو پیدا نمی کنید که این اعتبار و اعتماد رو پیش مردم داشته باشه که با شمار تلفن ها فقط از یک شهر خاص به محض اینکه خواستیم که روایتشون رو بشنویم در فضایی پر از دروغ، پر از خبر جعلی، پر از ضد اطلاعات، دیس اینفورمیشن، هر چی اسمشو میذارید، آدم‌های واقعی اومدن و با ما حرف زدن، با خودشون حرف زدن، با هم میهنانشون حرف زدن. این تأثیر این رسانه هست و ماندن این رسانه در گروی اینه که دست همه ما در دست هم باشه. یک تلفن دیگر رو فقط برنامه رو البته زمانش رو کمی اضافه کردیم علی جان، هم به هم میهنانمون بگیم برای اینکه تعداد تماس‌هایی که از ایران در این شرایط بحرانی داریم بسیار زیاد هست. با شیراز صحبت بکنیم، با آیلار. میشنویم صداتون رو. سلام، وقتتون بخیر. سلام، شب شما بخیر. مرسی از شما. علی آقا و تینا خانم درود به شما. ببخشید من آیلار حقی هستم از شیراز. من ارشد بهداشت هستم. خواستم نکاتی رو بگم در بحث آلودگی ها. اولا این سانحه رو به مردم عزیزمون در استان هرمزگان تسلیت میگیم و همچنین برای ایمنی و سلامت شهروندان یه سری نکاتی رو اعلام میکنیم که خدمتتون عرض میکنم. شما خودتون عذر میخوام، من یه سوالی ازتون میتونم بپرسم؟ شما خودتون آیا پزشک هستید؟ کارشناس هستید؟ من کارشناس هستم. بله کارشناس مسائل بهداشتی هستم. خواهش میکنم بفرمایید. خواهش میکنم. نیترات آمونیوم و پرکلورات سدیم که تقریبا به عنوان مواد منفجره و سوخت موشک به کار میره، در صورت انفجار باعث گازهای سمی مثل گازهای اکسیدهای نیتروژن، آمونیاک و گاز کلور میشه که اینا میتونن برای سیستم تنفسی خطرناک باشن. همچنین باعث میشه سوزش چشم ایجاد بشه، سرفه ایجاد بشه، تهوع، سردرد و همچنین سوختگی. حالا چه اقداماتی ما نیاز هست که انجام بدیم؟ اولین اقدام اینه که ما باید از منطقه انفجار دور بشیم و به سمت مناطق حرکت کنیم که حالا آلودگی کمتر باشه. در صورت تماس با ذرات شیمیایی یا گرد و غبار، چشمامون و پوست رو باید با آب و صابون کامل بشوریم، تمیز کنیم
دهان و بینی خود را با پارچه مرطوب، ماسک و دستمال بپوشانیم تا استنشاق گازهای سمی لااقل به حداقل برسه. از دست دادن به مواد شیمیایی پخش شده در محیط خودداری کنیم. پس از خروج از منطقه لباسهای خود را حتما تعویض کنیم. آن را در کیسه‌های جداگانه باید قرار بدیم تا از پخش شدن مواد شیمیایی به اطراف و سایرین جلوگیری بشه. دوش بگیریم و بدن خود را کاملا با آب و صابون بشوریم تا هر گونه آلودگی شیمیایی از بین بره. از مصرف آب یا غذاهای محلی که ممکن حالا در معرض مواد شیمیایی تو فضای باز قرار گرفته باشه خودداری بکنیم، مثل غذای خیابونی. نیترات آمونیوم میتونه آبهای زیرزمینی را حتی آلوده بکنه و سعی بشه که در صورت امکان آبهای مورد اطمینان و آبهای بسته‌بندی استفاده کنن شهروندانمون و سعی بشه که تو محیط‌های باز قرار میگیرن، به منزلشون برن و در رو کاملا ببندن. این نکاتی بود که خدمتتون عرض کردیم جهت آگاهی ساکنینمون تو آستان آمار. من واقعا از شما سپاسگزارم بابت احساس مسئولیتی که نسبت به هم‌میهنانتون دارید و تماس گرفتید و این نکات رو باهاشون به اشتراک گذاشتید. بی نهایت سپاسگزارم. یک دنیا ازتون سپاسگزارم. یک دنیا ازتون سپاسگزارم. خواهش می‌کنم. این خیلی این احساس مسئولیت، یعنی اینکه ما روزی که اون حسمون نسبت به اون خیر عمومی در درجه اولویت باشه و بعد اون مسئله فردی، به نظر من اون جاییه که اون نقطه‌ایه که واقعا ما بردیم، یعنی واقعا فرسنگ‌ها نزدیکتر شدیم به اون هدف و به اون آینده‌ای که دلمون میخواد برسیم. و من اینو هر روز توی تماس‌ها از هم‌میهنانمون دارم میبینم و میشنوم. اجازه بده همچنین از اعضای کامیونیتی تشکر کنم، از اکانتی تحت عنوان فضا که البته خواهشم کردن که راهی پیدا بشه بتونن به هم‌میهنانمون در بندرعباس کمک کنن. همچنین عزیزانی که آقای فریبرز رو که اشاره کردم نامشون رو، همچنین آقای میثم و همه عزیزانی که اینجا هستن و عضویت هدیه میکنن به دیگرانی که بتونن عضو کانال یوتیوبی من و تو بشن. یک دنیا از همه شما سپاس. من به شدت دارم خبرها رو میخونم و تصاویر واقعا هولناک هستش. من نمیدونم واقعا چی بگم. امروز از اون روزاست. با ایران دخت از تهران صحبت بکنیم. ایران دخت، صداتون رو میشنویم. چی فکر میکنید در مورد آنچه که امروز اتفاق افتاد در جنوب ایران؟ سلام. سلام بر شما. درود به شما. خسته نباشید. به کل ایران تسلیت میگم. واقعا متاسف شدیم. حالمون خیلی بده و لعنت به کسایی که تماس میگیرن و ذهنیت مردم رو به سمت دیگه میبرن. خدا ازشون نگذره. واقعا متاسفم. از ظهر تا حالا نمیدونم باید چیکار کنم. دست شما هم در نکنه از این برنامه خوبتون. ممنونم ازت. خداحافظ. یک دنیا ممنونم ازتون. محبت کردید. این واقعا اوج محبت هموطنانه که با ما تماس میگیرن. حتی شده برای یک دقیقه برای به اشتراک گذاشتن اون حسی که دارن در اون لحظه. و خب این خیلی به قول تو این اعتماد برای ما ارزشمند، بار مسئولیت رو به دوش ما قطعا سنگین تر میکنه. ما ارزشش رو قطعا میدونیم. امیدوارم که هم‌میهنانمون در خارج از ایران هم اهمیت رسیدن صدای شما رو از داخل ایران درک کنن و به پایداری این صدا و ادامه راهی که داریم میریم کمک کنن و همراهی کنن. با گردآفرید صحبت بکنیم. از تهران با ما تماس گرفتن. گردآفرید سلام، شب بخیر. چی فکر میکنید؟ شبتون بخیر. ممنونم. حمیدانی عزیز و تینا جون عزیزم، من یه چیزی بگم به اون ارزشیای بیشرف. واقعا نمیخوام کلمه زشت به کار ببرم. باور کنین از ساعت 6 که من شبکه شما رو روشن کردم و دارم میبینم، درونم داره میلرزه و نمیتونم بهتون بگم چقدر انگار اون آقایی هم که زنگ زدن که گفتن که هوا یه جوریه که احساس میکنن گلوشون میسوزه، ریه‌هاشون میسوزه. من باور کنین از اون موقع ریم داره میسوزه. من میخوام بگم این ارزشی‌ها چه نونی میخورن. اینا
واقعا چه پولی توی گلوشون میره که فکر میکنن به قول اون آقا همه چیز خوب و خوش و بلبل و نمیدونم بلبله. این شماها انسان نیستین، حتی انسانیت هم تو وجودتون نیست، فقط واسه غزه و لبنان و اون زهرماریا دلتون میسوزه، دلتون واسه هموطنتون که خدا میدونه چقدر چند نفرن اونجا از بین رفتن. من میخوام بهتون بگم واقعا حال من از اسپالا خرابه و نمیدونم چی کار کنم. بعضی وقتا باور کنی آقای حمیدانی، من چند وقت پیشم با شما تماس گرفتم، یه دفعه شما بودی با خانم، گفتم امیدوارم شب بخوابیم صبح از این کابوس جمهوری اسلامی بلند شیم، ولی کابوس جمهوری اسلامی داره روز به روز وجود تک تک وجودمون و سلول هامون رو داره تخریب میکنه. من نمیدونم باید چی کار کنیم، واقعا اون به زنگا کی میرسه. ببخشید مزاحمتون شما هیچ وقت مزاحم نیستین، هیچ وقت این حرفو نزنید. قربون شما برم. اینقدر من به شما گرد آفرید. قبل از اینکه تشریف ببرید من فقط بگم هر تلفنی که من میگیرم، هر تلفنی که جواب میدم، توی ذهنم فقط تصور میکنم شما از کجای ایران تماس میگیرید. یک دنیا ازتون سپاسگزارم که با ما تماس گرفتید. و چه نام زیبایی رو برای خودتون انتخاب کردید، گرد آفرید از شاهنامه. با یک هموطن دیگه هم از داخل ایران تماس بگیریم. میشنویم سرکار خانم ستا. جانم خدا رسیدگی کنیم به درد دل ملت. نمیدونی خیلی واقعا چیزیا که خیلی خیلی خدا حافظ خدا نگهدار. شنیدیم. کاش که صدای تلویزیونتون رو ببندین، یکمی طولانی تر با ما حرف بزنید. کاش که صدای تلویزیونتون رو خاموش کنید و با تلفن با ما حرف بزنید. بله. خب الان صدای منو میشنوین؟ بله صدای تلویزیونتون هم کم کنید. شبتون بخیر. نمیدونم از کجای ایران تماس میگیرید؟ استان مرکزی. چیزی که دیدید امروز، من کمک به بچه‌ها میگم از اون طرف از جانب من کمک کنید به من و تو. ما عاشق شما هستیم، به درد ملت میرسیم. خواهش ازتون میکنم تینا خانم جانم. خیلی دردناکه، خیلی دردناکه ملت ایران عزاداری منه. نمیدونی چه کار کنیم، بریم چه فریادی بزنیم. من 80 سال نمیدونم چی کار کنم. قربون اون تینا روی بمیرم. قطع شد تلفنشون. سپاسگزارم ازتون. نگران نباشید، ما همدیگر رو داریم، در کنار هم هستیم و نیروی همدیگر رو دارم. باور کنین حرف شعاری نمیزنم. هیچ نیروی قدرتمندتر از نیروی ما و شما با همدیگه در کنار همدیگه نیستش و برای همینم تو این شرایط بحرانی جمهوری اسلامی باید نیروهاش رو به خدمت بگیره که اختلال درش ایجاد کنه. ما و شما اون کار بزرگ رو با همدیگه در دست همدیگه رقم میزنیم. من در این شک ندارم، خواهش میکنم، ولی همدلم باهاتون و متاسفم از اینکه این حد اکثر اون چیزیه که میتونیم از راه دور برای شما انجام بدیم. من امیدوارم که روزی پامو در ایران بذارم در کنار شما و هر اون چیزی که دارم در خدمت به شما و در خدمت به ایران باشه. واقعا با همه وجودم فکر میکنم بزرگترین خوشبختی اینه که فضایی به وجود بیاد که ما ایرانی ها بتونیم، یعنی آدم بتونه تو جایگاهی باشه که خدمت کنه به میهنش و برای ساختنش تلاش کنه. در یک گوشه کوچیک در شهر نمکشیده لندن چقدر باعث افتخاره که میتونیم، گرچه پیشتون نیستیم ولی با شما صحبت بکنیم، توی خونه هاتون باشیم. خیلی ممنونم سرکار خانم که تماس گرفتید با ما. امیدوارم که یک روزی شما رو از نزدیک ببینم و منم شما رو خیلی دوست دارم. متاسفانه صداتون قطع شدم و من شنیدم. منم بی نهایت دوستتون دارم، از همین راه دور و ندیده. شیدا جان از تهران با تو صحبت میکنیم. شب بخیر. چی فکر میکنید در مورد آنچه که در ایران؟ دوستان عزیزم، شب بخیر. دوست مردم ایران، من از تهران هستم. نمیخواستم امشب تماس بگیرم، گفتم حالا خطا بمونه برای کسایی که میتونن از هرمزگان تماس بگیرن. اما دیدم اون طرف دوستان دیگه همون خیلی فعالن و دارم میان روی خط. دیدم که نه، نمیشه تماس نگرفت.
من یه پیامی میخوام بهشون بدم، اینکه اشتباه تماس گرفتن امشب روی این شبکه. زنگ بزنم شبکه 3 وقتی تلفن بله دارن اجرا میکنن که گرین کارت آمریکا دارن، به ایشون بگن مرگ به آمریکا. رفتن بردن زیر اون پرچم و گرین کارتشو گرفتن. به اون زنگ بزنن بیت رهبری بابت صلح حسنیشون، به ایشون بگن مرگ به آمریکا. البته که همین هزینه تماس هم از جیب خودشون نمیدن، بله جیب بنده و شما میده. بله پول ها هم اگر نرسه اون تماس ها هم نمیگیرن. ولی پیام من بهشون اینه که تشریف ببرید پوشک بخرید، چون ممکنه آقاتون دیگه از علی و حسین و حسن برسه به سجاد، ممکنه که شما هم پوشک لازمتون بشه. و من تسلیت میگم بابت خیلی ممنون تماس. یعنی از صلح حسنی دیگه یواش یواش در میرن به اون سمت. این دوستان تماس قطع شد متاسفانه. یعنی اما شاعر مسلک هستیم، طنزم داریم. بله. فقط گیره با ایران صحبت بکنیم. آقای ایران از تهران، سلام، شب بخیر. سلام، شبتون بخیر. امیدوارم که خوب هستین. میشنویم صداتون رو. چی فکر میکنید در مورد آنچه که امروز اتفاق افتاد؟ من یه سوال داشتم. بفرمایید. من قشنگ یادمه که اون زمانی که بندر بیروت منفجر شد و تقریبا همین انفجار اتفاق افتاد، از خیلی از کشورهای دنیا اومدن اونجا کمک. بله. و از خیلی از کشورهای مخصوصا اعراب، از تو اروپا، آلمان، از خیلی از کشورها اومدن توی بیروت برای کمک. دلیلش چیه که الان توی ایران نمیان؟ بله، من جوابتون رو میتونم بدم. هیچ دلیل دیگه ای نمیتونه داشته باشه جز منحوس بودن این رژیم. دقیقاً. و واقعا من متاسفم برای مردم خوبمون که گیر این نظام افتادن، گیر این دولت افتادن و واقعا نمیدونم میخواد به کجا برسه، نمیدونم چه اتفاقی میخواد بیفته، ولی هرچی که هست امیدوارم مردم به خودشون بیان و واقعا نیاز به یه رهبری درست داریم. بله. چون مردم ایران متاسفانه تا رهبر نداشته باشن کاری نمیکنن. سپاسگزارم. البته ایران جان، سپاسگزارم از شما بابت تماستون. از تلویزیون گوش کنید. اشاره کردن که چرا کشورهای دیگه، حالا اینکه ما متاسفانه با یک حکومت اشغالگر روبرو هستیم که ایران رو به اشغال خودش درآورده، درها رو بسته به روی ایران، ولی خب یه بخش دیگه ماجرا اینه که اصولا اصلا اینا اخبار رو مخابره نمی‌کنن به خارج از ایران، آمار درستی ارائه نمیدن. آماری از شما ببینید در داخل ایران که همیهنانمون دارن تماس میگیرن، اینا از تریبون صدا و سیما استفاده میکنن، اخبار اشتباه و غلط میرسن. حالا شما فکر کنین که به رسانه‌های بین‌المللی، خبرگزاری‌های بین‌المللی چطور میتونن اطلاع رسانی کنن، مگه اینکه اونا بیان پروپاگانداشون رو تکرار کنن که خب نمونهش هم دیدیم دیگه. همین چند وقت پیش یک خبرنگار بله اومده بود ایران و خلاصه گزارش کاملا متفاوتی از داخل ایران ارائه میداد. با 2 نفر دیگه فکر کنم فرصت داشته باشیم صحبت. شماره تلفن ها واقعا انقدر زیاده، حیرت آوره. با خانم خدا نور صحبت بکنیم از تهران. سلام بر شما، شب بخیر. چی فکر میکنید در مورد فاجعه‌ای که امروز اتفاق افتاد؟ سلام عرض کردم، شبتون بخیر باشه. درود به شما. من از وقتی که این انفجار رخ داد واقعا حالم خیلی بده، خیلی بده. تسلیت میگم به تمام خانواده ها. فقط زنگ زدم پاسخ اون آقایی رو بدم که برگشت که 36 کیلومتریه، نمیدونم، رفتم گوگل کردم. آقای محترم، شمایی که توان این داری که میری گوگل میکنی، لطفا برو تو اینستاگرام ببین حتی مردمی که توی جاده با فاصله هستن سقف ماشینشون خراب شده. اون انفجار، اون آتیشی که داریم میبینیم مگه ممکنه؟ من خودم بچه جنگم، جنگ رو دیدم، در نزدیکی من انفجار رخ داده. این انفجاری که من امروز دیدم از انفجار جنگ خیلی بالاتر بود. یه ایرادی هم به شما میگیرم، چرا حکومت ایران وقتی تلویزیون زنگ میزنن پولشو ما داریم میدیم قطع میکنن، ولی چرا شما با این میسید بحث میکنید با این سایبریا؟ سر قطعش
ولشون کنید آقا، اینا حال ما رو بد میکنن. خیلی ممنونم ازتون. تسلیت میگم، مراقبت کنید. خدا نگهدار. خدا نگهدار. فقط من یه چیزی رو به شما بگم، میفهممتون، ولی من فکر میکنم که باید بشنویم، باید حرف بزنیم، حرفشون رو بشنویم، شما هم حرفشون رو بشنوید. نه این که مأموریت دارن که فرق داره. فکر کنم این آقا از قرارگاه مقداد و اینا زنگ زده. آره میفهمم. چون بعضیا که مأموریت دارن، ببین یه وقتی شما یه کسی تماس میگیره که تفاوت یه ایده عقیده است، درست میگی علی، ولی یه بعضی وقتا مشخصا یه مأموریت ویژه براشون تعیین شده برای اختلال ایجاد کردن، روایت‌های دروغین دادن. اونا فکر می‌کنم دیگه مشخصه. برای همین البته فکر میکنم در ابتدا هم خب یعنی باید صحبت کنن تا ما هم متوجه بشیم که دارن بحث رو به چه سمت و سوی میبرن و به چه مسیری میرن. بله. و فکر میکنم که با بردیا صحبت بکنیم خیلی کوتاه. بردیا جان فقط 2 دقیقه تا پایان برنامه، من دارم برنامه رو 45 دقیقه اضافه کرده بودیم. میشنویم صداتون رو. درود بر علی آقای گل و درود بر تینا بانوی گرامی ایرانی آریایی، ریاست دانشگاه میهن پرستی. آخه نه خواهش می‌کنم، خیلی وظیفه سنگین. خدمت شما عرض کنم که زنده باشی. خدمت شما عرض کنم که اولا که اون ارازشی که اونجوری وقت شما و وقت ما رو تلف کردن، حواسشون باشه. به هر حال اگر خودشون کودن هستن، بقیه مردم ایران اینجوری نیستن، همه باهوش و با شخصیت هستن. روزی میشه که ما اینا رو پیدا میکنیم. اون وقته که به قول سالومه جون اون گوشی‌ها رو میذاریم تو کمداشون، گوشیشون رو میکنیم تو کمداشون. اینا حواسشون باشه. خیلی قشنگ دارم بهشون میگم. من در روز دارم با این ارازشه مبارزه میکنم و حداقل روزی 1-2 تاشون رو از تو بیارتی با مشت و لغت میندازم بیرون. بردیا جان عجیبم. بردیا جان فقط ما چند ثانیه تا پایان برنامه داریم. مزاحم نیستین. از تهران تا بندرعباس جانم فدایی. سپاسگزارم از همه. سپاس از شما. همه چند صد نفری که دارم میبینم تماس گرفتن، پشت خطوط بودین تا حستون رو بگین و گزارشتون بگین. تینا حرف آخر با تو. حرف آخر این که ما اینجا هستیم، برای شما هستیم، صدای شما هستیم، فردا هم خواهیم بود. شما هم همچنان برای ما از مشاهداتتون بنویسین، ولی به شدت نگران همه عزیزانی هستم که خانواده هاشون چه جانشون رو از دست دادن، کسانی بودن که جانشون رو از دست دادن، چه داشته هاشون. و متاسفانه نگرانی دیگه تأثیریه که تعطیلی این بندر در اقتصاد، تورم، افزایش قیمت‌ها از فردا ایفا میکنه که خب به شدت من رو نگران کرد. به هر حال هموطنانم، من به شما این مژده رو بدم که فردا تینا با من و من هم با شما خواهم بود. بخش خودم رو نمیدونم مژده هست یا نه. به هر حال سپاسگزارم که امروز با ما بودید و این برنامه رو نگاه کردید. بسیار متاسفم آنچه که در ایران اتفاق افتاده باعث شد که برنامه ویژه‌ای داشته باشیم. تا فردا شب، روز و روزگار بر شما خوش. شب بخیر. سپاسگزارم. شبت بخیر.